میدونن که توجیک صاحب نداره، برای هم همین کارا میکنه. همین انشالله که شما صاحب داره، صاحبتون هست انشالله. اول خدا ما هستیم. امیدوارم که در این ثواب شما خوش میشید عزیزای دید، چون که ومن یعمل مثقال ذره خیرا یره. مردمایی که از دیگه منطقه آمدن از مسکوش که اوبلاست اون طرف شرایطی برگشت رفتن ندارد، گیریم خانه به خانه تقسیم کنیم. مرکز توجیکان یک مرکز دیگر باز کردگان، انشالله از اونم خبر میدیم. دوستایی که در طوله هستن انشالله کمک دریافت میکنن. خب بچه‌ها رو ببینید، بچه‌ها خدمت کردن برای شهروندان ملت دعا کنید. آرام شدید، آرام گپ زنید. بعد جنازه شوهرتون رو اینجا بردن. اینجا بردن. داد میزنید که مردم از شما راضی است. من این مادر چی زورش اومده در اینجا؟ بیچاره شوهرش جنازه‌ش بردن، خودش اومده بود اینجا. دستاش لرزان مجبور است که کار کنه برای یک لقمه نان. وقتی اون رسیده است که به هم آییم، وقتی اون رسیده است که دستی که همدیگر رو بگیریم، به خانه همدیگر به مهمونی بیاییم و کاری کنیم که نگذاریم این ملت در این کشور خاروزدون باشد. چی بهتر هستی؟ برای شما این پلات گذاشتی. چه؟ سر چی خیلی سر؟ باید یا خراب بر میره. خوبه که مجبوری کار کنی. مهاجری که شب در بالای بیتان و در بالای کردان خواب میرود، بچهای مسکو سیتی دردی اون مهاجر فقط مهاجر میفهمه. اون کسی که در مرسدس گلن واگن میگردد با بیباهای رنگارنگ در رستوران ها هیچ وقت نمیتوند حس کند که مهاجر چه حال دارد. وقتی مادر با دو فرزندش برای من زنگ زد و گریه کرد، گریست که پول خانه را داده نمیتوند و گفت که گرسنه است، تشنه است و روزه‌دار است و امکانیت ندارد. حالا در این حالت باید ما چیکار کنیم؟ کی مردم ما، ملت ما تا این حد پایین غلطیده بود، تا این حد بیکس و بی صاحب مانده بود.
برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به نام خداوندی بخشاینده مهربان، به نام خدایی که به ما عقل و دین داد، به نام آن خدایی که سخن حق گفتن در برابر ظالم را در شریعت جهاد دانسته است. درود و سلام به پیامبری که همیشه جانبدار عدالت بود و او بود که در روی زمین عدالت کامل را پهن کرد. او بود که به همه من و شما معلمی کرد بدون اینکه قلم و کاغذی داشته باشد. معلمی چی؟ معلمی عدالت، معلمی حقیقت، معلم جسارت، معلم شجاعت، پیامبر گرامی محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم. او بود که به بردگان خوی آزادی آموخت. او بود که به بردگان گفت که بس از غلامی، باید شما آزاد باشید، آزاده باشید، آزاده زندگی کنید، سربلندانه زندگی کنید. و ما در دین و شریعت اوییم و باید پیرو او باشیم، طبق گفته های او زندگی کنیم و طبق او گفته های او با سر بلند، با جسارت، با شجاعت، مردانه، دلاورانه زندگی کنیم، حلال و پاک زندگی کنیم، همیشه در تلاش عدالت باشیم، به هیچ کس حق ندهیم که حق ما را بره باید و حق هیچ کسی را نخوریم، به حق هیچ کسی ظلم نکنیم. این را به ما دین ما آموخته است. معلم ما پیامبر ماست. برای همین هم امروز درباره عدالت گپ میزنیم، درباره عدالت صحبت میکنیم، حقمان را تلاش میکنیم و آنهایی که نسبت حق خودشان بیخبر هستند و بی‌پروایی میکنند آنها را با خبر میسازیم و میگوییم که حقت را حفظ کن. و با آنهایی که به حقشان ظلم شده است از حق آنها دفاع میکنیم. تا جان در بدن داریم، تا خون آخرین، تا قطره خون در بدن داریم، این گونه زندگی خواهیم کرد. یعنی به هیچ کس حق نمیدهیم حق ما را باید حق ما را بخورد و به هیچ کس ظلم نمی کنیم. نسبت هیچ کس ناعدالتی روا نمی بینیم و همیشه به سوی حقیقت، عدالت روانه خواهیم بود تا هر قدری که می توانیم. زورمان می رسد، از عهده اش می براییم و هر کسی که از بین ما ظلم دید برای آزادی او از ظلم، برای رهایی اش مبارزه می بریم و به هیچ ظالمی حق نمی دهیم که به حق ما ظلم کند و باز آسوده هم زندگی کند. هر یک ظالمی که امروز در کوشش آن است که میخواهد به حق ما ظلم کند و باز هم آزادانه زندگی کند، این خواب و خیال را از سرش بیرون کند، دیگه آسوده نخواهد بود هرگز. حالا ببینید امروز اظهارات حزب نهضت اسلامی تاجیکستان درباره به قتل رسیدن یک اعضایش در زندان نشر شد. در آن هم گفته شده است ریاست حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در اظهارات خودش اخیراً گفته است که من بعد
به همه ظلم ظالمان واکنش جدی خواهد کرد. انا همین گونه باید مناسبت باشد با ظالمان. حالا امروز خبری یک روز دو روزی آخر است که به 9 سال زندان محکوم شدن عزت امان، یکی از حامیان حقوق انسان، حامیان حقوق مهاجران، در شبکه‌های اجتماعی، در رسانه‌ها خیلی سر و صدای را به وجود آورده است. این هم بیهوده نیست. عزت امان کی بود؟ عزت امان نفری بود که همین طور نابسته از همه حالتها شجاعت داشت، جسارت داشت، برای عدالت مبارزه می برد و همیشه کوشش میکرد که هم دیارانش هم وطنانش سربلندانه زندگی کنند و به حق هم وطن و هم دیارانش کسی ظلم نکند و به هیچ ظلم و به هیچ ظالم، به هیچ زورگو حق نمیداد که از بالای هموطنانش زورگویی کند. جرمش هم این بود. جرمش هم همین بود که ظالمان را نفسشان را تنگ میکرد. نفس ظالمان را تنگ میکرد و نهایت ظالمان در کوشش آن شدند که باید عزت امان بر اینها بوغی شوند، باید عزت امان ها صدایشان خاموش شود و از بین برده شوند. میدونید عزت امان پیش از آن که از روسیه ربوده شود در چه حالت بود؟ عزت امان میتوانست به اروپا بیاید، به پناهندگی حجت‌هایش را بسپارد و تمام این امکانیت ها وجود داشت تا بلاروسی آمد. تا همین بلاروسی عزت امان آمد. قریب یک ماه در همین بلاروسی بود. خبر داشتیم. حتی میدونستم که در خانه کی بود. عزت امان. اما وجدانش طاقت نکرد. وجدانش طاقت نکرد. برگشت رفت به سوی روسیه. حالا این گونه ورسیه های هم وجود داشت که چند نفر فریبش کردن، گفتن که حجت‌هایت رو درست میکنیم دیگه، هیچ کس تو رو غم نمیدهد، میگویی از پی کارهایت میشوی، از پی مشغولیت خودت میشوی. شاید این فریب رو خورده باشد. این گپ ها را ما هم گفتیم، اما نهایت فکر میکنم عزت امان آنقدر ساده نبود که او را به این سادگی فریب کرده شود و به دام انداخته شود. عزت امان مینیموم کمش 6 ماه تا 1 سال آخر میدانست که امروز یا فردا او را میربایند، میبرند، پشت پنجره زندانش میکنند. اما از مشغولیتش دست نکشید. برعکس سالهای آخر دفتر مرکزی تاجیکان باز کرد و فعالیتش را دوچند کرد. فعالیتش را شبانه روزی کرد. به مردم، به مهاجران این باور را داد که آنها میتوانند نه فقط روزانه بلکه میتوانند نصف شب هم باشد زنگ زنند. گفت که من نوبتچی میگذارم در دفتر، شب باشد شب، روز باشد روز، زنگ زنید، ما به شما کمک حقوقی میکنیم، مصلحت حقوقی میدهیم و حتما در خدمتتون خواهیم بود. حالا در مدت این 20-25 سال آخر سفارت جمهوری تاجیکستان این وعده را به مهاجرین تاجیک در یگان کشور دنیا نداده است. خصوصا در روسیه باید میداد، نداده است. همین وعده را که عزت امان داد به مهاجرین، گفت که شب خواهید شب، روز خواهید روز، من نوبتدار میمانم، زنگ زدن گیرید، هر کمکی از دست ما نهایت میکنیم. یگان کنسولگری تاجیکستان در روسیه، یگان دیاسپورا های روسیه
دیاسپورای تاجیکان در روسیه این باور رو به مهاجرین نداده بود که عزت داده اون داده بود. حالا جزایش چی شده است؟ وظیفه سفارت تاجیکستان در روسیه را اجرا میکرد. کنسولگری های تاجیکستان، دیاسپورا های تاجیکستان، همه دیاسپورا های تاجیکستان رو یک بکردید، به یک ناخن پای عزت امان برابر نمیشد. حالا ببینید به جای رحمت چی شده است؟ پشت پنجره زندان. حالا اینجا برادر عزیز گرامی ما فرهاد آدینایف وارد برنامه شدگی هستند. برادر عزیز گرامی خوش آمدید برنامه. خاطررسان میکنم تماشابینان عزیز که فرهاد آدینایف طول چند سال در روسیه در مسکو با عزت امان همکاری داشتند، حتی سازمان ها تشکیل کرده بودند، در یک سازمانی تاسیس دادهشان هم همراه کار میکردند چندین سال پیش و عموما همکاری های زیاد داشتند. فکر میکنم خیلی خوب عزت امان را میشناسند. من اینجا پیش از همه سخن را به برادر فرهاد آدینایف میدهم، بگذار گفتنی های خودشان را بگویند، بعد از آن چند پرسیدنی های دارم که میپرسم. برادر فرهاد آدینایف خوش آمدید. پیش از سخن را به شما دادن من به دوستان، به نفرانی که حالا ما را تماشا کرده ایستاده‌اند خاطر رسان میکنم که و خواهش میکنم که این لینک برنامه ما را به دیگران، به دوستانتان فرستید و هر کسی که حالا ما را تماشا میکنید و تگمه لایک را پخش نکردید، خواهش میکنم تگمه لایک را پخش کنید تا اینکه دیگران نیز با خبر شوند و وارد برنامه ما شوند. و هر کسی که سخن گفتن میخواهید آمادگی خود را ببینید، حتما شما میتوانید وارد استودیو شوید با استفاده لینکی که در پایین نوار گذاشته شده است و میتوانید توسط رقمی که اینجا نشان داده شده است در سطر روان توسط رقم واتساپ زنگ زنید و صحبت کنید. حالا بفرمایید برادر عزیز گرامی فرهاد آدینایف. سلام علیکم شوکت جان، برادران عزیز، تماشابینان پیام تیوی. راستی من میخواهم امروز سخن را از آیاتی از قرآن شروع کنم. انا لله و انا الیه راجعون. همدردی خود را به یکی از برادران و خویش و تواران و نزدیکان و طرفداران حزب نهضت اسلامی تاجیکستان برای درگذشت برای شهادت محمد نظر خوجایف که و اون همراهش که در زندان که به نام کرپیشنی به قتل رسانیده شد و آنها برسانم. و این آیت به نهایی به به کل سودهای تاجیکستان هم ربط دارد، چون قضیه عزت امان به سودهای تاجیکستان در کل جنازه اونها هم خوانده شد. یعنی در تاجیکستان ما اصلا شاخه، یکی از شاخه های حکومت که این سود است وجود ندارد دیگر. چون ببینید یک دلیل واضح و روشن است دیگر، برای همین شرط نیست برای این مسئله رو فهمیدن باید انسان حقوق شناس باشد یا نمیدونم یوریست باشد یا در کدام بخش از بخش‌های حقوق فعالیت کند. عادی‌ترین شخصیت، عادی‌ترین شهروند تاجیکستان دیگر درک میکند که وقت اوف اعلان شد، اونم اون ستاتیایی که عزت امان رو با اون متهم میکردن، حالا بگذار ما باور نداریم و خودی حکومت دارا باور داشتن که عزت امان کسی رو فریب کرد. من که از اول باور نداشتم، بارها در این مسئله فکر و اندیشه خود رو گفتم، ولی به هر حال بگذاریم اون رو بگیم به همون ورسیه که حکومت پیشنهاد کرد. عزت امان خلابی کرد، چند نفر رو فریب داد. بالاخره اون چند نفری که دعواگر بودن همه‌شون مبلغ هایی که از عزت امان تقاضا داشتن اون رو گرفتن و ادوکات شم خب فرزندشم برآمد کرد. امروز دیگر من با یک خون جگر تماشا کردم، مادرشم صحبت کردن. یعنی عزت امان در پیش قانون تازه بود. خلاص دیگر یگان بهانه‌ای که عزت امان رو
زندانی کنند نمانده بود. حتی ایزد همون را ما در باران پیشتر که با حقوقشناس معروف جمشید یاروف صحبت میکردیم در برنامه، اونها گفتن که پروکورور حق دارد که خب طلب زندان کند از سود، ولی من گفتم که پروکورور حق دارد که همون دل جنایی رو وقتی که قانون عفو اعلان شد و پرزیدنت رو امضا کرد، اون رو با اون یعنی حق دارد که اون رو اجرا کند، یعنی عفو کند. فقط میگد که عزت همون در اساس قانونی عفو کرده شد، فهمون دل جنایش بسته می شود، ولی بگذار رفت به سود. امروز دیگر جنازه پروکراتور، جنازه سود تاجیکستان خوانده شد با این حکم سود، یعنی خلاص دیگر این آخران حکمی بود که میتونست تا این را بعضی ها میگفتن که شاید ما باور نداشتم، اکثر برادران که من میشناسمشون با عدالت سعودی اصلا باور نداشتن، ولی بعضی ها میگفتن نه در جبهه های هست، شاید در اینجا نیست، در مسئله سیاسی نیست، شاید در مسئله اجتماعی است، در یک مسئله دیگر است، ولی امروز دیگر هم مرا ثابت کرد که دیگر یگام گونه عدالت سعودی اصلا نام سود در تاجیکستان نیست. چی بود است که سعودیه با کدام عقل نمیدونم، با کدام فراست، با کدام وجدان قانون عفو رو زیر پا میکند؟ این امکان ندارد. در کشورهای دیکتاتورترین، در کشورهای شاهیگری این چنین وجود ندارد که اما با فرمانی دیکتاتور است، با فرمانی یک شاه هست، ولی که وقتی شاه عفو قبول کرد همه عفو میشود. کسی دیگر نمیدونم فرمان شاه رو زیر پا نمیبرد، ولی سعودیه های ما با فرمان کسی حتی همون قانونی که خودشان قبول کردن اون رو زیر پا کردن. در مسئله فعالیت برادر عزت اکای شوکتیان ما بارها گفتیم و مردم ما هم خوب دیگر آگاهی دارن که عزت امان چی خدمت ها کرد. از عزت امان ما نقض میدونیم که نه فقط مهاجران، اون نفرانی که خب در روسیه مهاجر بودن، مخصوصا در مسکو و ناحیه‌های گردنوای مسکو مهاجر بودن، اونها گفتن حتی از تاجیکستان هم برای عزت امان صدا بلند کردن. من چند دیروز با چند سیاستمداری که در تاجیکستان فعالیتشان آشکار است، حتی با یکی از دپوتات‌های پارلمان هم صحبت کردم، ولی قضیه را میفهمونی همه با یک نظرن که اگر در قضیه عزت امان دخالت کنی حکومت بیشتر قصد میگیرد و اون رو حکمش طولانی تر میکنه. این از این چیزا میاد. یعنی در تاجیکستان ما قانون محور نیست، محور گپی پیشوا است، نمیدونم پیشوا در ناخونه که البته گپی پرزیدنت است، هر چیزی که میخواهد همون میشود. بعضی وقت پیشوا آشکارا ظاهرا یک چیز دیگر میگوید ولی بر مسئولین یک چیز دیگر میفرماید و همین است که حاکمیت سعودی مثل یک بازیچه شده است، یک شاخه مستقلی حاکمیت مثل یک بازیچه شده است، حتی چنان مستقلیتش را از دست داده است که حتی نمیتواند چیزی که در دستش هست قانون را پیاده کند. و تمامی جوابگویی یعنی طلبات قانون عزت امان میتواند عفو شود، سود میداند این را، اما وقتی که از جانب پروکراتور حکم زندان پرسیده می شود، حبس کردن پرسیده می شود، این را حاکمیت سعودی سود قانع می کند و یک نفری که می بایست عفو شود به زندان فرستاده می شود و یک نفری که می بایست زندان شود چون که در آزادی بودن او به امنیت دیگران خلل وارد می کند، اما این نفر جریمه می سپارد، یک کار دیگر می کند، آزاد می شود.
نفری که دویم پشتیبان امنیت مردم بود، برای منفعت مردم جانش را دریغ نمی داشت، پشت پنجره زندان می شود و او قلاب دانسته می شود، قرضدار دانسته می شود. و هرچند این قرضهای ساخته بافته و گفته های اینها را می سپارد، عفو نمی شود. این واقعا عجایب است. و برادر عزیز فرهاد ما رو میشنوید؟ بله من شما رو میشنوم شوکت جان. در مسئله اون دعوای پروکراتور هم ببینید، پروکراتور ما در همین چند ماه اخیر شاهد اقلا یک سال اخیر شاهد چند حادثه مدهوش شدیم که راننده مثال با سرمست زد، چند نفر سببگار کشتار چند نفر شد. خب یکی از حافظان مشهور تاجیکستان در صدمه دچار شد و از دنیا گذشت. ولی پروکراتور جنرالی یک شهروند رو دل جناییش رو با قتل شد، اونایی که این آدم کشته است اون رو دلش رو محکم میکند در اساس عفو، و یک نفری که خب با جرم قلابی اونی که همه اون دعواها رو مبلغ‌هاش بازپس گردونده است اون رو چیکار میکند؟ وارد زندان میکند. یک شرمندگی است. دیگر معلوم است که هیچ گونه پروکراتور وجود ندارد، هیچ گونه سود وجود ندارد. یک چیز آشکار است دیگر برای تاجیکستان، برای تاجیکستانیان این باید دیگر پوشیده نیست، دیگر به همه معلوم است که این چی است. من میدونم یک چیز رو میخوام قید کنم. من بارها شنیده بودم از دوستان، از رفیقان، از برادرانی که خب در دستگاه پرزیدنت کار میکنن و خب نزدیک به رئیس جمهورن، در صحبت ها میشنیدیم که میگیم چرا فلانی رو، این پیشتر بود خیلی پیش میگفتیم چرا فلانی رو حکمش اینقدر زیاد دادن. اون که فرض کردیم اگر برای مثال یک چیز عادی بگیریم، من وقتی فرزندان میرزا جگر، میرزا ضیایف وقتی که فرزنداش حکم میبروردن، یک خیلی سال طولانی 23 سال چند سال اونو رو سود کردن، بعد میپرسن که اخی این خب فرزند کلانیش میلش، این فرزند دیومیش ولی نابالغ بود در وقتی که پدرش کشته شد، میگه که چی میخواهید که یعنی که عمر ابد بگیرد، حکمش عمر ابد باشد. پس از اون دیگر بسیار سوال نمیکنم. من مطمئنم که همه اون نفرانی که درست که زندانان سیاسی، همه اون نفران سیاسی که زندان میشوند یا فرزندان اون زندان میشوند، یک و یک این با رئیس جمهور با شخص اول همش مصلحت میشود که فلانی رو چند سال بتیم. من تخمین میزنم که شاید روزی که پیش رئیس جمهور برای قضیه عزت امان مصلحت کنی اومدن، اون سرمست بود، گفت که اونا باید زندان کنی. دیگر چون فرمان از اون بود که زندان شود، قانون عفو هم نتونستن برای او تطبیق کنن. حالا که در وقتی مستیش هم گفته باشه دیگر اونا این کارو اجرا میکنن. همون غیرتی ندارن که رئیس سودی عالی یا که دیگرش که یک بار دیگر پیش داره بگه که میبخشید قانون عفو است، طبق قانون عفو باید عفو کرده شود. چیکار کنه؟ میره شرمندگی میشه، یک کس غیرت نمیکنه. دیگر این بدمستی دیگر هر فرمانی که میخواهد میبرد و اونا در سود تطبیق میشه. متاسفانه چنین است. تشکر. حالا من سوالم این است که شما که با عزت امان خیلی نزدیک بودید، امکانیت های استرداد نشدن به تاجیکستان را عزت امان داشت؟ راستی من در این باره چی هم میتونم بگفتم، این چیز امکانیت نداشت. وقتی که عزت فریب خورد، در فریب اونها، در دام اونها افتید، دیگر اون امکان نداشت. شما به فریب افتادگی است؟ بله به فریب افتاد. چون من آگاهی دارم، گپراش من از این قضیه از نزدیک آگاهی دارم. خیلی رفت 9 سال زندان شد، چی جای پنهانی مونده است؟ آگاهی دارید بگید، گپ زنید. نه گپ در سر اون نمی رود که من نمیخوام که اون نفرانی که
از نفر دویم هم از این باز ضرر نبینه، فقط به خاطر از برای ایزد دیگر چیزی پوشیده نیست. وقتی ایزد در بلاروسیا بود ما خواهش کردیم که اکا ایزد خب دیگر قرار برآورده شده است شما رو میبرن تاجیکستان، خودت هم نقض میدونی، بارها گفتی که از تعقیب دارن. خب حتی رسانه‌ای گفت که ما رو تعقیب میکنن، برآمد کرد، نمیدونم چی، همه این حادثه رو نقل کرد خودش. ولی من همه وقت میگفتم که برو تو یک بار تا سرحدی اروپا رو بیا، اگر دیدی که مصلحتات میپذد با میتونی بگردی برای. ولی ایزد اینو گوش نکرد. من حتی میدونم کی ایزد رو فریب کرد، یک نفر، یک بسیار آدمی پست، انسانی نمیشیدنی، پسترین انسان میشمارم. من ببینید من یک اعتقاد دارم، من اصلا کارمندی میلیتسیا یا پلیس احترام دارم برای وظیفه‌اش، ولی من اون بوزکا را احترام ندارم، اون بوزکایی که برای اونها کار میکنن. یک نفر با نام موحدین در مسکو گویا نماینده اوباب باشد، اون ایزد رو از بلاروس فریب کرده به مسکو بردگی اون است. و 3 روز آخری که ایزد رو در مسکو بچه‌ها دیدن، با اون دیدن، و روزی که ایزد رو تاجیکستان بردن فرداش موحدین در تاجیکستان بود. من با خب دیگر اون دلیل هایی که جمع کردم آن شب و روز با باوری کامل گفته میتونم که در ربردن ایزدامون این انسان دست دارد. ربردن ایزدامون با فرمانی سردار اوباب شادی عمرزاده است که اون راه اندازی شدگی است و بعد بردنش هم که این همه سر و صداها شد، پشیمان هم شدند که این کار را کردند، ولی دیگر عقب گشتن نبود. اون رو وقتی بردن دیگر آزادی برای اینجا کالا شما گفتید ایزد امون را که به اروپا بیا. ببینید یک نفر با نام موحدین گفته، چی گفته؟ تا چه اندازه به باور ایزد امون می‌دراید که گپ دوستان قدیمیش که سنجیده شدگی هستند و آنها صداقتشان سنجیده شده است، به گپ آنها باور نمی‌کند، به یک گپ نفری باور می‌کند که او گفت روس‌ها منت است. من همینجا یک چیز رو در سخنان برادر فرهاد راضی نیستم بیارم، درسته؟ چون وقتی که عملیات هایی که دزدیدن ربوده شدن و این عملیات هایی که بیرون از تاجیکستان و همچون یک شخصیتی به مثل ایزد دزدیده که از روسیه دزدیده به تاجیکستان آورده می شود، به هماهنگ سازی پرزیدنت این عملیات ها گذرانیده نمی شود. این عملیات هایی هستند که خزینه می خواهند، مبلغ می خواهند. این عملیات هایی هستند که بعد دزدیدنشون پیامد دارد و اینها پیش از عملیات رو انجام دادن رئیس جمهور رو با این مسئله میگذارند و پیشنهاد میکنند. در لایحه عمومی یک لایحه است، وقتی که یک انسان از یک منطقه یک شخصیت رو دزدیده به تاجیکستان میروند، در اساس یک لایحه میشود، در اساس یک برنامه میشود و این برنامه پیشنهاد کرده میشود و پرزیدنت خودش دزدی میکند. حالا این موحدین، این انوراک، گلولاک، کشتری تنوراک، اینا همش این کار تکنیکی است. اینجا از گناهکار اساسی یک پدرلعنتی پیشوا است. تمام دیگه. صاحب شرافالدین گوش کنید. حالا عزت همون رو یک سومونیم. شرافالدین گدایف رو دزدیدن بردن تاجیکستان، یعنی به گفت شما هم رئیس جمهور امام علی رحمان هم پوتین از این آگاه بودن؟ پوتین هم نمیدونم، ولی رئیس جمهوری تاجیکستان در عملیات ربودن من برنامه مخصوص در تمامی روزهایی که من در تاجیکستان بودم با اون بود و حتی بیرون رفتن من کفیلش خودی یتیموف بود و خود یتیموف وقتی که من میرفتم گفت گرند در نزد پرزیدنت من هستم، من بچه فرخوری، تو چیکار نکن، پدودید نکن. من گرند ایستادگیم در نزد پرزیدنت، تو جواب میدید که تو من چی نکن. یعنی در این عملیات ها وقتی که
در داخل من بودم و با اونها صحبت میکردم. غیر از این با دیگر نماینده امنیتی که در اینجا اومدگی بودن و بعداً با کشتار محیدین کبیری و دیگرها تعریضی برنامه داشتن، اینها همه عملیات ها رو اونها هم تصدیق میکردن که با مشورت پرزیدنت این عملیات ها گذرانده نمیشود و خود رهبریات های کمیته امنیت دولتی ملی تاجیکستان هم به این تاکید میکنن که تمام این عملیات ها با مشورت پرزیدنت انجام مییابد، به خاطری که هیچ یک از گنرال های تاجیکستان مستقیم نیستند، به خاطر هر یک عملی خودشون رو باید با پرزیدنت مشورت کنند و چون که باز پیامدهاش رو به پرزیدنت خودش بکنند. درست. حالا این عملی برای چی؟ اگر که شادی پس از دزدیدن عزت امان رتبه گنرالی گیره، یعنی با خود سپارش داماد رمضان رحیمزاده بله رتبه گنرالی گرفت. یعنی این چی است؟ این نشانه آن است که رئیس جمهور برای با خوب انجام رساندن فعالیتش اینا چیکار کرد؟ مکافات کرد با گنرالی، یعنی واگذار کرده بود و رحمانوف خودش این مسئله را گذاشته تو میروی این عمل رو جنایت رو صادر میکنی من به تو رتبه گنرالی میدم. این اهمیت جوابش. حالا به این مسئله باز برمیگردیم. حالا پرسیدنی هایش زیاد از شما هست برادر شرف الدین. حالا من برادر الهام جان یعقوبوف خوش آمدید. از برادر فرهاد جان یک چیزی دیگر پرسیدنی هستم. حالا ببینید گپ شما نیمکله مان فرهاد جان، اول گپتان رو پر کنید بعد سوالم رو میدیم. من راستیگه با گفتی شرف الدین 100% راضی هستم. یگم حتی مایدتر نه فقط سیاستمداران کلان، حتی مایدترین همون مهاجری که کدام روز دزدیده شد و از در برنامه‌های گروه 24 برآمد میکرده است از دوری سماجات صحبت کرده، دزدیده بردن شدن اونم با رئیس جمهور همش هماهنگی میشه. برای این شکی نیست چون در تاجیکستان هیچ کی به فرمان رئیس جمهور کاری نمیکند. ولی پیش از اون که اگر یادتان باشد در مسکو بودن عزت امون خودش هم گفته بود که و من هم آگاهی خوب دارم که خودش گفته بود که با ماده 307 قسم 2 برای او دل جنایی باز کردن و در حقیقت هم دل جنایی باز شده بود و اون دل جنایی 307 قسم 2 رو اونها محکم کردن و از پروکراتور گنرالی به اون نامه آوردن که این دل جنایی محکم کرده شده است و اون عزت امون این رو سنجید. با این راه عزت رو در دام خودشون انداختن، با این راه فریب کردن تو دیگر یگام دل جنایی نداری میتونی بگردی مسکو. بعد مسکو برگشتن وقتی اومدن دستش خب دیگه زنگوله زدن اون دیگه علاجی نداشت از اونی که دیگر بازگرد. چندی از اطرافیان عزت امان میبایست با اروپا گذارن حداقل یک نفرشون، آنها گذاشتن یا نه؟ نه من از این چیز آگاهی ندارم. سوال دیگر این است فرهاد جان، ببینید همین عزت امان بدم افتید گشتر رفت در مسکو، او رو گرفتن بردن تاجیکستان. همین گپ ها را چند از نفرانی که به همین شغلی عزت امان مشغول بودند به همین گونه، مثل عزت امان حامی حقوق مهاجران بودند، مثل کریم جان یاروف یا بختاور جمعه زاده، اینها هم چند بار در رسانه ها گفتند، در شبکه های اجتماعی نوشتند که حالشان بد است، آنها را تهدید میکنند، تعقیب میکنند و هکذاها. و همین گونه گپ ها را عزت امان گفت و از تعقیبش خبر داد، از تهدیدها خبر داد و نهایت این گپ ها عملی شدند و بردندش. و امروز حالا همین کریم جان یاروف، بختاور جمعه زاده و چند از حامیان حقوق دیگر که یک کمتر جسارت و شجاعت کرده از پی دفاع حقوق مهاجران هستند، اینها را در روسیه چی باور کننده ایستاده است که اونها حالا هم در همونجا هستند؟ چیزی نیست، این از سادگی تاجیکی است، همون خودباوری تاجیکی است که به اونها وعده دادگیان که خب تو دیگر هستی، تو از دیگران فرق میکنی، تو آدم خود، تو صحبت‌های خوب میکنی، تو در صحبتات یگان بار برای مثال شخصی اول رو نمیدونم دیگران رو تنقید نمیکنی، اویله رو
به خاطر میتره هیچ کی چخه نمیشه میتونی همینجا باشی ما گارانتی میتیم که تره هیچ کی دستگیر نمیکنه نمیبرد و همین صحبت هایی که پیشتر با ایجاد میکردن با اونها هم میکنن و اونها هم از همون خودباوریشون است سبب همون است و چیزی دیگری نیست. اونها برای مثال برای کریم جان و بختیار و دیگری من توصیه من این است که با یکی از کشورهای امتر اخیراً اگر به اروپا نمیان به گروزیا نمیدونم اوکراین به یکم کشوری که نظر بر روسیه دیده امتر است به اون کشورها برون. تشکر به شما برادر عزیز، زنده باشید. حالا برادر الهام جان خوش آمدید و در این باره چی گفتنی هستید؟ میکروفونتون را فعال کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. تشکر برادر شوکت جان. سلام برادران عزیز، فرهاد جان، شرف الدین گرامی و کل تماشابینان عزیز و ارجمند. خیلی خوب شد. این یک موضوع خیلی داغ است و نه تنها در این روز، این چند ماه است که این مسئله عزت امان و دیگر مسئله های زندانی های سیاسی ما اصلا همیشه داغ باید باشد و من میخواستم یک دو نقطه نظر خودم را آید این مسئله بگویم. و در کشورهای دیکتاتوری مثل تاجیکستان و مثل دیگر کشورهای دیکتاتوری هر یک زندانی یک شخصیتی که روشنفکر در زندان هست، اینها مثل نیلسون ماندلا، مثل مولتیو هستند. وقتی که کشور از دیکتاتوری آزاد شد، اینها رهبریت کشور خواهند شد. اینها مثل نیلسون ماندلا هستند. عزت امان مثل یک نیلسون ماندلا است، امروز زندانی سیاسی شد. محمد علی حیید، سید عمر حسینی، زاید سید، بزرگمهر یارف، عبدالقهار دولت، ده ها نفرایی که امروز ما این شخصیت هایی بدونیم و تاثیررسان در جامعه ما هستند، اینها پس هست از آزادی براندن اینها راهبریت کشور خواهند شد. از همین جهت در کشورهای دیکتاتوری میخواهند که چنین شخصیت ها رو از بین برند. ولی در تاجیکستان چرا در این شب و روزها شکنجه زندانیان، تهدید به جان زندانیان، تهدید به شخصیت ها شده ایستاده است و شخصیت ها رو دزدیده ایستادند از کشورها و میبرند در تاجیکستان، چون عزت امان رو حالا در تاجیکستان کشته نمیتونند ولی حالا زندان کردند. و شما شاهد خواهید بود اگر ملت کمک نرساند، عزت امان ها و دیگر شخصیت هایی که در زندان هستند آنها را فیزیکی نابود خواهند کرد. چون سببش رو گفتم. چرا حالا در این شب و روز زیاد شده است؟ من در این نظر هستم که چون انتقال قدرت از پدر و فرزند نزدیک شده ایستاده است و نابود کردن این شخصیت ها و نزدیکی رسیده ایستاده است. یعنی سطح جامعه را به سطح رستم باید فرآورد. بله درست. ولی این در نظر بگیرید که چرا این وقتی که از زندان سخت‌ترین تاجیکستان که تمام پنجره بند هست و حرف گفتن سخن گفتن خیلی دشوار است، از اونجا ما پیام میگیریم که بر جان ما خطر هست، بر جان ما خطر هست و نامه مینویسند و کار میکنند که این پیام رو به جامعه رسانند. این به معنای این است که واقعا تهدید خیلی جدی است و رهبر اول کشور میخواهد که پس از انتقال دادن قدرت میخواهد که این چنین شخصیت های تاثیررسان را از بین برد. به خاطر همین اینجا حرف خیلی جدی است و فکر خیلی جدی است که باید سر این باید خیلی مثلا بحث کرد و یک نقطه مهم را باید پیدا کرد. زیرا که خیلی که من گفتم انتقال قدرت وقتی که به انتهای خود آمده رسیده ایستاده است و خیلی خیلی نزدیک مانده است، تا این فرصت باید چندین نفرها رو چون نامش رو من گفتم باید از بین برده شود. زیرا که اینا خوب میدونند که وقتی که کشور باید با آزادی رسید، اینها جای آنها رو تنگ خواهد کرد و آنهایی که امروز اینها رو قصد نابود کردن میکنند، قصد نابود کردن دارد، اینها زندانی خواهد شد و اون زندانی ها جای آنها رو خواهد گرفت، یعنی که راهبر کشور خواهد شد. به خاطر همین اینها خیلی خوب میدونند، به خاطر همین اینها میخواهند که اینها رو عزت امان، زاید سید، عثمان بزرگمهر یارو، محمد علی حیید، سید عمر حسین، اینها رو باید چیکار کنند؟ نابود کنند. برای همین شکنجه کردن زندان ها و اون پیامی که امروز ما گرفتیم، خدا رحمت کند
اون برادر عزیز ما اعضای نهضت اسلامی تاجیکستان که اون هم تاثیررسان بود و امروز کشتن، چون کشتن اون خیلی به خودشون آسان‌تر بود از دیگر نفرها. امروز به قتل رسوندن، دیگرها رو به قتل رسوندن و سال گذشته اون کریم ایشان مخدوم عبدالستار رو به قتل رساند. یعنی که این قتل برساندن به خاطر آنکه انتقال قدرت در حال انتها شدن است. و برای همین من از ملت تاجیک، از همه شما، از تمام سازمان‌های بین‌الملل خواهش میکنم و تاکید میکنم و طلب میکنم که پیش راهی به قتل رسانیدن چنین شخصیت‌های تاثیررسان گرفته شود. من باز یک بار دیگر همین به فکرم یک جمله دیگر هم خواهم گفت و به همین یعنی که این فکرم رو به آخر میرسانم. چرا من میگم که وقتی که از زندان آزاد میشود این نفرها رهبر کشور خواهند شد. فرق ندارد کی هست، محمد علی حیات است، بزرگمهر یاروف است، زید سیدوف است یا کسی دیگر. امروز ما مخالفانی که ما هستیم و دیگر برادر استاد محیدین کبیری هستند، شاید اینها رهبر کشور نشوند، شاید به خاطر این از ملت اینا میدونن. خیلی مثلا در مورد حرفا زد، امروز خودشون مطرح کردن، البته خیلی خوب است، ولی این زندانی ها شانس کلان دارد که رهبر کشور شود، رهبر کشور شود، چون را تاریخ اثبات کرده است و اونها تاثیر آنها در جامعه خیلی خیلی بزرگتر است از یک نفری که در آزادی است و در مخالفت است و در خارج است. او در زندان است، تاثیر او خیلی بزرگتر است و با خاطر همین این حکومت، این رژیم رحمانوف، این رحمانوفی شرافالدین پدر لعنت میخواهد که این زندانیای سیاسی ما را پیش از قدرت را دادن به پسرش آنها را نابود کند تا که برای پسرش کار سهل و آسان‌تر شود. تشکر زیاد برادر عزیز. این فکر من بود. نام شرافالدین را گرفتید، نام شرافالدین را گرفته. اینجا سوال من به شرافالدین این است که برادر عزیز ببینید حرفایی که شما در حق این حکومت میگفتید اسد یکی ساش رو عزت امان نگفته است. عزت امان میگفت و دیپلمات بود، با زبان دیپلماتی گپ میزد، با زبان دیپلماتی میگفت هر گپش رو. قهرش برایت هم دیپلماتی رو به طور یک استطاعتش به طور توانش رعایت میکرد. اما شما که دیپلماتی رو نه اونقدر در مناسبت به حکومت امروزه میشناسید، حرفتون رو میگفتید، حتی این تصمیم رو هم داشتید که نصیب باشد در پیش هیکل سامانی یک کاری میکردگیتون رو میکنید. این بشارت رو هم با امام علی رحمان رسونیده بودید، اما رفتید مجبورش کردید که به شما جواب بدهد تا پیش هواپیما شما رو آورد با مینیوین آورده به هواپیما بنشاند و گسیلتون کند. همین بس بود که شما همین گفتهتون گویا اجرا شده است. یعنی همین در پیش هیکل سامانی چیکار کردن بودید همین کارتون رو کردید الکی. این به شما میسر شد، اما امروز عزت امان به 9 سال زندان محکوم شد. شما میگفتید که برای همین خیلی که شما آزاد شده آمدید، درست است که بعضی از شما چیزهای دیگر داشتید، امکانیت های دیگر داشتید، لیکن حالا برای عزت امان چی امکانیت های وجود داشت که مثل شما حکومت جمهوری تاجیکستان او را با آزاد کردن مجبور میشد؟ من شوکت جان پیش از همه همین گفتنی هستم که برادر شرافی بخشش یک دقیقه من شوکت جان من از شما عذر می‌خواهم. من انشالله در برنامه‌های آینده شما با اشتراک میکنم. با اجازه شما من میروم چون من ترمین دارم. از همه شما تشکر زیاد باشم. زنده باشید. تشکر زیاد باشم. تشکر. بفرمایید. ببینید شوکت جان، اصلا این حکومت زبانی گفتگو زبانی مکالمه رو نمیداند، چون این در سر قدرت یک برزگاه نشسته است و با این برزگاه قدرت زوری، قدرت انعامین سخنهای سخت نمیداند. با این آدم سخنی خوب گفتن نمیشود. وقتی او میگه که من تو را فلان میکنم، تو میگی 1000 بار فلانت میکنم، بعد میفهمد که تو چی گفته ایستادی. و خاطر با این حکومت هیچ وقت نمیشود با ما زبانی خوب صحبت کرد. و دوم که بس قضیه ما از قضیه عزت امان فرق میکند.
ҳуҷҷате ки Иззат Амон дошт ин як паспорти Русия буд ки ин ба ҳамун коғази ташнон баробар аст. ҳеҷ Бале. қадр қимат надорад ва дар унҷа шаҳрванд арзиш надорад. ман дар кишваре зиндагӣ мекардам ва ҳуҷҷати ин кишвареро доштам ки дар ин кишвар ба хотири обрӯ иззати худашон аз ана ҳамун ҳимояти байналмилалие ки барои ман дода буданд ҳимоят кардам ва дигар кишварҳо дар ин қазия аллакай даховат карда буданд ва ҳукумати Раҳмон наметавонист ки ин ҳама миллиардҳо доллари худашро ки дар урупо ва дигар кишварҳо ҷобаҷо кардаги аст зери хатар бигзорад ва инҳо ҳам наметавонистанд ки аз обрӯ иззати худашон даст бикашанд ва то бигӯянд ки мо аз нафаре ки таҳти ҳимояти худамон қароргирӣ додем ва онро ҳимоят карда натонистем ва инҷо обрӯи иззати инҳо ҳам дар миён гузоштаг биёфт ва дигар масъалаҳое буданд ки ин ҳам ошкор дар ҷинояти одамрабоӣ даст доштани онҳоро ошкор мекард ва то ҳанӯзам ин масъала ҷараён дорад ва ҳатто дар посух ба додгоҳи байналмилалӣ онҳо қотиона гуфта истоданд ки мо Шарофиддинро надузидем, худаш омад ба Тоҷикистон ва худаш аз Тоҷикистон боз фирор кард. ҳоло дар ҷавобҳои онҳо ба додгоҳ ҳамин омадагӣ аст ки худаш аз Тоҷикистон фирор кард. унро мо ҷавоб надодем. Он бояд ки дар Тоҷикистон зиндонӣ мешуд ва бояд ки ба кирдорҳои ҷиноятии худаш ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешуд ва дар пайгарди байналмилалӣ қарор дорад. яъне то ҳанӯзам ҳукумати Тоҷикистон ин ҷинояти худашро дар додгоҳ иқрор нашуда истодааст. яъне дар ин ҷо далелҳои хеле зиёд ва равшан буд ки ҷинояти онҳоро як саволи дигар ҳаст. бубинед қазияи дуздии шумо яъне Шарофиддин Гадоев ба қазияи дуздии Иззат Амон қариб ки як хел аст, қариб ки бо як тактика аст. бубинед шуморо ҳатто аз Аврупо мутақоид кардан то ба Русия бурдан, шуморо мутақоид кардан. ҳатто бубинед Муҳиддин Кабирӣ раҳбари Паймони Миллии Тоҷикистон дар як бар омадаш гуфт ки мо ба Шарофиддин Гадоев гуфтем ки наравад ба Русия, наравад ба Русия, лекин ӯ тасмим гирифт. ӯ як шахси озод аст. мо дигар як шахси озодро наметавонем то ба ин дараҷа болояш таҳвил кунем, боз дорем ки ба як тасмими гирифтагиаш наравад ва он рафт дигар. аммо гуфт ки мо норозиияти худро Муҳиддин Кабирӣ гуфтанд ки мо норозиияти худро аллакай ба Шарофиддин Гадоев баён карда будем. бубинед шуморо то ҳадде қаноатманд кунонида буданд ки то ба Русия кашида бурданд ва дар Русия ба як ҳолати мармуз ба Тоҷикистон супоридан ва Тоҷикистон гирифта бирафт. Иззат Амонро ҳам аз ҳамин Беларусия, аз Минск баргардонанд, аллакай ба наздикии Аврупо расидагӣ буд. Иззат Амон ба наздикии Аврупо расидагӣ буд, аммо мутақоидаш карданд. чӣ хеле ки Фарҳод Одинаев гуфт, аммо ман бовар надорам ки то ин дараҷа чӣ бошад ва ба шумо ҳам бовар надорам ки то ин дараҷа сода бошед ки онҳо тавонанд шуморо мутақоид кунанд ва ҳамин тавр бурданд ӯро аз Беларусия баргардонида бурданд ба Москав ва аз Москав рабуда гирифта бурданд. қариб ки қазияи ҳар дуятон қариб ки як хел аст. онҳо чӣ тактикае истифода мекунанд ки инсон ба онҳо бовар мекунад? ман ин ҳоло Иззат Амон нест ки ин гапро бипурсем. инҷо Шарофиддин Гадоев ҳастанд ки қариб чӣ ҳар дутон як хел аст. онҳо чӣ гуна метавонанд мутақоид карда тавонанд инро? хуб бародари азиз, агар ки худи Раҳмонов шабурӯз агар биёяду ба ман ҳарф занад, ман ба гапҳои на Раҳмонов, на атрофиёнаш ва на мақомдоронаш бовар надорам. аслан бале дуруст аст. ман аслан надорам. аслан инҷа кишвари севум барои мутақоид кардани ман истифода шудагӣ аст. аз кишвари севум истифода кардагӣ ҳастам. аслан ман ба мақомоти Тоҷикистон, ба ягон атрофиёнаш, ҳатто Раҳмонов шабурӯз агар барояд дар болои ҷойнамоз, агар ба тамоми вуҷудаш агар қасам хӯрад ки ман ҳеҷ кор намекунам, ҳеҷ гапи надорам бо ту, ман ба Раҳмонов ба ягон ҳарфаш бовар надорам, ба нуқтааш бовар надорам.
بله. این کشور سوم استفاده شدگی هستند. کشور سوم یعنی روسیه. این هنر رو دارن. بله میتوانن. کشور سوم بله توانسته است، ولی در اینجا خود استاتوس ایزد امان تنها اون رو تنها گذاشت. خود جایی که ایزد امان بود در اون کشور، هیچ اون کشور هم یک کشور دیکتاتوری است، هیچ انسان ها در اون کشور ارزش ندارند. اما یک برای اون کشور تاجیکستان یک ولایتش است. حالا اگر ببینید در سیاست یک چیز دیگر میتواند برادر الهام جان هم اینجا فکری اندیشه خودشان رو بگویند. ببینید کشور روسیه میرود در بریتانیای کبیر به جاسوس های خودش میرود زهر میدهد و یک چیزی است که 80% این چیز انیق میشد، آشکار میشد، افشا میشد و با آبروی اعتبار حرمت بین المللی یک کشوری ابرقدرت مثل روسیه لطمه میزد. با همین کار دست میزند، حتی در نزد یک همین 2 نفر جاسوس اینقدر خودش رو پست میزند. یا همین شرف الدین گدایف یک مخالف تاجیک بر عوض شرف الدین گدایف تو به درجه های شخص دوم، اگر شخص یکم نباشد تو به درجه های شخص دوم، سوم یا چهارم روسیه خود را آمیخته میکنند تا این حد آبروی خودشان را پست میزنند. پست که زدند. شرف الدین گدایف اینجا آشکار کرده گوییم هم روسیه را به زانشینان هم تاجیکستان را به زانشینان، هر دویش دهانش باز ماند. از همه بیشتر خیر پوست تاجیکستان که غفص است، از همه بیشتر لطمه به روسیه زده شد، مثلا با آبروی اعتبار روسیه زده شد. حالا پروای آبروی بین المللیش را روسیه ندارد. حالا ببینید بیم ملال شهادتنامه، پاسپورتی که شناسنامه‌ای که میدهد اقلا همون شناسنامه میدادگی خودش رو آبرویش رو حفظ نمیکنند. مثل یک گفت خودتون کاغذ تشناب آبرویش رو برابر کرده است. امروز میدهد اگر میگیرد شهروند خودش رو استرداد میکنه. تو شهروندی دادی به این آدم، از سوراخی 10 سوزن گذرانده شهروندی میدی، بعد یکی میفروشی رو، پول میبیاید میفروشی. همین سیاست رو نمیفهمم من. این چگونه این خیل باشد؟ این وابسته به سیاستگذاری دولت ها هستند. در کشوری که من زندگی میکنم اگر که شهروندش اومده بگوید که با عمل یک کارمند مقامات قدرتی یا با عمل یک کارمند باوری من از دولت کم شده است، باوری من از دولت نمانده است، باوری من به دولت به عملکرد یا این مقامات کم شده است، در حال تفتیشات گذرانده می شود و با همین شهروندی که میگه که باوری من کم شده است تلاش میکنند که حقوق این شهروند رو برقرار کنند یا مناسبت این شهروند رو با دولت بسنجند که در کجا کارمندان نتوانستند که فعالیت خودشون رو درست انجام دهند که تا اینکه این شهروند مقامات ها باوری خودش را دیگر از دست ندهند. یعنی برای آبرو دولت و برای باوری کار کردن دولت برای شهروندایش این بسیار خود سیاست دولت در اینجا مهم است. برای این کشورها باوری بسیار اهمیتی مهم دارد. وقتی که یک نفر میآید در این کشور پناهجو می شود یا یک نفر تحت حمایت خود قرار میگیرد یا شهروندشان می شود. من در کشوری پولشا دستگیر کرده بودم مقامات قدرتی هنگام گذراندن مرز. من تنها با سفارت زنگ زدم، در مدت 20 دقیقه تمامی پرونده من در بالای استول پروکورور اومد رسید. در مبین 20 دقیقه که ما تازه شروع کردیم 20 دقیقه نگذشت که تمامی پرونده من وزارت کارهای خارجه هلند به کشور پولند رساند و در بالای میز پروکورور در مدت 20 دقیقه. یعنی اجرا کردن هر یک
مقامات و هر یک سفارت و یا اینکه هر یک اداره در آنجا کوشش میکنند که انا همین برای مردمشان خدمت کنند. اما این کشورهای دیکتاتوری برایشان شهروندان قدر و قیمت ارزش ندارند، چی در تاجیکستان و چی در روسیه، و آنها برای اعتبار بین المللی هم پروایی ندارند. اونها را همه میداند که دیکتاتور هستند، آدمکش هستند، قاتل هستند، نارکومان هستند، دیلر هستند، یعنی همه این عمل کردارهاشون میدونند. وقتی که یک آدمی سیب سیاه رو باز یک خط سیاه هم در بالاش بکشید معلوم میشود یا نه؟ هیچ معلوم نمیشود. هر خطی که سیاه، یک ورق سیاه رو هر قدر خط سیاه بکشید هیچ چی نمیشود. تنها همون خط باید کمی تاریکتر شده رفتند. یعنی این حکومت‌های ما، حکومت‌های روسیه و دیگر، اینا نه شرم، نه حیا، نه آبرو، نه اینا در قصه این گپ‌ها نیستن. در علاقه اینها این سفیدی خودشون رو از دست دادن. این از خطکشی زیاد از من برده خودشون باندی شدگی. بله، یا بیان باندیت هستن، اینا یک گروه جنایتکار هستن. نظر الهام جان رو بگیم. بله، اینجا شرافالدین خیلی حرفای خوب گفتن، درست، من 100% راضی هستم در این مسئله. واقعا اون درباره کشورهای دموکراتی میمونیم، اون کشورهای دیکتاتوری که هستند به مثل کشورها رو گفتیم. واقعا کشورهای دیکتاتوری درباره آبروی بین المللی، درباره آبروی خود کشورشون ذره فکر نخواهند کرد. آنها به این آبرو توف کردند و اینها بیشتر منفعت های شخصی خودشون حمایت خواهند کرد. نگاه کنید، اینا هر جنایتی میکنند این رو جنایت حساب نمیکنند. از زیاد جنایت کردن زیاد جنایت هایی که وزن‌تر میکنند هیچ پروایی نمیکنند، چون در عقیده خود، در فکر خود فکر میکنند که این جنایت نیست است. نگاه کنید، الکساندر لوکاشنکو چیکار کرد؟ یک سامولوت اروپایی رو مثلا از وقتی که از خاک یا از هوای بلاروس میگذشت، اون رو با مثلا سامولوت‌های بمباردیروفچیک فرآورد و یک بلاگر رو که مخالفی الکساندر لوکاشنکو بود، یک بلاگر رو مثلا فرآورد و از همون تمام اون 200-300 نفر رو که با یک هواپیما می‌آمدن به شهر ویلنیوس، اون شهری که من زندگی دارم، به اینجا بود. بعد حالا میگم که من هیچ جنایت نکردم. الکساندر یک جنایتی بین المللی که خیلی وزین رو صادر کرد، میگم که من هیچ جنایت نکردم، چون در فکر این است که همین وهمه یک تلگرام کانالی نکسته. بله، یعنی که اینجا مقصد این است که همین دیکتاتورها وقتی که جنایت‌های بین المللی میکنند، اون رحمانوف در زندان مخالفان از رو کشیدند، در زندان آنهایی که نیازمند است آنها رو میکشند، برای این جنایت حساب نمیشود. به خاطر همین وقتی که از یک کشور همین شرافالدین رو الحمدلله که خیلی مثلا آزاد شد، آمد از روسیه دوست آمد، نه ما جنایت نکردیم، میگه این برای اینا جنایت حساب نمیشد، چون ما خودشون آمدن گفته رمضان خیلی گرفته آمدیم چیکار میکنیم؟ گرفته آمدیم، این برایشان جنایت حساب نمیشد. به خاطر آنکه اینها 10 سال و 20 سال و 30 سال وقتی که جنایت میکنند، این گونه جنایت ها برایشان تمام. وقتی که شرافالدین خیلی گفت یک کسی که جنایتکار است، بالای ما باید جنایت میکنید و دیگر هیچ تغییر نمییابد و دیگر پروای این جنایت ندارد. یک نفری که گناه میکند دیگر صدها گناه میکند، دیگر برای ما هیچ پروای گناه کردن این توبه کردن ندارد. برای خاطر این دیکتاتورها توبه نمیکنند. نمیدونم مؤلف این سطرها کی است، میگه که هر گناه زنگ است بر مرآت دل شود زنگ ها خار و خجیل. بله، زیادت گشت دل را تیرگی، نفس دون را بیش گردد خیرگی. میگه که از روی عادت، چون زیادت گشت دل را تیرگی، نفس دون را بیش گردد خیرگی. مرآت گفته آینه رو میگویند. در آینه یک پشه میشیند، یک کلوله، یک نقطه مونده میرود و شیشتن میگیرد. اگر او را تازه نکنی، یک وقت میشود که دیگه در او آینه رویت رو دیده نمیتوانی. این مثل همین است.
چون بله این دیکتاتور شیر را تیرگی نفس دون را بیش گردد خیرگی از روی عادت همین خیلی تیرگی عادت شد و همین خیلی نفس دون گفته یک حقارت بله لعنتی را بله این دیکتاتورها تغییر نمی‌یابند، این بله. دیکتاتورها اصلاح نمی‌شوند. هر کسی که برای اصلاح دیکتاتور دعوت می‌کند اون خطا کرده است، اون اشتباه کرده است. دیکتاتور تنها با راه انقلاب یا با راه نمیدونم با راه باید فقط از سر قدرت دور کردن در کار است. تماما مثلا پی دیوارش رو به همین حرف شما بار میگردیم. اینجا هر دو شما دو نفرانی هستتون که دو قنات پیمان ملی تاجیکستان حساب میشویتون. من در این باره سوال من میخوام که خارج شوم و چند نکته رو در مورد خواهش میکنم یک چند دقیقه دیگه صبر داشته باشید. من دو نفر رو قبول میکنم، بعد از آن به هر دو شما یک سوال مخصوص دارم با اجازه. خواهش میکنم. در عرفیت میگن که آمدن با اراده و رفتن با اجازت است. نسیم دولت بفرمایید. سلام علیکم اکای شوکت جان. سلام رحمت الله و برکاته. بفرمایید برادر. خوب سخنایی که من میخواستم بگم برادر الهام جان قریب که همه سخنای من گفتن. من امروز در داخل تاجیکستان هستم و خودی من از ولایت ختلان میشم. بله. و بسیار دوستا و رفیقا دارم که امروز در خودی همین خانواده راننده کار میکنن، یعنی که در چپایف راننده های حسن و پسن و چسن همون خسر بچه های رحمان کار میکنن. امروز ها ما از زبان امونا میشنویم که خیلی که برادر الهام جان گفتن انتقال قدرت نزدیک آمده ایستاده است. از زبان خود همونا میشنویم راننده های همون حسن و حاجی رحمت الله و دیگرش. و من هم فکر میکنم که به همین خاطر رحمانوف و مقامات خائن خیانتکارش فقط حرکت دارن که مخالفان و روشنفکرای این ملت زندانی بکنن یا از وطن بیرون بکنن یا در زندان به قتل برسونن. فقط به همین خاطر است. هر چی زودتر اگر که همین مخالفین از بین ببرن روشنفکرا را، همون قدر تیزتر یعنی که انتقال قدرت تبدیل می‌یابد. برای همین من به مردم تاجیکستان چی گفتنی هستم؟ همین گفتنی هستم که از مار بچه میروید، هیچ وقت خر گوساله نمیزاید. این امیر از یاد تا نبرید مردم تاجیکستان، از خر میروید. برادر در موعظه هایشان یک بیت را استفاده میکردن: از زن غر بروید زان که استادش غر است. مثل همین بله 100% همین طور است. از خر بچه میروید. به همین خاطر فکر نکنید که شاید رستم جوان است و سر قدرت بیاید یگان روزی خوب میبینید یا یگان زندگی شایسته. من فکر میکنم که از این هم حال ما بد میشود، حال این ملت. و انشاءالله که به نزدیکی من به روسیه برگشتنی هستم. من شهروندی روسیه دارم. انشاءالله که همین خیال نیت و مقصد دارم که با چهره آشکار دیگه صحبت سر بکنیم. این خیال نمیشود، باور بکنید دیگه بس است که دیگر انشاءالله. سعدالله. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حضورین گرامی، خوب امروزه موضوع ما آیا عزت امان آزاد می شود یا نه؟ همه خیلی است. خوب فکر شخصی ما با آزاد شدن عزت امان و اگر آزاد کنن عزت امان بیارن با جای کاری که میکرد با همون یاردمی که با مهاجران میکرد بیارمانن، مشکلی ما حل نمیشود. چون که پیش از اکای عزت امان دیگرها ده ها خیاردمچی غم خلق غم خوردکی مردها بودن، شهر مردها بودن و نیمش شکشتن، نیمش تا حاضر زندانی های. خوب چی گفتنیم با شما و تمام برادران مبارزه که برنامه ها کردن، هزار رحمت کلان. برای چی صفت کار شما را بهای اعلا میتون با چی ها حساب که اینقدر مردم میخواوی به مفکوره و تمام چیز پس زدگی ما را شما تونستین با یک مدت تیز هشار کنین. و اوجه مقصد آدمی که میفهمیدگی، آدمی که
کم تا روشنفکر уже فهمید همه چیزی که مقصد گناه دولت بود و گفتنیم که باز محکوم شدن عزت اما به نه سال یک بازی حکومت است، یک بازی حکومت است همچون قرقیزستان، بازی که قرقیزستان کرده بود و با خلق گفتنیم یک مثال آوردنیم ای برادرو اینا یک آدمی که حاضر برآمد نکردگی در جو مقصد خزره و پیش پاسال است و زورا نولا کنه که مرا پل ندارم مرا بلیت گیرن تاجیکستان روی کنن همه آدم روی نمیکنن. اینجا چند برادری که برآمد بلیتسوش گپ زد بلیتسوش گپ زد یک گپ حقیقت زد چی به همورا میخزن دو آدم روی میکنن از تاجیکستان میخزن میویا بلیت میگیره اودا میگیرن میبرن برای یک گپ گفتگیش مردم غم ما را این ملت امام علی رحمان هم میخره با یک گپ برادر شراف‌الدین با بهترین گپ زد که مقصد گپ برادر شراف‌الدین که به اجازت رحمانوف پاشا پر نمیزنه تاجیکستان هم خلاص برادر. بعدا گفتنیم که برادرها جنایتکار ما رحمانوفای ادوکات ما رحمانوفای پروکرور ما رحمانوفای سودیا ما رحمانوفای این با برآمدن یک عزت همان یگان پرابلم ما حل نمیشود. چقدر تونستن برادرها در این مدت ما را هشدار کردن ما را فهموندن از ما چی میبرویا برادرها خسته اوجه در دست ما اومده با یک خیل برادرش میگه که ایارم رنگ با یک خیل برادرش میگه که ایارم مقصد همون بدران همون ظلم مقصد یک از مخالفان پرزیدنت شود ظلم با رنگ همون رحمانوف ایود از زیاد دوام یافته میگیره ایرا ما یک بیسوادی همون برادرایی که همین گپ میگن میدونم برای چی برای که همین برادرها ما را چند قیتون نیستن هشدار کردن بیدار کردن و طرز زندگی آزاده را فهموندن. این دلالت آن میکنه که پرزیدنتی را به دست هر یک خلق آزاده فکری تاجیکستان دادن این برادرها خودشون نه برادر عزیز دادن. حالا یک برادر دیگر رو قبول میکنیم بعد با کارشناسان برمیگردیم. السلام علیکم بفرمایید. السلام علیکم حالا برادر عزیز السلام علیکم بفرمایید. همین السلام علیکم از اول برنامه انتظار هستند. السلام علیکم هستید؟ حالا ببینید به هر دوی شما سوال من این است برادران عزیز، به هر دوی شما سوال همین خیلی است. اینجا الهام جان به یک مسئله گفتن که ما این مسئله رو جدی میگیریم. پیمان ملی تاجیکستان حالا عزت امان پشت پنجره زندان رفت، برابر عزت امان یک نفر فعال حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در زندان کشته شد که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان یک قنات پیمان ملی تاجیکستان است. اینجا دو نفر شما رهبران ائتلاف پیمان ملی تاجیکستان هستید. برای برطرف کردن این مشکلات و وادار کردن حکومت جمهوری تاجیکستان به بس کردن این گونه بیخیردانه‌اش، این گونه عملهای ظالمانه‌اش، پیمان ملی تاجیکستان چه تصمیم‌های حالا روی دست دارد؟ حالا ببینیم اینجا قنات سیوم حزب نهضت اسلامی تاجیکستان امروز یک اظهاراتش را رسانه‌ای کرد که خیلی از تصمیم‌های جدی را روی دست می‌گیرد. این تصمیم‌ها چه تصمیم‌هایی هست؟ برادر عزیز محمد اقبال صدری خوش آمدید. برادر شراف‌الدین گدایی و الهام جان این تصمیم‌ها چه تصمیم‌هایی است و چه کارهایی روی دست پیمان ملی تاجیکستان است؟ جواب دیم شما مالش الهام جان بفرمایید. البته تصمیم‌های پیمان ملی تاجیکستان مثلا ضعیف و ناتوان نبود. از آغازی که فعالیت پیمان ملی تاجیکستان کارو سر کرد اون همیشه مثلا در هم مسئله ها جدی اهمیت میداد و حالا جدی گفتن یعنی این به معنای آن است که ما پیمان ملی تاجیکستان همیشه این قضیه هایی که در تاجیکستان رخ میدهد نه وابسته از کدام قضیه نبودن وقتی که حقوق انسان پایمال می شود ما با راههای دیپلماتی با راههای گفتگو با اتحاد اروپا و سازمان‌های بین‌المللی می‌رسانیم که این یکی از وظیفه پیمان ملی تاجیکستان است. ولی
خیلی که شما میدونید اگر اینجا در داخل مردم بیدار نشود، تاثیر مردم نباشد و پشت و پناه مردم با مخالفان نباشد، افسوس که در داخل تاجیکستان کار کردن، فعالیت بردن خیلی دشوار است و همین راهبریت کشوری که امروز هست آنها رو از طریق قدرت دور کردن به ملت، به خود مردم داخل کار انجام نمی شود و به خاطر همین پیمان ملی تاجیکستان همیشه نقطه نظر خود و فعالیت های خود را با بیدار کردن مردم در داخل قوه و ادراک خود را صرف میکند و به خاطر همین هم ما در پیمان ملی تاجیکستان در برآمدهای هم چندین مراتبه اعضای پیمان ملی تاجیکستان، نهضت اسلامی تاجیکستان با شکل‌های گوناگون به مردم فهمانده است که مردم عزیز، اگر واقعا شما میخواهید که زندگی کرامتانه داشته باشید، اگر واقعا شما میخواهید که در خانه‌تان برق باشد، اگر واقعا شما میخواهید که معاش خوب داشته باشید، اگر شما تمام مشکلات‌هایی که میخواهید که آسان باشد و زود حل شود، باید این مشکلات رحمانوف است. باید رحمانوف را ملت همه ما یکجا شویم، وحدت شود. به خاطر وحدت ما، به خاطر از طریق قدرت دور کردن رحمانوف است که در پیمان ملی تاجیکستان این سوال همیشه موجود بود و همیشه راهی پیدا کردن این همیشه هست. یعنی تا مردم خودش بیدار نشود و با هر شکل این راه بلد رو از طریق قدرت دور نکند، مشکلات مردم و این مسئله که شما گفتید حل خود را نمی‌یابد. نگاه کنید در کشورهای یک دو دقیقه دیگر برای من فرصت بدید. در کشورهای دیکتاتوری تمام مشکلات ها در گردن رهبریت هست، تمام موفقیت ها در خود ملت هست. نگاه کنید امروز بناها رو کی میسازد؟ ملت میسازد، مردم صاحب کار میسازد، زواد و فابریکا رو کی میسازد؟ تاجرها میسازد. سیخ دوزندگیش، مثلا سیخ شیربراری، نمیدونم تمام رساندگی تمام جای تاسیس دادن جای کار، یعنی که نه فقط صاحب کار میکنن، ملت تاجیک میکند. امروز برق رو کی نمیدهد؟ حکومت رژیم رحمانوف نمیدهد. معاش رو کی نمیدهد؟ رحمانوف نمیدهد. بودجه رو کی میکند؟ رحمانوف میکند. یعنی تمام مشکلات ها رحمانوف میکند، تمام موفقیت ها رو ملت کرده ایستاده است. امروز رحمانوف یک کارخانه ساخته نمیتواند، امروز رحمانوف یک مکتب ساخته نمیتواند، حتی مکتب رو صاحب کارا میسازد، ملت میسازد. در نوعی است یک کوپرو رو یک زن ساخت، یک سالمند ساخت. نگاه کنید که تمام موفقیت ها، تمام عمل های خوب ملت انجام میدهد، تمام مشکلات های بدبختی رو کی میکند؟ رحمانوف میکند. به خاطر همین ملت باید بفهمد که اگر میخواهند که 70-80% مشکلات مردم در یک ماه یا خیلی زود مثلا عملی شود، باید این رحمانوف از طریق قدرت دور باید کرد. رحمانوف مشکل آفر است. رحمانوف مشکل شخصیتی که همیشه برای ملت مشکلات آورده است و تا آخر مشکلات خواهد آورد. به خاطر همین است ما خیلی دعوت میکنیم. اینجا محمد اقبال صدرالدین برادر عزیز ما هستند که هر روز دعوت میکنند، شراف‌الدین و ده ها نفر شما و مثل شما هم که امروز مردم بیدار شود تا این مشکلات حل خود را یابد، تا رحمانوف مشکلات مردم حل نمیشود. به خاطر همین حرفا رو به مغز ملت ما رسانیدن لازم است. وقتی که انسان سبب مشکلات رو میفهمد، انشاءالله این کار به زودی حل خواهد شد. درست. شرف الدین نظر شما چی است؟ تصمیم های جدی یعنی چی؟ اون چیزی که پیمان ملی در قدرت و تواناییش هست، از اون تجربه های خودش استفاده میکند در برابر ما تمام شهروندانی که در این مشکلات های سیاسی میافتند. ما به واسطه پرونده های آنها رو به جایهای ضروری برده میرسانیم و پرونده ایزد امان رو هم نیست که بعد از قرار دادگاه برآمدنش پیمان ملی تاجیکستان این رو با اون جایهایی که لازم هستند و میتوانند تاثیر رسانند به مقامات های تاجیکستان و همچون ایزد امان را همچون یک شخص بیگناه و دستگیر شدنش را هم غیر قانونی بدانند از جانب سازمان های بین المللی، این کار انجام داده می شود و پیمان ملی تاجیکستان نیز در آینده این مسئله هایی که خودش در بیانیه‌اش قید کردن انشالله که به طور روشن و کامل و شهروندان
ارائه خواهد کرد. تشکر زیاد برادر عزیز. زنده باشید. سلامت باشید برادر. حالا برادر عزیز گرامی محمد اقبال صدرالدین خوش آمدید به برنامه. بفرمایید. خب سلام علیکم و رحمت الله. یگان سوال مشخصی هست برادر شوکت جون؟ چون من سوال اینجا مطلب اگر یگان گفتنی داشته باشید بفرمایید، بعد از آن سوالم رو بگیرم. اگر نه خب درست است. من بارها تکرار کردم. اولا سلام و خدمت تمام بینندگان شبکه پیام و برادران مبارز الهام جان و برادر شرافالدین گدای. خداوند شما را حفظ کند و همیشه در صف مقدم جبهه و در صف مقدم مبارزه بر علیه این غاصب و ظالم و یک دیکتاتور عفریت قرار داشته باشید. و شما هم برادر شوکت جان که خسته نباشید و در این جایگاه‌هایی که همه ملت قرار دارند همیشه موفق باشید. تشکر. انا در مورد عزت امان من سخنم را دیر روز اول بازداشت، یعنی که حکم دادگاه برآوردن و امروز دیروز هم گفتم بیان کردم، عفو و بخشش یعنی از رحمانوف طلب کردن این عین حماقت است. هر کسی که خواه او کسی باشد از رحمانوف عفو طلب کند یعنی این حماقت است و هرگز ما نباید که از یک عفریت و شیطان و ابله عفو طلب کنیم، چون که عفو از رحمانوف انسانی با عقل طلب نمیکنه. شما دیدید که در عرفه یعنی آغاز میلاد با سعادت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رحمانوف و ملت هدیه کرد و حامی این ملت زندان کرد. البته چیزهای برای ما رسیده است که همیشه میخوام در برنامه‌های خودم اونها را بیشتر بگم، ولی یعنی که چنون نمیشود که در برنامه‌های شما همون یعنی که روزها درست میآیند تا گفته شوند یا در برنامه‌های بعضی برادران دیگر که داخل میشویم و اون مسئله رو میگیم. آیا شما میدونید که عزت امان برای چی یعنی که در عفو قرار نگیرد؟ قبول نکرد عفو؟ نه. یا نویس؟ نه. یعنی علتی در عفو قرار نگرفته شدن عزت امان، باز من بگم همین گپا خیلی این سری کلانی است که از داخل کابینت اس آمده است. معلومات است که از داخل کابینت اس و تنها همون چند نفر متخصصی که در کافتن تلفن عزت امان دست داشتن معلومات و خود شکل SMS و خودش هم در مو محفوظ است که حتی خوب میتونم که نشانتون بدم که چگونه داخل در کربهش بکوبیم گپ زنید. خوب تمام تلفن عزت امان یکی از چیزهای خیلی بد است که البته اینجا باید من نشان بدم. هر تلفن در خودش چی دارد؟ یعنی رمز دارد. خوب آیفون و تلفن های دیگری چون اندروید مثلا تلفن اندرویدی که از اداره است مثلا چی است؟ هزارها پیام با من هر روزها می آید و این و من اگر وقتی که بخواهم جان برادرها را در خطر نمونم پس در همین تلفنم باید رمزی گذارم که سه پاپیتکا درآمدن پالنی کاملا تلفن باید تلفن هزار چند دلار یورو است. درست تلفنی که باید قبول کنه چون هر روزها هزارها زنگ می آید. از یک زنگ تلفن منبر مهاجر 80,000 100,000 زنگ می آید. ممکن است یک نفرش 50 بار زنگ میزند. اینها حسابند یعنی این خیلی نه. 80 100,000 زنگ 125,000 زنگ در 4 ساعتی برنامه آمد. درست. خب وقتی که تلفن من مبارز در دست میگیرم میبرم بیرون هر دقیقه من در بدنم کفن پوشیده بیرون برآمده گشته هستم. هر لحظه خطر مرگ من تهدید میکند با اون تشدید امنیتی که با من هستند چون 70% امنیت شخص در کی است؟ در خود شخص است. یعنی شخص از جمله شما هم برادر شوکت جان از جمله شما هم برادر الهام جان خوب افرادی که با معلومات کار دارند این یعنی که در اون خطر جدی وجود دارد چون که توسط اون بسیار افراد بازداشت می شود توسط اون بسیار سیرها از دست می رود و من سه پاپیتکای وزلام کاملا تلفن می سوزم. یعنی همین تلفنی قیمت هم که هست باید که
در 3 پاپیت که وقتی میخوان که بشکننش اون از بین کاملا معلومات میروند. دیگر واستانавление подлежит. هر یک مبارز باید همین چیزا در خودش داشته باشه. اگر نداشته باشه پس باید فکر کنه که جان چندها هزار آدم از زیر خطر قرار داده است و اون معلومات های صحبت هایی که می شود که از وزیرها، از وزارت امنیت، حکومت امنیت، وزارت دفاع، یعنی که وزارت کارهای داخلی، افرادی که از داخل معلومات میتونن جان اونها در خطر است. و همین خاطر باید که من چیکار کنم؟ یعنی که همین مسئله را حتما در خودم داشته باشم و هر مبارز دیگر هم اینا در خودش باید داشته باشه. اگر نداشته باشه پس اون احمق است. اون هر کسی باشد، یا من باشم یا کسی دیگر باشد. برادر شرافدین، برادر چی نام دارد، عزت امان، قضیهشون با شرافدین یک است، همیشه در بردن شرافدین هم خوش میشود، چون که هر دیو یا روی سیکن چنونه که میگن یا تنگ است، در پارش عزته، در پارش شرافدینه. و او خاطر برادر عزت امان وقتی که براش چندین بارها برادران خبرش کردن که تلفنات عوض کرد، مثلا من در 4 ماه تلفنم عوض میشود، کاملا تلفن عوض میشود. برای چی؟ برای اینکه باید بکنم بکنم. برادر عزت همون وقتی که بازداشت شد و گرفت رفت، تلفناش گرفتن بردن، همراهش تلفناش بردن. یک پروگرام دیگر است که وقتی تلفنی که از سابشنش udalید میکنی وزده، وقتی تلفن در امنیت افتاد با اون پروگرام همه سابشنیای udalید کردگی واستانوید میشه. بله، یعنی تو هر کجا که صحبت کرده دوباره اون واستانوید میکنن، تاریخی که کدام روز همه، فقط تنها زنگی صحبت کرده باشی اون نمیتونن یعنی که ثبت کرده گرفته، چون اون زنگ است. ولی ثبت صدایی نوشتن همه اونو دوباره واستانوید میشود. در تلفن عزت همون چند ثبت بود، اگر حاضر بگم خنده تون میگیره. در ایران در یک منطقه اهل سنت و جماعت، نام اون ملا، نام اون منطقه کاملا یک منطقه بیچاره‌ای مظلوم هستند، مسجدی خرابه داشتن که چون دولت ایران و اهل سنت کاری ندارد که کمک کنه مسجداشون رو بسازن. اون ملای بیچاره خواسته بود از یک تاجیکی به همین مسجد ما پول کمک کنه، چون باران است نمیتونیم دیگه نماز خوانده، 10 میلیون تومان لازم است، یعنی یک مبلغ نوچیز می شود. و برادر عزت همونم از کدوم تاجر گرفته است، یعنی که همون 10 میلیون تومان یعنی که روان کرده است. 10 میلیون نوشته گیده اوجا، ولی او فکر نمیکنه که او 10 میلیون کپک می شود، ولی تنها دیدن که همون 10 میلیون فکر کردن که ای از ایران پول میگیره. فهمیدید چی گپ است؟ معنای گپ فهمیدید که یعنی که چی سیری اساسی که دیگه رهاش نکردن. انا همین 4-6 تا نول، یعنی که 10 تا، یعنی که 10 میلیون. 10 میلیونی ایرانی باشد چی باشد این؟ اما 10 میلیون تومان گفته ایسم، 10 میلیون تومان، یعنی یه مبلغی نوچیز است. این یه مبلغی هیچی است که اون مبلغ هیچی، یعنی که امکان داره یک نفر ایرانی برود در یک جا استراحت کنه 4 میلیون تومان بتیا برود. فهمیدید چی گپ است؟ یعنی یه مبلغی نوچیز است که کدام تاجر چند تاجر جمع شدن برای همون مسجد پول روان کردن که همون مردم مسلمان همونجا مسجدشون درست کنن، راست نماز خوانن. اینا گرفتن، اینا اس لعنت کرده الله گرفته است، تحویلش کرده است که از ایران 10 میلیون دلار گرفته است. عجایباتش در اینجا است که در اونجا 10 میلیون عدد دلار، یورو، تومان نوشتگی نیست. فهمیدید چی گپ است؟ یعنی همینا توجیه کردند گویا که عزت امان 10 میلیون از ایران گرفته است، در حالت ایران من در حیاتم همین ایران هم میگم پول تماما نه پول شدیدیم نه خود شدیدیم، فقط همین ایران میگن تمام، دیگه ما نمیدونیم چی را و این تهمت هم میخوام بزنن، یعنی همیشه. ولی وقتی که این دیدن دیگه براش یگان نمود خیل چیز نموندن باقی. هر وقتی که خواستن که عفو پیشنهاد کنن گفتن که دیدید از ایران 10 میلیون گرفته است، در حالی که این داده است نه گرفته است، در حالی این پول گرفته از جمع کرد به همون مسجد اهل سنت روان کرده است. یعنی به خاطر کمک کردن به یک مسجد اهل سنت که 10 میلیون تومان، خودتون حساب کنید که من مبلغی میتونید در پیش کلکولاتر از روزی برادر شوکت بزنش 10 میلیون تومان چند میشود، میفهمید که 10 میلیون تومان چند قد دلار میشود. همون مبلغ از چند تاجر جمع کردن، یک نفر شکل از خواهش میکنیم همین مبلغ به همون داملای ایرانی را فرستید تا همین مسجدشون راست کنن، مردم اهل سنت همونجا نماز بخونن.
انا که دیدید که چی گپ است. بعد از این مجبورش کردن عزت امانه که زید ایران گپ زنه. این از دعوت کوراتورش از کگب بود که یک کوراتور داشتن از امنیت، نام فامیل او زبانش هست در ما، یعنی 236,000 دلار، نه 10 میلیون تومان، 236 دلار یعنی این 10 میلیون تومان 236 دلار. خب دیگه این نمیره بفهمه خودتون که میلیونی گفته که یتیمی که لعنت کرده الله چی شده است، چگونه دیوانه شده است برای 10 میلیون. 240 دلار نشون داده شده است. اینا 240 دلار برای 240 دلار دادن به یک مسجد، اینا 10 میلیون گفته عزت امانه سود کردن. فهمیدید؟ هدف و علتی چند تاجیکی ما با اون طرف دنیا رفته چشمک شده آمدن، آب برآورده آمدن، اونا را باید پرونن. تاجیکستان مرده ایستاده است. اونا را باید پرونن. اونا را باید رحمان پرونن، برای که در جای دیگر رفته چاق کنده است در افریقا و در دولت دیگر. اگه فکر کنه که عزت امان 240 دلار روان کرده است برای یک مسجد، چو بام شراز کنن چی شراز کنن، لعنت کرده الله اس یتیمو که در ایران خودش در سفارت یا کنسولگری کار کرده گیای نه مبلغ چگونه تو نمیفهمی میبری با کوری رحمان رو نشان میدی که 10 میلیون از ایران گرفته است. او رحمان رو لعنت کرده الله از کجا بفهمه که 10 میلیون چی است؟ نمیفهمه که 10 میلیون عزت امان روان کرده است از چند توجی که بیچاره یعنی ایزار کنده گرسنه گرفته است از روسیه و با ایران همه روان کرده که بومی همون مسجد میچکیدگی را راست کنن. فهمیده است قضیه در چی است؟ و همون خاطر یعنی خیلی باور کنید متاسفم از بعض حالت هایی که میگذرد در قضیه عزت امان. اما که عزت امان شهروندی روسیه رو داشت، فرض کردیم برعکس حال شده است. فرض کردیم 10 میلیون تومان رو ایران به عزت امان فرستاده است، یعنی 240 دلار رو. شاید عزت امان با یک خیر کردنش 240 دلار رو مصرف میکرد در یک روزه، مثلا گریم دستگیری مهاجرین. من گفتم که همین مبلغ خودی خود شوکت جان از همون پولی که پیدا میکنی آماده هستی که برای همون ایران خود تنها برای یک مسجد اهل سنت بدی یا برادر الهام جان یا من یا هر کدوم باشه، یعنی آماده هستیم که اما این 10 میلیون دلاری ایران رو میگرفت تاجیکستان رو اگر 10 میلیون میگرفت 50 سال ترمش میکنن، اما پرابلم نبود. اگر 10 میلیون ایران میگرفت همین فرستاده های گماشته های امام علی رو میخرید چند ماه در نوگ انگشتش یتیم رو بازی میدارن. ولی آخی همین از مصیبت که با یک تهمت با یک چیزی که وقتی که من قضیه را تا اخیر دیدم آمدم، یعنی که این معلوماتی سطحی نیست. این معلومات شما فکر نکنه که سطحی است از یعنی که درجه پایانی یا که افرادی که نه، حتی افرادی اکثر مردم یعنی هیچ کس نمیدونه، حتی مقامات نمیدونن این خبره. این خبر وقتی که من زیاد پافشاری کردم اون برادر امنیت که چی خبر است آخی برای من راست شبگه گفتن ما برای تو میگیم نه که تو میگویش. گفتم اگر چیزی که برای گفتن مردم باشد باید اون مردم بفهمن. گفتن آخی حالا فکر نمیکنید که همین یک دیزینفورماسیون باشد و محض یک دلیل برای در زندان باقی ماندن و آف نشدن عزت امان این اینفورماسیون رو به شما راهی کرده باشند و این اینفورماسیون را برای من اولش که روان نکردن. من اینا خودم جویا شدم. حتی پافشاری داشتن که گفته نشود این در کجایی، چون که افرادی که اونجا هستن امکان است که چند نفر هستن یعنی مشکل براشون میشود. وقتی که من این معلومات با از اون منبعی که همین 200 و چند دلار که 10 میلیون گرفته است وقتی پرسیدم گفتن بله همین مبلغ برای ما رسیده است. فهمو؟ حالا با یک سوال دادنی بودم، به فکرم که سوالم رو گردانده میگیرم، اما به هر حال ببینید حالا شما گپی رو افشا کردید که دیگه پرسیدن این که آیا عزت امان امکانیت با فشارها
از زندان آزاد شدنش هست یا نیست؟ این سوال من میگم همین سوال جواب بگم بیا شوکت جان همین گپ میگم ولی من یعنی که دیروز صحبت داشتم رحمانوف چنانه که همیشه گفتم به مانندی باد و باران است به مانندی هوای بهاری است او هیچ همه وقت میتونه تغییر بکنه دقیقه 90 یا دقیقه 99 بیدار میشود همه را میفهمه لعنت کرده الله نه که گویا برای اینکه خود یک کم تر بالا نشانتیه چنانه که در قضیه اینترنت دیدیم اگر رحمان نمیفهمیدم قضیه اینترنت میفهمید ولی در دقیقه 99 آمد گفت نه شما اینترنت قیمتش بالا نکنید او وقت دید مردم میخیزن و مردم نامه نوشته‌اند که قرار حکومت امضا شد تمامی هم از این سر قبول کردن همه درست شد رحمان بعد اومد گفت نه چنین نکنید چندین قضیه‌های دیگری مشابه است که رحمان بعد از قبول شدن قانون دخالت کرد و خود چکبیو در نزد مردم شیرین کرد فهمید آب علاب میگردد بله یعنی که امکانی 190 180 درجه تغییر خوردن وضعیت وجود داره پس از قرار سود پس از تمام چیزها وقتی که مسئله یعنی که ملی می شود وقتی مسئله یعنی که نهادی می شود مردم کاملا به او توجه میکنن امکان یعنی که دخالتی صریح رحمان وجود داره تا اینکه برای خودش یک قول بگیره باقی دیده یعنی تمام سال زندان کردن ما دخالت کردم آزادش کردم برای ملی شدن چی باید کرد اولی تو ملیش نرسیدیم ولی امکانی همین قضیه تغییر کردنش از طرف رحمان وجود داره برای باز هم با این قضیه خالی سیاسی بگیره رحمان اینا فراموش نکنید فکر نکنید که این کار آزاد کردن عزت امان یک خالی سیاسی کار کند بله برای یعنی که رحمانوف میخواه با محکوم کردن این حکم یا که تغییر دادن این حکم خالی سیاسی کار میکنه و این چیز وجود داره و این چیز امکان داره و این ما هیچ وقت دور کردن نمیتونیم برای این که وقتی که همیشه آدما را حکم میتین او هرگز دیگه بعد از اون تغییر نمیخوره ولی قضیه عزت امان امکان داره با مانند اینترنت با مانند بسیار چیزهای دیگه که رحمانوف در دقیقه 90 رفت اون دخالت کرده تغییر داد تغییر بشود ولی این امکان داره چون رحمانوف اما ببینید با آزاد کردن شراف‌الدین گدایف چه خالی سیاسی کار کرد که اکنون انا قضیه عزت امانه انا قضیه شراف‌الدین گدایف کشتگیه انا میرم باید بگم مسئله عزت امانه قضیه آزادی عزت امانه انا همین قضیه شراف‌الدین گدایف یعنی که زیر سویش قرار داده گیه چون که شراف‌الدین گدایف آزاد کردن اروپا جان کردن یکان تغییرات نخورد دوباره مبارزه‌اش بر علیه رحمانوف ادامه داده ایستاده است و اینا فکر میکنن که ما عزت امانه اگر آزاد کنیم مبادا یکی از تاجیکستان خارج شود دوباره به مویز شراف‌الدین گدایف شود برای اینکه این توصیه ها هم بود که باید که عزت امان آزاد کرده شود با اروپا فرستاده شود تو اینکه چخیلی شراف‌الدین گدایف کردن ولی دیدن که این تیرشون خواه خورد نمیتونه که هیچ وقت یک شخصی که مخالف رحمانوف او به منفعت رحمانوف کار کنه و همون خاطر این قضیه را اول اینها دیدن و موش کار کردن که حتی چنین اسلوب را بگیرن ولی گفتن که نه فایده نداره یگانه راه زندان کردن تا ترس مردم بیشتر شود ولی فکر نمیکنن که زندان کردن این نفرت ملت و این رژیم بیشتر می شود این فکر نمیکنن اینها چون که اون چنون یعنی که همین سایه پردازان یا کی سیاست پردازان حکومت رحمانوف یعنی که یا احمق هستند یا اینکه کاملا فرمان از خود رحمانوف است که بدون فکر و عواقب آیندهش اهمیت نداده سپانتان یک کار انجام میتید چون این خصلت همینجا شراف‌الدین رو بپرسیم که وقتی که شما را از تاجیکستان گسیل میکردن با شما چه شرط های داشتند چی میگفتن چی یاد دادن با شما چیکار میکردید با اروپا آمده ببینید شوکت جان من همین مسئله را کاملا گفتگی بودم نقطه به نقطه حالا در عموم بگویم که اونا میخواستن که با ضد مخالفان استفاده برن و وارد همون یچه مخالفان شوند و آنها را از داخل بر ضد همدیگر بشورانند و از داخل پست‌هواها شود و از داخل بعضی عملیات ها را انجام بدهند و این یک چیزایی بوده که وقتی که آدم اگر که با گفت و کرده آنها رود دیگر در همون چاه چخورتر رفتن میگیرد اگر آدم ببینید یک برنامه داشته باشد چه فشنگ آنها داشتن مثلا در شراف‌الدین گدایف چه فشنگ آنها داشتن که با این امیدوار بودند
با این امید داشتن که حتما شرافالدین گدایف گفته آنها رو میکنند. چگونه آنها رو شما باور کنید؟ خب دیگر این یک مسئله هستند که مدت چند سال بود که من در مبارزه بودم و همیشه پسیخولوژیا آنها رو می‌آموختم، می‌دانستم که آنها چی میگویند، چی میخواهند. وقتی که آدم انگور میخواهد باید برایش انگور پیشنهاد کنی. اگر سه پیشنهاد کنی و قبول نمی‌کند. وقتی آنها می‌دیدم که انگور می‌خواستند، من انگور رو برایش پیشنهاد می‌کردم. بعضی فکرهای به سر می‌برد که هیچگاه انتظارش رو نداشتید. درست است. نه، قضیه شرافالدین گدایف اولا اینکه اروپا بود. کاملا فرق میکنه. در اینجا این مسئله را شما جدا نکنید. قضیه شرافالدین گدایف اروپا بود و پناهنده اروپا بود و در اینجا وزیر خارجه لوکسمبورگ سفر داشت به تاجیکستان. پس از آزادی شرافالدین گدایف سفرش به تعویق انداخت و اصلا برگزار نشد. بله. یعنی این قضیه عادی نیست. اونها خطورت این مسئله را فهمیدن که شاهرخ کار کرد که غلط بود این کاری کردگیش. مثلا فعلا بازی براتون میگم یک مسئله در روسیه رفته ایستاده است که شما نمیدونید. مثلا حاضر میروند در منطقه هایی که مخالفو هستند. از این معلومات اپراتیوی در من است از امنیت، چون امنیتی ها با وزارت کار داخله وضعشون بزیب است. نام و فامیلیای همون آدم هم هستند. خب این آوازی میگم تون یک دقیقه ما معلومات اپراتیوی تو اینکه براتون وضعیت کم ترک یعنی روشن‌تر شود. تو اینکه نگه که من هوایی گپ زده هستم که این خبر شما ایجام نمیشنوید. خب اینای مردک چینم دوره. خب واحدوف بهرام غلامعلیویچ سال تولدش 7/12/1991 زاده شهرینو کارمند وزارت کارهای داخله. در یکی از عملیات‌هایی که برای بازداشت بچه‌ها رفتگی بود هستند چند نفرش معلوم نیست، ولی اینا میروند اول میقپنن بچه را. وقتی قپیدن بچه‌ها مردنی میزننش. همین کارمند وزارت کارهای داخله را هم آدمایی که باید این قپشون یعنی این میزننشون هم بچه‌ها میزنن میره. خب چشمش میکنه مهم که چیکارش میکنه میزننش کارمند وزارت کارهای داخله را. بچه میگریزه میره و آدم بازداشتش نکردن و شکلی بازداشت فعلا چخیله میروند اول به قپم بازداشت میکنن. هر صبح از مسکو بعد شنبه ریس است. در همو ریس میبرن آماده میکنن میشنوننش خلاص دیگه توقیف نمیکنن که یک روز دو روز سه روز بگذره تا قضیه دیگر دیده شود. اوزی وزارت کارهای داخله در مسکو انا همین راه و اسلوب پیش گرفته که میروند نفر مورد نیاز بازداشت میکنن میگیرن میورن بعد میکنن در هواپیما روانش میکنن تاجیکستان میروند. ولی این یک قدم شیربچه رفته است که نمی آدم شهری نو بوده است کارمند وزارت کارهای داخله واحدوف بهرام غلامعلیویچ. این خبر ای تاجیکستان ای عرسی یعنی از بو فکر نکنی را کدام بچه عرسی هستن. این خبر ای دستگاه وزارت کارهای داخله از دوشنبه ای شیربچه‌های وزارت کارهای داخله روش کردن که بفهمه که انمی کار در مسکو شدگی. یعنی این یه معلوماتی دیگه برای شما تا اینکه بفهمه که فعلا مقامات تاجیک در روسیه چیکار کرده هستن. میروند میقپن آدم بعد میگیرن بارش میکنن روانش میکنن. یا وقت عبید میگم که در شنبه ای بچه توجیه. حالا اینجا ببینید برادر محمد اقبال و برادر الهام جان، وقتی که شرافالدین گدایف در تاجیکستان بودند در بازداشت بودند و چند نمایش‌ها داده میشد از خدایی دادنشون در خانهشون و هاکذا نمایش‌ها داده میشد و بعضی از خبرها از خود شرافالدین آماده رسیده می ایستاد. یادتون باشد یک استاد جدی تشکیل شدگی بود. یک استاد جدی تشکیل شدگی بود که اون شبانه روزی کار میکرد. درست است؟ از طرف ما بله درست است. چون حتی از بیرون کارشناسان را دعوت میکرد، از اونها مصلحت میپرسید، مشورت میپرسید، مشورت آنها رو میگیرید و هاکذاها. از این خبر داشتیم. حالا ببینید آیا همین گونه یک استاد جدی میتواند پیمان ملی تاجیکستانی که مخالفی در اروپا برای آزادی عزت امان تشکیل کنند، کارشناسان خارجی را از نمایندگی های سازمان دفاع حقوق بشر دعوت کنند و با همراهی آنها یک استاد جدی تشکیل شود و مبارزه سر شود؟
بله الهام جان که شما بیشتر با سازمان های بین المللی همکاری میکنید، فکر شما چی است در این باره؟ بله аллакай чунин машваратҳо ҳам дар паймони миллии тоҷикистон шуда гузаштааст, на танҳо имрӯз ё дирӯз аз ҳамон рӯзе ки иззат амон боздошт шуд, чунин машваратҳо буд ва тамоми он масъалаҳое ки марбут ба иззат амон ҳаст ба созмонҳои байналмилалӣ расонда шудааст. Фақат аз ин ҷо баъзе нафарҳои масалан аз наздикҳои иззат амон, худи фарзанд, модараш ва дигарон талаб карда, онҳо ҳамон умеде доштанд ки агарчанде ки паймони миллии Тоҷикистон ва худи ин бародароне ки дар инҷо иштирок доранд касе бовар надошт ки иззат амонро озод мекунанд. Шахсан ман худам бовар надоштам, вале ҳамеша вақте ки паймони миллии Тоҷикистон ва ё ҳар касе ки ситод ташкил мекунад, اون همیشه دخالت از جانب خویشاوندان، از جانب فرزنداش میشود و اونها خیلی به خیلی التماس میکنن، خواهش میکنن که به همین قضیه آلوده نکنن خودشان رو، چون که امنیت یا مقامات های دولتی، مقامات های قدرتی به آنها 100% گارانتی داده است، یعنی که کفالت داده است که همین نفر به آزادی میبراید. چرا ما ستاد جدی رو در مورد شراف‌الدین خیلی مثلا جدی بود؟ به خاطر آنکه شراف‌الدین خودش پیش از سفر به روسیه طلب کرد از ما که هر حادثه‌ای که میشد در دست شما همین حجت‌ها هست، باید شما همین کارها رو باید انجام دهید. هر کس دخالت میکند اون دخالت نادرست است. حتی مادرم و حتی از نزدیکان من اگر هر چی که میگم و حتی خودم در تاجیکستان ضد شما برآمد میکنم، شما به خواهش میکنم که شما به قضیه من دخالت نکنید. شما حتما باید در قضیه من دخالت کنید. به خاطر این یک طرفی مسئله، به اندیشه من یک طرفی دیگری مسئله این بود که یک مسئله مثبت، یک طرفی مثبت همین قضیه این بود که خود شراف‌الدین نوبت از همه مشکلی ها یکی داشت، با ستاد همکاری میکرد، اینفرماسیون میفرستاند، بعضی از معلومات ها رو گسیل کرده میستادن خودی شراف‌الدین و یک همکاری وجود داشت. حالا ببینید پیوندان اکای عزت امان بیشتر از اون که به دوستان عزت امان باور کنند به مقامات بیشتر باور کردن. بله افسوس که حتی پسری عزت امان برابر کرد، گفته خواهش کرد که دیگه مخالفین و هکذاها، همین چیز برعکسش شد. حالا باید پیوندان عزت امان باید هوشیار شدگی باشند و یعنی از همین حالت امروزه هوشیار نمیشوند. در تاجیکستان پیوندان هیچ کس هوشیار نمیشوند. یک جنبه مثبتی اگر شراف‌الدین گدایف این بود که با ستادی در اروپا داشت همکاری میکرد، نوبت از مشکلی‌های به سرش آمده، فشاری که بالای شراف‌الدین گدایف بود شاید بالای عزت امان نصفش نباشد. لیکن حتما یک راهی همکاری رو میافت و اینفرماسیون ها آماده میرسیدن. اما ببینید که بیشتر پیوندان عزت امان به همین حکومت باور کردن. حالا این حکومت بالای اون که بجای اون که به اهل باورش یک کمی تخفیف بیارد، یک کمی سبکی بیارد، برعکس به 2 سال زندان محکوم کرد. یعنی برادری عزیز محمد اقبال صدرالدین، حالا ببینید چی امکانیت های وجود دارد که در نهایت هم پیوندان عزت امان و هم همکارانش، مهاجران و عموما مخالفین و آنهایی که آزادی عزت امان را میخواهند به یک فکر بیاید، چی امکانیت های وجود دارد؟ خوب، من بار دیگر میگم که در مورد آزادی عزت امان حاضر تشکیل نمودن ستاد، تشکیل نمودن هر چیز دیگر حکم صادر شده است و این هشداری خیلی خوبه برای اون افرادی که بازداشت میشوند و نزدیکاشون میگه که صبر کنید، تو اینکه ما را وعده داده که عمل ساک خوب بود، برا گفتیش ما را آزادش میکنن، اگر دخالت نکنی، دخالت کردی آزادش نمیکنن، همین فریب میکنن مردم، یعنی که میگن زندانشون میکنن. و همون خاطر من بارها هزارها بار تکرار کردم که هر نفر از شما بازداشت میشود، یعنی که اولا با خود خانواده باید این ارتباط داشته باشه قبل از اینکه اون ملی و فرامیلی شود. چگونه؟ من بچه همون آدمی بازداشت شدم،
یکتاش داماد شه، یکتاش دودر شه، یکتاش عمک شه، اون بچه داره، تقا داره، فلان داره، همه اینا جمع شدن باید بخزن برای آمریکا آزادش کنه، تمام آزادش کنه. بعد جمع شدن مردم در اطراف اونها بیشتر میشوند. یک زمینه همین گذاشته چیزی که برادرای بدخشانی دارن نداره همین تاجیکی مو، همین بدبختی مو. پدر شبه قپن میبرن 7-6 دست. ما بچه دارم، زن دارم، یکی من برم جمع شم، زنی من بچه مشکو میکنم. او خدا جان تواس کنه، پدر تا قبیدن بردن، وقتی تی 6 یاقی پگای که ترم قپن میبرن، بچه ترم رنگی تو میگم میگه پا. بله بچه یک شبه ببینی رنگی مرغای شیشتگه پیشو میلاد اساسدار سر ولی او رستش کرد از 10 سال 20 سال دیگه با چی پیشو میلادش میگوخی؟ الله لعنت کنه پیشو میلاد تاخیگی. ایمان داری تو؟ تا پدر تا هم برادر تا همون احترام داره که آخی تو برد از رستش کرد از با پیشو میلاد میگم. باز یه شپلا خود بزنم میبروی میگوی دولا محمدی خود 1000 بار اقرارات میکنی برای میدونی که من ارمی هم لسه ندارم. کجای ناموسی بعدش. من بار دیگر میگم که تمام قضیه هایی که بازداشت میکنن نزدیکاتونه خودتون جمع شه بره، زن فرزند هر چیزی داره بخیز جمع شه بره، همه شما را اونا رس نمیکنن. وقتی که همین کار اگر دما ریواج شوه کو دیگه مقامات میترسن یگون کار تری کنن. تو برای بشه خب کنه ما را پیشوای ملت گفتگی که روحویش میکنن. پیشوای ملت قور ملت کنده است. این بدبختی ما دیگه در این مسئله سیتاد یگون فایده نداره. تنها و تنها دعا کنه که رحمان و عرق یگان روز کمتر بخوره یا یگان خواب ببینه یا یگان خیلی خشپالی بشینه یگان فکر در سر بزنه. این دیوانه که حیوانه که یکی دستش هم فکر میزنه، یکی میخزه یا فکر میکنه، یکی همین دیوانه هشار شد 15 منوت 20 منوت، یکی دست عقلش در سرش در اومد، یکی گپ یگان کاسه گرفت، بعد امکان داره که وضعیت عزت همون تغییر کنه. دیگه یگانه راهی که این ملت میتواند کنه از امروز این قضیه باید درس برای ملت باشه. چگونه درس؟ وقتی قپیدن یعنی نزدیک 15-20 کس بری جمع شه. یزگلامی مولوی عبدالله یزگلامی را قپیدن، خطیب برادرش همه خب کاریش که هیچ نمیگه. 20 نفر 50 نفر یزگلامی بخیزه بره اخی بدر همونجا را بگن چیکار میکنی؟ بگو چی درستش کرده؟ در برابر تو بدون که مردم با تو جمع میشوند. وقتی دید حکومت همین تجمع مردم، رحمانوف یگانه از چیز میترسه، از تجمع مردم. رحمانوف یگانه از شخصان میترسه که 5-10 نفر او را گوش میکنه. همیشه بفهمه خطر رحمانوف این مقاله نمیترسه. رحمانوف میگنش که فلانی ژورنالیست بعضی دیدی فلان چیز نویس، همه است ما خودم که خوندن نمیتونم، مردم هم نمیخونم، همطوری میگفت است فلان میگفتن که فلان آدم در نوار بعضی دید گفت زد میگفت اوه انا میره ما دیدم میتونم فهمیدم، مردم هم میتونم فهمیدم. فهمیده سه کما تکونو یولا علیکم، تطبیق همین حدیثه. هر چنونه که باشه خداوند بر شما هم خیلی حاکم میاره میمونه. مقاله را مینویسیم کاملا هم مسئله را مینویسیم، هیچ مردم کم میخونش، همون را میگیرید در ویدیو میکنید 300,000 آدم تماشاش میکنن. برای چی؟ برای مردم ما خوشی خوندن نداره. برای همین خاطر میگم رحمان چیزا میترسه. کیف یکون المربی تکون مربا. ها یا چیز همینه دیگه. یعنی که این چیزی هست که معین است. ما رحمانوف از نوار میترسن، از شبکه تلویزیونی به مانندی یادرنی اروژه میترسن. اگر بگن در تاجیکستان یعنی که شبکه تلویزیونی یا که یوتیوب یا همین محوره، رحمانوف با تماما میترسیده است. اگر دیاتون باشه حتی شبکه فارسی زبان رو کسی که در ژارگون گپور آزادی گفته میشه بیای ما در همین مسئله دخالت نکنیم. یعنی رحمانوف از شبکه تلویزیونی میترسه و از تجمع مردم میترسه. اگر برای هر کار 20 کس 40 کس جمع شد رحمانوف میترسه از او. برای همین است که در قانون تنظیم در آوردگی جمع شوی مردم، آمدن مردم، یکی از بدبختی‌های دیگرش بود که در جنازه دملو حکمت الله ملا را روز کرد. برای چی؟ برای تجمع بود. برای چی رفتی تو جنازه گفتنی گپای؟ برای چی رفتی تو صحبت کردی گفتنی گپای؟ یعنی رحمانوف از تجمع میترسه. خوف رحمانوف، عجل رحمانوف همین جمع شوی مردم است. و سوم چیزی که رحمانوف میترسه افراد سرشناس و معروفه که در اطرافشون 10 نفر میتونه جمع کنه. بله درست برای است. اینکه او جاش هم میدونه که جاش هم میگیره. امکان جو ای رئیس یا جماعتی که 10 نفر گوشش میکنه گفتگی که او را ای وظیفه بگیره، یا رئیس جماعت مونه که هیچ که او را گوش نکنه، ممقورترین به ایمانترین، یعنی که یگان کس احترامش نداشته باشه انا او را رئیس جماعت مونه. برای که مردم در اطرافش جمع کردن نتونه. حالا نظر این دوی دیگر رو بشنویم. شراف‌الدین شوکت جان نماز شام شد، من خارج میشم ان شاء الله. تشکر زیاد به شما برادر عزیز، زنده باشید. حالا
پیش از شراف‌الدین بسیار گپ زدیم شما خاموش ایستادید. پیش از شراف‌الدین مثلا من دو سه حرفا بگم با یک مشورت دیگر با چند نفر دیگر با تلفن دارم بعد منم مرخص شوم اگر برادر دوستانی که در انتظار پایوندان عزت امان چیکار میکنند بغیر از ممکن است بله بغیر از اونه که محمد اقبال اینجا گفت و پیشنهاد برای مردم کرد جایی است و قبول است. من به پایوندان عزت امان چی میخواهم؟ واقعا آنها درد دارند، رنج دارند، آنها این کار رو انجام داده میتونند. یکم مراجعت با واسطه سازمان های بین المللی یا مراجعت با خودشان به کمیته سازمان ملی متحد آید به بازداشت های غیر قانونی آنچنانی که به زید سیدو و محمد علی هید و ده ها نفر دیگر کمیته سازمان ملی متحد به بیگناهی آنها قرار برآورد توصیه داده است به حکومت تاجیکستان فرستاده است میتونند با آنها مراجعت کنند یعنی از لحاظ قانونی و حقوقی و میتونند چون مثل دیگر برادرها و آنهایی که امروز ایندیویدوالی فیزیکی یعنی که شخصا خودشان کیسا دیلها رو تحریک کردن به خاطر دادن سپاردن امام علی رحمانوف به سود بین المللی. قضیه عزت امان خیلی قضیه خوب است، تاثیررسان است به مراجعت کردن به دادگاه بین المللی و اون کیس ها رو هجرت ها رو قرار سود و همه آنها رو قرار سودی که در تاجیکستان شده است آنها رو جمع آوری کند و با یک ادوکات میتونن به سود بین المللی مراجعت کنند. این البته خیلی دشوار است ولی این پیشنهادها رو من در اینجا میگویم میتونن از لحاظ حقوقی و قانونی اینها رو انجام دهند. اما آزاد شدن عزت امان خیلی دشوار است به خاطر آنه که خیلی که گفتم وقتی که انتقال قدرت نزدیک و نزدیک می شود و خیلی دشوار است که یک زندانی را آزاد شود برعکس آنها زندانی را میکشند گفتند و هر یک نفری که مخالف در خارج است اگر پیشتر 5 نفر را به خاطر نابود کردنش فرستاده باشد امروز شما بدانید که 10 15 تا 100 تا چند نفر دیگر را برای از بین بردن مخالفا فرستاده است. این تنها به خاطر آن است که انتقال قدرت به نهایی آمده رسیده است. به خاطر همین آزاد شدن عزت امان خیلی دشوار است. چونانه که محمد اقبال پیشنهاد برای مردم کرد است ولی از لحاظ حقوقی باید پایوندان اینها ناترسیده این کارا را انجام دهند و ناترسیده با ما همکاری کنند یا با یگان سازمان های بین المللی همکاری کنند دو قضیه عزت امان را به سازمان های بین المللی و یا بالاتر برده رسانیم. تشکر زیاد برادر عزیز، سلامت و سلامت باشید برادر عزیز. حالا شراف‌الدین گدایف چه گفتنی دارید بعد از برادر شراف‌الدین گدایف؟ تشکر برادر عزیز. من یک چند نکته را در مورد همین بازداشت و به زندان کشیدن عزت امان پیش از همه یک ضرر کلان این به مهاجران مهنتی تاجیک می شود چون که عزت امان این یک خط مقاومت برای برقرار کردن حقوق‌های مهاجران بود و این یک امیدی برای حمایت کردن از حقوق‌های خود مهاجران مهنتی تاجیکستان همچون یک نفری آبرومند و یک شخصیت استفاده میشد و همچون یک رمز مبارزه برای برقرار کردن حقوق مهاجران مهنتی تاجیکستان در روسیه کار میکرد و این رمز مبارزه و این مقاومت این رمز مقاومت مهاجران بر علیه قانونشکنی مقامات های قدرتی روسیه بالای برج نیما و میلتگراهای روس و کارفرماهای به انصاف این مقاومت اینها رو در مقابل آنها شکست و روحیه مهاجری تاجیک شکسته شد. این علاقه نبود عزت و شکستن عزت شکستن ده ها و صدها نفرها به مثل عزت بودند که میخواستند از حقوق خودشان از حقوق مهاجران از حقوق دیگران حمایت کنند. یعنی این روحیه آنها را در مبارزه بر علیه قانونشکنی های مقامات روسیه شکست. این هر ملتی که خودش احترام میکرد به این جنایت به این خیانت دست نمیزد و این رحمانوف است که به این خیانت دست زد و مهاجرین را روحیه اشان را در مقابل تمام قانونشکنی های روسیه شکست و آنها را حالا
همچون یک نفرانی روح شکسته هر طوری که مقامات‌های روس خواهند استفاده میبرند باشان پایمال میکنند. و دوم که اگر که حکومت تاجیکستان یک کمتر به مهاجرین مهنتی تاجیک احترام میکرد، کمترک بسیار نه هیچ وقت ایزد امان رو زندان نمیکرد، بلکه در ایرپورت در میدان هوایی با گل و گلدسته پیشواز میگرفت اگر این عمل شده به مقامات روسیه میشد و این روح بلند میکرد دیگر حامیان حقوق را در روسیه که آنها برای حقوق مهاجرین تاجیک آموده بودند که جانشون را فدا کنند، آموده بودند که هر کاری رو که برای منفعت مهاجران بود حمایت میکردند. در این صورت یعنی یک نیروی حمایت قوت دهنده و یاردم کننده برای مهاجرین میشد. اگر شما اهمیت داده باشید وقتی چوبکینا را پناهندگیش بکار کردن در روسیه و خواستن که دیپورتش کنن به کشور خودش، گفت که من به کشور خودم نمیرم ازبکستان. سفارت ازبکستان آمده در خود میدان هوایی پاسپورت داد برای چوبکینا. برای چی؟ به خاطر احترام مهاجرانش، این احترام دولتش. یعنی یک نفری که از دولت خودش گریخته گشته است، بیرون است از ازبکستان، ولی کشور ازبکستان اومد چیکار کرد؟ به خاطر چی؟ به خاطری که در مهاجران خدمت کردگی است زیاده. اما حکومت تاجیکستان خودش مبلغ گذاری کرد، عزت امان رو دزدید و روحیه مقاومت و مبارزه را در برابر پلیس های ناحق و قانون شکن و ظالم روسیه چیکار کرد؟ دست دراز کرد و آنها دیگر بالای مهاجرین ما. این پیامد بدبخترینی که رحمانوف خیانت بالای 2 میلیون مهاجری که در تاجیکستان با عیب و خیانت این خانواده و اوباش رحمانوف آنها گریخته به روسیه رفتن، این خیانت بزرگترین علاوه بر این بود که این خیانت بزرگ بر هر یک مهاجری تاجیک در روسیه کرد، به هر خانواده تاجیک در تاجیکستان کرد، به هر یک فرزند این ملت تاجیک کرد. این بدترین خیانت و بزرگترین پیامد و ضرری که حالا ما نتیجهش رو بدتر خواهیم دید که ملت تاجیک را روس‌ها چقدر باز هم زیر پا میکنند، باز هم بیگناه و کنج زندان میکنند، بیگناه میبرند تجاوز میکنند، بیگناه ملت تاجیک شتکش میکنند و بیچاره و در بدر میکنند. انا همین حال را رحمانوف بالای ملت، رحمانوف بالای فرزندان این ملت در غربت در مهاجرت انا همین رحمانوف آوردگی است. به این خاطر است که انا همین خیلی وقتی که کشور ترکیه را ببینید مبلغ گذاری میکند، تشکیل میکند، خودش نهادهای سپسوژ تشکیل میکند، ملت در خارج کشور تحت اداره میدارد، حمایت میکند، در اونجا مبلغ جمع میکند، برای یگان آدمی نو می آمده که کمک میکند، برای تجارتش کمک میکند، تمام راه را استفاده میبرد که شهروندش در خارج کشور چیکار کنند؟ رشد کنند. در خارج کشور رحمانوف چیکار میکند؟ کار میکند که شهروندش سرکوب شود، تجاوز شود، ظلم ببیند. در تاجیکستان هم ظلم ببیند، در خارج کشور هم برود، در آنجا هم ظلم ببیند. این سیاست رحمانوف است، این خیانت بزرگ بالای ملت تاجیک است. دیگر در مورد قضیه عزت امان که همه میداند که این پدرلعنت رحمانوف عزت امان را بیگناه زندان کرد. فرمایشگر این جنایت رحمانوف، رستم و دیگرها هستند، خانواده رحمانوف است. مسئولیت این جنایت بزرگ را، آدم ربایی، به زندان کشیدن عزت امان را، مسئولیتش را امومعلی رحمانوف و رستم امومعلی و خانواده ای دارد. و دوم که عزت امان زندانی نیست، عزت امان گروگان خانواده رژیم خونخوار امامعلی رحمانوف است، رژیم بدبختی خانواده رحمانوف است. عزت امان زندانی نیست، هیچ قانونی برای عزت امان زندان محکوم نکرده است، هیچ دادگاهی نبود، این دادگاه نبود، این مرافعه سودی نبود، این مرافعه خانوادگی بود، این مرافعه رحمانوف بالای عزت امان بود، این مرافعه رحمانوف حکم کرد بالای عزت امان، این مرافعه نبود. در تاجیکستان دادگاهی وجود ندارد، در تاجیکستان پلیسی وجود ندارد، امنیتی وجود ندارد، همه شاخه های حاکمیت دولت
дар зери дасти хонаводаи Раҳмонов ҳамчун як дастгоҳи амалигардонӣ орзу ва ҳавасҳои онҳо шудагӣ аст. ҳама ғуломи алқабагӯши хонаводаи режими Раҳмонов шудагӣ ҳастанд. дигар ҳеҷ мақомоте дар Тоҷикистон вуҷуд надорад. мардуми Тоҷикистон барои барқарор кардани ҳокимият дар Тоҷикистон ҳокимият вуҷуд надорад. ягон ҳокимият нест, беҳокимиятӣ аст. мардуми Тоҷикистон барои барқарор кардани ҳокимият дар Тоҷикистон бояд чикор кунад? талош кунад. ин беҳокимиятиро, ин низоме ки аз як гурӯҳи ҷиноӣ ташкил шудагӣ аст, ин низомро комилан аз байн бибарад ва як ҳокимияти қонуниро дар Тоҷикистон барқарор кунад. ташаккури бисёр бародар Шавкатҷон. زنده دیگر باشید بدون به‌احساس این خانواده کثیف را صحبت کردم. تشکر به شما برادر عزیز. زنده باشید، سلامت باشید. حالا یک زنگ از واتساپ قبول میکنیم. الو Да. بفرمایید. Салам алейкум. و علیکم السلام. صدای خوشتان را شنیده خیلی خوش شدم. خوش آمدید به برنامه ما. بفرمایید خاله جان. Майрамби Шарифзода. Да, независимый общественно-политический деятель Майрамби Шарифзода. Вот я слушаю все, что говорят. Мне десятки, сотни, тысячи поступает звонков о том, что перевести смысл всего сказанного на русский язык. Вы мне позволите? Бале, бифармаед. Салам алейкум барои ҳамаи шумоон. Парвардигор ҳамун памятники кушода кардагӣ аст. дуои модар, дуои модарои тамоми дунё занад хунхори худозадагӣ қатъи авлоду аҷдодаш нобуд кунад. Просто слов никаких нет. Уважаемые таджикистанцы, уважаемые граждане, уважаемые люди, человеки, каждый из нас, Изат ОМОН, нас 10 миллионов граждан Таджикистана, и мы все Изат ОМОН, и все те граждане Таджикистана, которые сидят по сфальсифицированным, надуманным уголовным делам незаконно в тюрьмах Таджикистана. Для этого мы обязаны создать национальную идею. Национальная идея должна заключаться в том, чтобы мы обращались к вот таким грамотным людям, которые сейчас ведут эту передачу, написать петицию во все эти международные правоохранительные, правоохранительные организации по освобождению не только Изата ОМОНа, но и всех незаконно осужденных граждан в тюрьмах Таджикистана. Вот чтобы вы все знали, в Таджикистане никакой власти нету, никакие министерства не работают, а верхняя и нижняя палата смотрит в рот этому людоеду Эмомали Рахмону. Поэтому много то, что сказали в течение 2 часов, я все эти слова их не подтверждаю. Нам нужны здесь аргументированные факты. Голые аргументированные факты, которые имеются повседневно в жизни таджикских трудовых мигрантов, где бы они ни находились. Это ужас, это состояние, это нищету, это рабство привел на нашу голову этот проклятый Богом и людьми Эмомали Шарипович Рахмонов в течение 30 лет. Люди скитаются, люди голодные, холодные, люди умирают, никому не дают
свободы слова говорить ни журналистам, ни общественным деятелям, ни одному человеку нельзя рот открыть. Слава Богу, что существуют вот эти передачи, которые вы создаете за пределами России, за пределами, как говорится, Таджикистана, где можно что-то сказать. Вот, значит, еще раз прошу вас создать национальную идею по освобождению Таджикистана и таджикского народа от 30-летней рабской положения таджиков. Чтобы этот проклятый Эмомали Шарипович Рахмонов со всей своей семьей, который полностью захватил власть, со своими дочерьми, сыновьями, зятьями, родственниками жены, захватили абсолютно все заводы, фабрики, захватили электроэнергию, даже воды. Ну, дальше о его преступлениях, если будем перечислять, то не хватит ни одной статьи, не только Уголовного кодекса Таджикистана, но и всех статей уголовных кодексов мира. Почему? Потому что какие только преступления не совершаются в этой семье. Почему? Потому что в 2009, 2099, 2003, 2010 году незаконно произведены изменения в Конституции в пользу этой семьи, в пользу этого людоеда, этого диктатора, этого, извините меня, насильника не только Конституции, но и насильника всех граждан Таджикистана. Я очень правильно говорю. Он мало ли что совершает массовый геноцид, то он еще насилует людей голодом, холодом, без света, в темноте. До каких пор это все можно терпеть? Давайте, люди, просыпаться, хватит вам. Давайте голос свой поднимать. Где ваш дух? Кто-то должен этим заниматься. Вот мы, женщины, мы ведь не боимся, говорим, называем свою фамилию, имя, отчество, кто мы такие, где мы находимся. И Бог нас милует, потому что Бог любит правдивых людей. Бог есть правда, Бог есть справедливость. Поэтому мы сейчас должны все объединиться вокруг здоровых сил общества Таджикистана, поднять вопрос. Это должна быть наша национальная идея. Освободить всех таджиков Таджикистана, граждан Таджикистана от этого президента, который в течение 30 лет занимается самым настоящим каннибализмом, людоедством, убийством, массовыми, как говорится, репрессиями, массовым геноцидом своего народа. Кто ему дал это право? Потому что мы все молчим, боимся голос свой повысить. Не бойтесь, люди, проснитесь, потому что сейчас вы 30 лет в рабстве. Мы страдали от кого? Мы страдали от многих в истории Таджикистана, поэтому мы оказались так высоко в горах. Если сейчас мы эту историческую ценность опустим, то мы еще на 3000 лет не можем называться ни таджиками, ни таджикистанцами. И опять будут нас гнобить, убивать, уничтожать. Вот поэтому я призываю всех матерей, всех отцов, всех дедушек, бабушек, всех матерей. Сколько слез матери проливают, когда их детей незаконно сажают в тюрьмы. Сколько женщин, матерей с ума сходят по своим убитым, возвращающих в гробах трудовых мигрантов.
сколько семей разрушается, сколько остается сирот. А это никого не трогает, ни министров, ни президента, ни его семью. Почему? Потому что они уже как пиявки вцепились в этих граждан Таджикистана на трудовые деньги, занимаются кровопийством, но больше слов нет, чтобы описать все их достижения, все их заслуги, в кавычках. О бас будагис ин хунхори, бас будагис ин одам кучи. Худо шариат задаги, Мамали Рахмонов бомегом, бахуда як саволте, то худа кияски. Гирда атрофиот киян. برای چی؟ تو با مانند خدا تنها عوضم بالله من الظالمین گرفتی و تمام مردم تاجیکستان هم میکشی، نابود میکنی، به خانه و بیدر میکنی، به وطن میکنی. تا با که این کارات؟ او همین دوزی هم 5 سالای، 10 سالای، 3 سالای، 7 سالای، 30 سال شده، 30 سال شد. نبیرهات آدم خورشیدگیان، آدم کشیدگیان. تا با که تمام جنایتی که در دنیا صادر می شود در اولاد و اجداد تو، در خانواده تو صادر می شود، کی جواب میده؟ Семья Эмомали Рахмона неприкосновенна. Да кто выдумал эту дурость? Знаете, все эти законы пересмотреть, аннулировать, чтобы он нес ответственность перед всеми преступлениями, которые совершал со дня прихода, со дня того, как его этот проклятый яшер Ислам Каримов вместе с Квачковым и вместе с другими людьми привели к власти в Таджикистане. Квачков сознает полностью, Владимир Васильевич, свои ошибки. Если сейчас бы он был при исполнении своих обязанностей, он, конечно, единолично пошел бы, разобрался с этим людоедом, с этим проклятым Рахмоном или Мамали Шариповичем Рахмоновым. О каких его достижениях еще можно говорить? Да. Ташаккур зиёд ба шумо. Вот я вас очень прошу, пожалуйста, начиная с меня, я именно, Изат Амон, каждый из 10 миллионов граждан Таджикистана, Изат Амон, я и каждый из этих 10 миллионов граждан Таджикистана, это политические люди, которые незаконно сидят, не только политические, а по сфабрикованным уголовным делам, которые не могли откупиться, сидят в тюрьмах. Сколько их убивает, никто их не защитит. Марк Байнхели президент. Мурдана Бехай Айрус. Ягон хайвон корана мекунад. Ташаккур зиёд ба шумо. این نفر خطا نکنم اگر سینشان به 86 رسیدگی است. حالا میخواستند توسط استریمیارد اینجا با سیمایشان درآمد کنند، ولی یک نفر سال خورده هستند، صرفم نرفتند که توسط استریمیارد اینجا وارد شوند، تنها توسط واتساپ زنگ زنند. ببینید یک نفری سینشون از 80 گذشته که در مهاجرت و در غریبی هستند، همین مسئله، همین قضیه بی‌طرف گذاشته نمیتواند. یک نفر پیران سال را بی‌طرف گذاشته نمیتواند. جوانان ما، این خاله ما از من و شما، این مادر ما از من و شما پرسیده شدند که ما دل داریم یا نه؟ شجاعت، جسارت ما کجا شده؟ ناموس شهروندی ما کجا شده؟ به این سوال ها ما جواب داریم و گفته شدند که باید هر یک شهروندی 10 میلیون نفری تاجیکستان باید عزت امان باشد. عزت امان بودن یعنی چی؟ سر نسپردن به این ظلم،
به این ظالمان و تن ندادن به این ناعدالتی ها سرخم و زبان کوتاه نبودن است. برایم تشکر میکنم به این مادر عزیز که در این برنامه ما شرکت کردند و حرفای دل خود را بیان کردند. بار دیگر تشکر و امیدوارم همین خیل در برنامه های دیگر ما هم شرکت خواهید کرد. حالا یک نفر با نام عزت در استودیو هستند. بفرمایید برادر عزیز. یک دقیقه وقت دیگر تید. معلش خب برادر عزت یک دقیقه دیگه وقت پرسن. اینترنت را تماشا میکند و تمام معلش مردمی که از این استفاده میبرد خدا عمر دراز دهد. سلامت باشیدون. رحمت. بفرمایید. Слушаю вас. Я никуда не ушла. بفرمایید. Вы мне даете слово? Алло. گپ زنید. یک دقیقه دیگر گفتید گپ زنید. Хорошо. Желаю всем гражданам Таджикистана, всем таджикам на свете здоровья, радости, счастья, веру в то, что скоро, очень скоро мы избавимся от этого диктатора, от этого людоеда, от этого кровопийцы, от этого мразя, который 30 лет пьет кровь таджикистанцев и заставляет почти 3 миллиона людей трудоспособных, специалистов всех отраслей выезжать в другие страны работать. Это позор ему. بله تشکر. زنده باشید. Всего доброго, до свидания. تشکر زیاد به شما. عزت بفرمایید. عزت. السلام علیکم برادر شوکت. و علیکم السلام و رحمت الله و امیدوارم برکاته. خوب هستین. تشکر به شما. خوب هستیم. بفرمایید. سلام به خلق موجود، سلام به شما. قضیه عزت همون این معلوم بود که عزت همون داخلی زندان میکنن چند سالی میخوان هم قدر باور سال زندانی میکنن. در اینجا در قضیه عزت همون این رو با فکر من تقدیر کرامت شریف انتظار است. اگر خلق یگان شورش یگان چی نکند این رو هم ممکن در مدت 1 سال 2 سال دارند. همین باید خلق یک تظاهرات یگان میتینگ یگان چی شود. بله تشکر به شما. جگه بفرمایید. جگه هستید اینجا؟ کولا 24 بفرمایید. سلام علیکم آقای شوکت. سلام آقای برادر همه. خوبه دیگه؟ تنج سلامتی خوبه؟ تشکر به شما. بفرمایید برادر عزیز. آقای شوکت ما استعفا ما بگم آقای استعفا خوک свинья گفتی это امام правильно сказал que это свинья блядь استعفا بعد برادر همه آقای شوکت باید برنامه دمی عزت همون خدمتاش هم میمونی در اوج آدمای بسیار در این برنامه رایکو کم نمیدونم گپ بزنن اما را نشون میدادی میتفتن خچونا میدیدن که ما را وقت اردن که باید ببرین گپ بزنیم همه را باید میدیدن خچون باید رایکو کم باید برنامه را برای اشتراک کنن. زنده باشید. استعفا رحمانов استعفا свинья блядь خوک بلا خای خوک بلا باتری خوک حالتون بخدا. تشکر زیاد. جگه هستید شما؟ ای برادر سلام علیکم. دایم گپشان تیار است. تشکر زیاد. بی‌نهایت انسان. جگه بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله. خب اولا استعفا با امام تپک و آزادی با اکه عزت امان و همین را گفتنی هستم که ایها فکر نکنن که با را بردن عزت امان و کرامت شریف و دیگر چند برادران دیگه که شهیدشان کردن ایها فکر میکنن که همه خیلی کشتن میگیرن و دولت یا باقی میمونن.
ایرو حیاتون رو لنکی خونی ویا انشالله در زمین نمیمونه او برادری که شما اونها به قتل رسوندین تو حاضر شکار کرده سه حیاتون رو که انشالله روز شما را نزدیک شده سه اما انشالله من میخوام گفتنی هستم که به این دیکتاتور که ما تاریخ گذشته ما در کور نیست برای ما تاریخ گذشته ما این تاریخی که در پیش چشم ما گذشته ما دیدیم که قذافی را چخه کردن ما دیدیم که صدام حسین را چخه کردن دیگه چیزا که وای ها اگر که 100 سال دیگه اگر این دزدی کنه پول وای رو جمع کرده نمیتونه 100 سال دیگه دزدی کنه لیکن عاقبت وای چی شد عاقبت وای رنگ هم بزیچه ولی کشتن شد هم رنگ بزیچه ولی خیلی میکنه کشتن رفتن اما انا میتونم یه دیکتاتور بفهم که عاقبت نمو تو یا اروپا را تعریف میکردی میگفتی که بچه‌ها استریش نمونین اروپا میرم ایریش میترسن اروپا روز همین دشمنات همین اروپا نگاه کردی باشه همین چی خیلی بفهمم با گفتی خود در دشمنای خود بگم اما اپوزیسیون ایروتا همین اروپا حمایه کردی باشه همین میخواستم سوالشم که همین اروپا چه خیلی بودم باشه که این اپوزیسیون ایرو شد حمایه کردی همین خیلی بفهم که سگ بفهم که دشمنی تو بدبختانه موان لیکن انشالله همون یک روز تو استفاده برده یارو تو استفاده برده با انشالله در دست همین مردم میسپرن تو تایید نرو که تامیخ باقی میمونی و بازم گفتنی هم که خونی برادرها این خونی برادرای هستن انشالله در زمین نمیمونن انشالله روزی یک جواب خواهد داد جواب داد خیلی جواب میتین انشالله خونی زدن که ناحقی مردم باید بفهمه که همین عزت امان اخی برادر عزیز اخی ما برای که ما همچون یک مثلا مهاجر من میدونم که مثلا چه کمک ها میکنه دستگیر یعنی که چی گناهی سخت کرده باشه میگم خیلی مثلا یگان قاتل باشه یگان کاری وزمین کرده باشه خیلی ها یکی میگه که هیچ پدرانه که اخی پدری که ایتگی دور گرفتگی الباش که یک شخصیتی که به خدا وقتی کرانتین ده اینا باید میلیون بگم چند میلیون اینا باید پاداش میداد که مردم این قپید در وقتی وزبینی مردم یاردم کرد این کاری حکومت بود این باید کاری حکومت باشید که مردم دستگیری میکرد در وقتی کرانتین لیکن همین کاری حکومت همین عزت امان کرد که رفته در همون ایرپورت ها مردم دستگیری کرده همین کاری که باید حکومت میکرد همین مردک یک بگم اودی که بیچاره این مردم مهاجر چیکاره جمع کرده این سوکاره کرده همین مردم تونست که حمایه کنه وقتی بدبخت کجا ناموسه که بدبخت کجا ناموسه ای بدبخت تو فکر نکنی که همین یک دیالوگ ایدم یک توجیر مثال چخیلی که اگر یک مغازین خوراکه باشه فکر میکنن که ریسک همه کم میشه نه که همین چند مغازین خوراکه وقتی که در یک جا باشن یک جا سودا کنن همو سودا میکنن همو ریسک خشه میخوره اوکی تو پدرانه یک آدمی روشن فکر وقتی در پریت باشه هیچ وقت زیان نمیبینه بدبخت وای هیچ وقت زیان نمیبینی ان شاء الله برای هم تشکر زیاد به شما برادر عزیز حرفای پرمحتوا گفتید تشکر به شما حالا رمضان حسینیان وارد شده بودند من با ایشان میخواستم سخن بدم که رمضان حسینیان هستید اینجا رمضان حسینیان بله سلام علیکم برادر میشنوید مرا رحمت الله برکاته بله مرا زنگ زدم بیرون شدم باز داخل شدم موضوع عزت امان آیا برادر جون که من ویدیو کردم بله یعنی برادر عزت امان هم زیاد وای شده حیف کردم برادر این گناهگار اساسی من گپ نزنم میگم امید نمیشه در دل من میکفم میگم گپ زنید بله ای ما خودی ما از وقتی که عزت امان در بیرون بود وقتی که همین مثل خودی ما افیر میکرد من چند دفعه درباره همین مسائل زمین و مرز و یا صحبت کرده بودم در افیرش همین برادرای مخالف خودی ما میگفتن که همین بزی امنیت قطعش گپ نزن همین خودی ما بودیم که امور تگی پا کردیم برادر حکومت فکو نگرفت بردش اگر که ما یک دیگه از یک دیگر همین روز شوکت جان برادر من بعضی میشه که در فیسبوکم بعضی گنرال‌ها را رسمش میمونم حالا ببینید برادر عزیز گپ درباره مخالفین که رفت همینجا بیاید به همین مسئله نقطه گذاریم بله عزت امان بله هرچند خودش آشکارا بعضی از مخالفین تاکید میکرد بله من از مخالفینی که با آنها همکاری میکنم حزب نهضت اسلامی تاجیکستان پیمان ملی تاجیکستان در حق عزت امان یک حرفی خطایی نداشتن بله نه من میدونم برادر بله یک حرفی خطایی نداشتن هرچند عزت امان دایم
فکرش، اندیشش، عقیدهش با پیمان ملی تاجیکستان راست نمی آمد و حرفای خودش را داشت، مستقلیت خودش را داشت. اما نوبسته از همه همین من میدونم، من تا آنجایی که باخبر هستم دوستان ما در پیمان ملی تاجیکستان همیشه خیرخواه عزت امان بودند. اما این رو هم آشکار میگویم که عزت امان هرچند با پیمان ملی تاجیکستان هم عقیده و هم اندیشه نداشت، لیکن ملت را، شهروندان تاجیکستان را از یکدیگرش جدا نمیکرد. بین هیچ کس فرق نمیگذاشت. به همه تماس داشت، به همه مناسبت داشت، مناسبت یکسان داشت. و حتی عادی‌ترین تصمیمی که از طرف سفارت تاجیکستان گرفته میشد، یک تصمیم خوبی برای مهاجران گرفته میشد، اولین شخصی که میبرآمد تشکر میکرد این عزت امان بود. بله راست میگیم برادر. بله، از همین سبب ببینید که امروز ما هیچ کسی نیستم در همین سایه عزت بگیرم. من هیچ خدمتی نکردم، من درباره وروخ مرزو گپ میزنم. لیکن مرا امروز که بعضی چیزا میشه که یا اشتباه یا یگان چی میکنم، مرا الک انا بوزی امنه انا ای شده او شده. وقتی که من برای وطنم خستم برادر شوقت جان، شما بعضی چیزایی که مثلا طرف طالبان افغانستان یک چه عقیده شما را من قبول ندارم، شما مرا قبول نداره، این معنی او را نداره که ما دشمن هستیم باید دیگر بزو یا یک تکفیر کنیم автомат کشیم زدی دیگر معنی او را نداره. لیکن بعضی برادرها هستن که پشتی من زیاد گپا رو میفهمم، هر خیلی تهمتا میکنم مرا، نمیدونم که من کیم چی و مقصدی من چی. از ناحیه استوری که 270,000 اهالی دارد برادر جان، یک من میبرم همین حکومتی که زمین فروخت، دختر ما رو تجاوز کرد، کش دریا د پرتوف، شیرعلی خیرلیفش، علی مردانوفش اومدن همه بدبختیایی که سری مردم ما آوردن. من آشکار گپ زدم، باز امروز من شدم سیاه شدم. این خیلی مخالفای دیگر ما رو تا دستگیری نکنیم، تا دیگر قبول نکنیم برادر، هیچ وقت ما انقلاب نمیکنیم اکا، فهمیدین؟ هیچ وقت. لیکن بعضی برادرها هستن که پشت من یا که در فیسبوک من نوشته میکنن، پشتم گپ میزنن، این کاری بسیار بیجه که ما رو به بدبختی آورده رسوند. روسا هم ما دیگر میفروختیم، ازبک‌ها هم امروز با دیگر هم خیلی میکنیم، رحمانوف رو میفروشیم. یا که اختلاف در بین ما راستی هیچ سیکرت نیست برادر، در بین ما گپ زیاده مخالفین، ما باید دیگر چه خیلی هستیم قبول کنیم برادر جون. شما اگر دیگه عقیده داره دیگرها رو قبول کنید، مثلا طالبان رو طرفداری کنید، من نگم که انا شما رو باید کشتن در کو. اگر که من خواهم که دموکراتی یا کمونیستی خواهم، شما باید مرا انا تو کافر. این گپا رو از بین بریم. شیعگی و مهاگیر و اختلاف در بین مردم است که عزت امان از همین سبب بدبختی ما گرفتن، سپاکوین بردن، سپاکوین 9 سالش دادن. 4 تا بیچاره که میتینگ برآمد، روز میتینگ بروندن، بعضی مخالفین کارتر موندن، 1.5 2 میلیون پول جمع کردن گرفتن. امروز همه آدمایی که عزت بوز میگفتن ابوله عزت امان میلیون کار کردن برادر جون. این خیلی نمیشه و به خدا قسم که در حق یک از زمین شوی. امروز که من میقپم میبرم با میگه هر رمضان یک روز به یک نوکاس بود، اونه که من که 5 سال 7 سال میشه خدمت میکنم در صف مخالفین هستم برادر جون. از همین سبب باید ایران به حساب بگیریم، خامخوری نکنیم، تیز دیگه تکفیر و تهمت نکنیم یا دیگه. حالا اینکه در ما صورت نگرفته است برادر. حالا درباره تو حالا گفتید، اشاره کردید شاید برای مثال باشد که گفتید طالبان جانبداری میکنه، شاید برای مثال بود. اما برادر عزیز ما از طالبان جانبداری نکردیم، تنها طالبان را چندین بار در برنامه‌ها با حکومت تاجیکستان مقایسه کردیم که کدامش خونخوارتر است، کدامش وحشی‌تر است، کدامش وحشت افکن‌تر است، کدامش تروریست‌تر است، کدامش اکستریمیست. اشتباه میکنه اکجا، اشتباه شما رو گم. طالبان برای قوم و ملت خودش جان داد، حکومت ما جان نمیتاد، میکشد ما را. طالبان برای قوم خودش اومد، بیرق خودش بالا کرد، چند سال شد زد. او خطی پاکستان کار کرد، خطی امریکا کار کرد، خطی شیطان کار کرد، و کاری او است. امروز اومد زبان پشتوی خود پیش میکشه. امروز اومد همه چی خوشه. تاجیکستان ما زبان فارسی، ما را حرف فارسی نداریم، ما همه جای مکتب عروسی کردن، همه رقاصه کردن. دینی ما نگفتن، حجاب سیاپوشی از ما نیست، ریش از ما نیست. خودی مرا قپید 2017 من در رادیو آزادی هستم، زد در ریش ما گرفت که تو وهابی شدی. من که وهابی را نمیدونم، وهابیش چیه ایش چیه، قپیدن مردم را ایخه میکنن. از این صورت طالبان را قطع رحمانوف مقایسه کردن یا اشتباهی است که رحمانوف فکر مقایسه میکنیم که کدامش وحشی‌تر است، کدامش پایین‌تر است نسبت ملتش. نه، طالبان برادر پاتریوت وطنشون هستن. من امروز بعضی حکومتی ها را برای طرفداری میکنم، بعضیش که اومد با مردم اسفره کمک، با ورخه کمک، با پدر من کمک کرده است که نیوی قرغیزا را سانکتی میزند و اینیشا
начальник милиси ворух документ мекунам падари мара мебара истифара маҳкам карданӣ баъд генерала як генерала мебинад фаромӯш кардум фамилияша озир Лангариев генерал Лангариев мебинад муроҷиат мекунад ки мара бурдистам маҳкам мекунад ҳамон генерал озод мекунад падари мара мегӯяд ки монани патриота зидди қирғиз ҷангида чӣ бира мебарен даштном кардагиай аз ин сабаб ҳастанд баъзе ҳукуматиҳо ман тарафдорӣ аз баъзе генералҳо кунам ин маъние ӯро надорад ки ман Раҳмонов рафтум сажда кардам Раҳмонову ман видео кардам сураташ алоф задам ки ин сагбача ира ман ҳеҷ қабул надорам тамом ин тема вообще не обсуждается ин темаро пӯшидагию ман Раҳмонов ҳеҷ ке нестай агар ман як ҷода расми ӯро мондум ин маъние ӯро надорад ки ман ӯро қабулш дорам ман қабул надорам бародаро касе ки гӯш мекунӣ касе ки маро апуштум бахилӣ мекунӣ гап мезанем ки баъзе гурӯҳҳо да ман қатъишон будам ака Шавқатҷон ҳамин вақт шуд бугум ки мисли ҳамин Иззат Амон мешам рӯзуш меша шояд ман баъзе гурӯҳҳоро ёрдамшон кардам пулию молию хизматшон иқа кардагим ки ман ҳама доказательствошо дорам лекин баъде ки дидан ки зиёд мара истифода бурдам ман гуфтам не бародарҷоно манам мубориз шумоям мубориз шумо ки хизмати мара намекунед кӯмак намекунед манам наметавонам ҳар вақт шуморо хизмат кунам шумо як хизматгор бошам не мегӯянд ту беиҷозати мо кор накун под контроли мо бош ман гуфтам мара ки падарам ё ки ҳукумат контрол накард шумо накунед мара ман озод ҳастам ман бояд ақидаи худам бароям фаҳмонам не да мара берун ман аз ӯ ҷудо шудам имрӯз ама аз пушти ман гап мезанам бародарҷон гапҳои туҳмат ба номи Аллоҳ қасам ҳеҷ далел надоранд ки гӯё ки ман ягон дупагонаам лекин худшон дар эфирошон номерои бачаҳоро мебуроранд мемонанд ака мегӯянд ки мара ин занг мезанад ӯ занг мезанад ин мекунад шумо наметавонед ака Шавқатҷон ки телефонатонро нишон дед ки шумо кати тамос мегирад аз Тоҷикистон аз Русия ия бузӣ меша чи ба уно мебуранд дар эфиршон нишон медиҳанд бо ман буз будиём чи ба ӯҳо паспорти бачаҳоро мегиранд чеҳраи ошкор маҷбур карда мебуроранд Тоҷикистон депортуш мекунанд чанд ворихаи мо депорт куноданд данияшо ба амният худи ҳамеҳо доданд аз Аврупо бо иҷи мо будем бачаҳои намешудагӣ назад тоҷикуш будай Рамазон буз будай мо хароб будем ман хаб намекунам ака Шавқатҷон ман ки барои ватану халқам буромадам ман даканса меистам ташаккур саломат бошед бародари азиз Рамазон хуб ака худо нигаҳбонтон бошад зинда бошед Шӯҳрати Раҳматулло бифармоед бародари азизи гиромӣ салом алайкум ака Шавкатҷон ва салом ва дуруд барои тамошобинони шумо ва бахусус ба муҳоҷирони тоҷики дар кишварҳои мухталиф қарор доранд ман инҷо вақти зиёди шуморо намегирам азизон якчанд нуктаро дар инҷа зикр мекунам ва як пешниҳод мекунам ки ҳамон пешниҳод дар зеҳнам кайҳост ҳаст агар иҷоза бошад садом намедонам ҳаст нест фақат шаббода ҳаст шамол аст чи аст ки ҳарфҳои шуморо мушавваш карда истодааст бале мутаассифона ман дар роҳ ҳастам ин ҷои мо як каме шамолу ҳамин сардиҳо шурӯъ шудааст алло ҳастед ҳоло як лаҳза бисёр хуб бародари азизи гиромии мо Шӯҳрати Раҳматулло низ як ҷабрдида ҳастанд падари гиромиашон узви раёсати олии ҳизби наҳсати исломи Тоҷикистон пушти панҷараи золимон ҳастанд устод Раҳматуллои Раҷаб бародар бифармоед як лаҳза акай Шавкатҷон ман ҳамин гӯшакомо дуруст мекунам як 10 сония баъд ворид мешавам малаш то шумо бо як нафари дигарро қабул мекунед ака Шавкат мумкин гап занем гап занед гап занед канем алло микрофонатонро фаъол кунед гап занед ака Шавкат мумкин гап занем гуфтаи содагӣ ҳастед абу Абдуллоев алло бифармоед акай малаш гап алло гӯш мекунам гап занед салому алайкум ва алайкум ассалом раҳматуллоҳ ака Шавкатҷон нақсоз дуруст ташаккур ба шумо мавзӯъ дар бораи чи аку
موضوع ما سوال این است که آیا عزت امان آزاد بشود یا نه؟ نه اکا من دین قطعی یک مفتش گفت زدم ما خودی من در همین فدراسیون روسیه تمام کردگی همکورسی من پرسیدم نه برای چون که چه فهمونم شما ده جبر دیدیو نیست یگان تا نیست جبر دیدن نیست لیکن حکومت نمیخواد که باید آزاد کنه خودی من در همین قطعی همکورسم در همین روسیه خوندگی ساورمن گمدرنی اکادمی خوندگی ما یوریست تمام کردگی و بچه کار کرده سازی کاپیتان شده کار کرده سر قطعش دینا صحبت بوده گفت حجت نیست مینیموم 5 سال میشینه گفت مینیموم با پول قطعی ممکن باید بروید دین خودش ما گفت دادم قطعی هم کورسم بله متاسفانه در نویه شاه منصور و بچه کار میکنن وزی کاپیتان تشکر به شما برادر عزیز یگو ابو عبیدالله گپ میزنید اجازه باشد شورا جان بفرمایید خب تشکر زیاد برای از همه پوزش میپرسم چون واقعا در کوچه بودم و شمالم بسیار سخت بود حالا یک دهلیز را انتخاب کردم واردی همون یک خانه وارد شدم در دهلیز همون انشالله که صحبت ما انجام میتیم وقتی زیاد هم نمیگیرم ببینید دوستان اینجا اکثری دوستان صحبت کردن نظراشون نگفتن و مهاجران نیز نظراشون نگفتن کار هستید بله بفرمایید در حالت کار هستید یعنی کار بکنید نه من کار را تمام کردم به سوی خانه روانه هستم بله و برنامه را گوش میکردم بسیاری از دوستان در اینجا نظراشون نگفتن ملاحظه هاشون نگفتن و من میخواستم چند نکته را در اینجا بخصوص در همین موضوع عزت امان مطرح کنم اگر اجازه باشد بفرمایید ببینید دوستان اگر همه ملت تاجیک بخصوص مهاجرا بخصوص مردم میدونن که در همین رژیم کنونی که تقریبا 30 سال می شود این رژیم ادامه دارد و با نظر داشتیم خاموشی مردم ترسی مردم و تمام عملیات انجام میتید بالای مردم حالا اون میتواند زندان کردن شکنجه کردن بازداشت کردن استرداد کردن همه این چیزا در یک رژیم دیکتاتوری این یک چیزای معمولی است حالا اینجا اخیران یکی از هممیهنان ما صحبت کردن گفتن که ما کدام با یک نفر ادوکت صحبت داشته است از نویه شاه منصور گفته است که آزادی عزت امان امکانیت ندارد چون نمیدونم با هر یک دلیل نظرشون گفتن اون نظری اون ادوکت گفتن نظری من چونین نیست دوستان ببینید دوستان همین 10 سال پیش بیاید همین خیلی فکر کنیم 10 سال پیش یا بیشتر از این ما چندین شخصیت هایی را داشتیم که از دست دادیم متاسفانه خیلی تاسف میخورم در همین 10 ساله اخیر مثلا یک نفر مطرح زندان کردن در یک رژیم کنونی حالا شروع میکنیم از خانواده همون نفری که زندان شد و مردم که اونم میشناخت در وقتی آزاد بودنش یا که در وقتی آزاد میگشت 10 ها کار پیشش میافتید میرفتن پیشش مثلا شخصی و نمیدونم عمومی را انجام میدادن و مطرح میکردن و یک فایده میگرفتن از اون ولی چی شده از مردمی ما را که بخصوص مردمی که دوستانی او هستن متاسفانه همین چیزا یک طرز ناامیدی را پیشه کردن و دیگر تلاش نکردن که همون دوستش یا که یک نفرش یا که یک هممیهنش
از زندان آزاد شود و یا که حداقل زندان نشود. این هم وابسته به تمامی ما دارد. 10 سال پیش اگر شخصیت‌های مطرح هم زندان میکردن ما خاموش میشدیم، میگفتیم که ببینیم چی میشود، که ببینیم که خانواده او چی میکند، که ببینیم که نزدیکان و دوستان او چی میکنند، بعد ما کدام یک کاری را اقدام یا که انجام بدیم. اگر یادتان باشد همین شخصیت‌ها وقتی که پی هم زندان میشدن بودن نفرایی که با همین چی میگن مسائل خصوصی، درست است که اونم یک هدف داشت، درست است که اونم یک مشکل داشت، همین به خاطر مبارزه بردن بر علیه دیکتاتور و مبارزه بردن بر علیه کروپسیا و مبارزه بردن به خاطر عدالت، هدف ها یک بود. ولی به همون چی میگن به خاطر همون شخصیت های مسائل خصوصیشان متاسفانه اون که زندان شد تلاش نکردن و میگشتن. مردم هم بالاخره میدونستن اون شخصیت های مطرح فایدهش هم این دروغ است که فایده نرسیده باشد از همون نفرها. من نام نمیگیرم چون ناماشان خیلی زیادن. همون شخصیت هایی که زندان شدن خیلی زیادن. اگر ما همه این نام بر کنیم فکر کنم از 200 300 تا 1000 از 1000 هم شاید بالا باشد. حالا ما اون نفرایی را میشناسیم که مطرح هستند در میان جامعه میشناسنشون. شما تصور نمیکنید که نفرایی هستند بودن که این شب و روزها ما ناماشون نمیدونیم. این شب و روزها ما از اونها شاید خبری نداریم. درست است که اونا در میان جامعه مطرح نبودن ولی امروز زندانی شدن یا کشته شدن یا به طور شکنجه به طور ضرب و لط از دنیا رفتن. اونم به خاطر همون حق و حقوق خودش تلاش میکرد، مبارزه برای عدالت میکرد. ولی متاسفانه همین طور شد که همه پی هم رفتن. حالا هم سری وقت است، امید شدن در کار نیست. ببینید دوستان، حالا اگر 1000 نفر از مبارزا، از مخالفای حکومت، از شخصیت‌های مطرح، از روزنامه‌نگار و آزاداندیش و نمیدونم فعالای جامعه اگر زندان شده باشند که ما اونا را میشناسیم و تلاش نکنیم، باور کنید ما و شما را همون قضیه بالای ما و شما میبیاد و ما با همون نفرایی که در زندان هستن بین هم ملاقات میکنیم، میریم همون زندان میشیم. این طبیعی است، به خاطر که وقتی یک ماشین میگن که یک ماشین حکومت وقتی که در کار میدراید و همون یک نظام درستی دیکتاتوری وارد شود و اون ادامه دادن بگیرد از سوء استفاده از خاموشی ما و شما، اون باور کنید که همه ما زندان میشیم. اینجا یک چیزش نیست. به همین خاطر ما از تمام مهاجرانی که بخصوص در روسیه پیشنهاد میکنم که در همین شب و روز قضیه عزت امان یک قضیه چی به طرف نباشن، قضیه را پیگیری. الو بله، آوازتان کنده میباید. به هر حال فهمیدیم که از مهاجران پیشنهاد دارید که قضیه عزت امان باید جدی بگیرند و اونه که بخشش باشد و اونه که حالا برای وکیل دفاعش که از پروکراتورای گنرالی طلب کرده است و درخواست کرده است که قضیه عزت امان بازدید شود و تلاش باید کرد همون مسئله که وکیل دفاعش برداشته است. تمام مهاجران پیشنهادم همین است که در حدود 30 ثانیه با مراجعت ویدیویشان طلب کنند از حکومت. اگر 100 نفر مهاجر همین کار کند و شبکه‌های اجتماعی
و تلاش کنن با رسانه ها کار کنن، یک دستگیری کنن و آزادی ایزد امان به خصوص دستگیری کردن که پروکراتور گنرالی تاجیکستان پرونده ایزد امان از نو بازدید کند. حداقل ما بتوانیم 1 سال او را اگر کم هم کنیم، این برای ما حداقل میگیم که به خاطر یک نفر، به خاطر یک مدافع مهاجران کاری انجام دادیم. اگر یادتان باشد همه میدوند ایزد امانه که در وقتای همین پاندمی در روسیه چقدر کمک کرد. ما هر وقتایی که یگان گزارش آماده میکردیم برای رسانه، ما بسیار وقت زنگ میزدیم به ایشان میگفتیم که در این مسئله به خصوص همین بخش مهاجرت، در موضوع مهاجرت برای ما نظر بتن میدادن و شوخی هم میکردم که شخصا خودم میگفتم اکه ایزد شما راست دیگه خسته نشده؟ همین مهاجرایی که شما اینقدر براشون تلاش میکنید، روزی نشود که همین مهاجرا دیگر همون سلام شما را علیک نگیرد، کدت تون کند و کدت رازبار نداشته باشد، همون سلام شما را علیک نگیرد. و اون منظوری من تنها سلام علیک بود. ما نمیدونستیم که ایزد همون استرداد میشد، از اونجا بعد غیر قانونی به تاجیکستان برده میشد و متاسفانه امروز زندان شده. او میگفت که نه، من بسیار تلاش میکردم که کار بس کنم، بخصوص در همین بخش کار بس کنم و از پی زندگیم شوم. نه که گفت نفرای به خدا گفت زنگ میزدن برای من که جیگرم ریش میشد. نفرای برای من زنگ میزدن که مشکلات حقوقی داشتن، نفرای برای من زنگ میزدن که پول نداشتن، نان خوردن نداشتن، پول چیپته برای رفتن به وطن نداشتن. این قدر مرده، این قدر کفن کردن، این قدر مرده را به وطن روان کردن، گفت مرا گفت نمیگذاشت، انصافم گفت نمیبرداشت که من همین کار انجام ندم در حق مردم. واقعا اگر مهاجرا، آنهایی که من مطمئن هستم که کمک ایزد همان برای تمام مهاجرا رسیدگی است. بله. و از همین یک پیشنهاد همین است که دوستان برای ایزد همان تا حدود 30 دقیقه ویدیو کنید، 100 نفر، 200 نفر، 300 نفر ویدیو کنید و در تمام شبکه‌های مجازی پخش کنید. و نمیدونم فیسبوک است، واتساپ است، نمیدونم وایبر است، هر بر دوست و یار و دوستان پخش کنید، بر رسانه ها پخش کنید. من امید دارم که ان شاء الله که قضیهش یا اینکه پروندهش تغییر می شود. اگر ما بیشتر تلاش کنیم او آزاد می شود ان شاء الله. تشکر همین بود گفتنی من و تشکر از شما که برای ما وقت دادید و بار دیگر درود و سلام به تمام مهاجرای تاجیک و بیننده‌های عزیز شما. تشکر اکای شوکت جان. شهرت رحمت الله یک پیشنهاد کردن، گفتن مهاجران که هر کی میتواند یک ویدیو مراجعه ویدیویی کند و آزادی ایزد امان را طلب کند و اگر هرچی قدر این واکنش به حبس ایزد امان زیاد شد، همان قدر تاثیر با آزاد شوی ایزد امان میرساند. حالا یک زنگ واتساپی از قبول میکنیم. به فکرم از تاجیکستان زنگ زده ایستادند. بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من متاسفانه چند بار از ویدیویی زنگ زدم نشد، شاید سیویس باشد. نه برادر عزیز، حالا ما چند از کارشناسان که دعوت کرده بودیم اونها رو هم رنجانیدیم، نتوانستیم اینجا قبول کنیم. تا نوشتن که طوری 40 دقیقه انتظار بودن، با قبول کردن نتوانستیم. این خیلی شده نش ممکن برادر عزیز. خب قضیه ایزد امان است. انا میخوام در خدمت همچون یک شهروند، همچون یک همین فرزند این ملت بیان کنم. البته که چخیلی که خداوند در قرآن عرق حرام کردگیه و در همونجا میگه که حرام کردنش به خاطر هسته که ضررش از فایدهش بسیار است. ایزد امان هم من نمیگم که کلن
انا خیانتکار بود. بله بعضی کارهای خوب داشت، بعضی یاردم ها میکرد، اما ضررش از فایدهش زیاد بود. برای مردم خیانت ها میکرد. از پشت ایزد امان چندین نفر داخل زندان شدن، چندین نفرایی که برآمدن برای ایزد امان در میدان خستن، گپ زدن، نفهمیده از روی جهالت از روسیه دپورت شدن و از نان دهنی که برای فرزنداشون می آورد از اون محروم شدن. امروز در تاجیکستان است، دیگر روسیه رفتن نمیتونن. این کی شد؟ بعد از بازداشت ایزد امان یا تو بازداشتش؟ نفهمیدم. این کی شدگی است؟ بعد بازداشت ایزد امان یا تو بازداشتش؟ البته که بعد بازداشتش. بله. دیگر سبب اگر ببینید بعد بازداشتش ایزد امان که دعوت کرده نمیتونست که ما را دفاع کنید، چگونه او گناهکار است؟ خب سبب همون شده، از روی همون مردم خستن. ببینید یک نفر، حالا ببینید همین حالا شما را ببینید برادر عزیز آیت الله، برادر عزیز آیت الله، ببینید همین شما را بازداشت کردن بردن، یک کس نامتون رو نگرفت، یک کس او آیت الله رو آزاد کنید نگفت، چند روز زیر فشار امنیت بودید. من بازداشت شدگی نیستم. بردن به هر حال بردن تا حال حاضر شناسنامه‌تون در دستتون نیست. یک بار میتونید برای گمشه کلدم گمشه. حالا صبر کنید کسانی که گپ زدن گوش کنین. حالا برادر عزیز یک نفر دیگر جوره داشته شما، مهربان ستارف بود. حالا برادر عزیز ببینید یک نفر جوره داشته مهربان ستارف بود، در روسیه از چند نفر قرضدار بود، مثال عادی مثل شما. اونم رفت به تاجیکستان با دوستانش و به آنهایی که قرض داده بودن آنها را، با او قرض داده بودن، از آنها قرضدار بود. گفت که من 2-3 روز حجت هایم را درست میکنم برمیگردم و مشکلات قرضی هم را حل میکنم. تا به حال تاجیکستان پاسپورتش را نداده است، به روسیه نآمده است و اون قرضهایش را خلاص نکرده است. و شما هم مثل همین برادر عزیز در وقتی که به تاجیکستان رفتید گفته بودید که همه اینجا است برمیگردید، حالا هم برگشته نمیتوانید. به این چی میگید؟ برادر شوکت جان بسید. برادر شوکت جان من در نامم پتنت دارم، البته که پتنت به پاسپورت کم نمیشه. من در نامم بگیم شرطنامه دارم با مغازینو، من با فیرم‌ها شرطنامه دارم، من در تاجیکستان تجارت دارم. من دیگه کجا برم روسیه؟ نه درست است، لیکن شما وعده کرده بودید که حجت‌هایتان رو درست میکنید میتوانید به روسیه بروید. من هر وقتی که خواهم به روسیه رفتم میتونم. نمیتوانید برآمدن. من باور ندارم، چون مهربان ستارف ناگزیر بود به روسیه برگردد، چون که چندین آدمان رو پولش رو گرفته رفته بود اما برگشته نتونست. چرا؟ برادر من مهربان ستارف ندارم، اگر خطا نکنید من آیت الله نام دارم. نه همین حالا شما درباره عزت امان گپ زده استودید، درباره قلابیش چرا مهربان ستارف حبس نشد؟ به خاطر آنکه پول مردم رو گرفته رفته بود، از مردم قرضدار بود. هر کس که بیا از روی مهربان ستارف شکایت کنه، مهربان ستارف هم به دادگاه میکشن. 8 نفری که بیا از روی مهربان ستارف شکایت کنه. حالا ببینید شما خودتون هم اون وقت وعده کرده بودید، گفته بودید که شما رفتید و هیچ به پای خودتون رفتید و هیچ مشکلی نیست، من شما آزاد هستید و هاکذا ها، همین مسئله برطرف می شود و برمیگردید به روسیه، اما برنگشتید. بله من گفتم بودم که من از تاجیکستان میرم روسیه، اما وقتی تاجیکستان اومدم من گوش کردم تا بخیر من 6 ماه بیکار بودم، 6 ماه اونجا کار نمیکردم، 6 ماه در خانه بودم میگشتم. خب بعضی برادرای خونی، بعضی برادر بگیم عمک که من همین شما چی میگه، همون برای ما مبلغ گذاری کردن، ما گرفتیم بیزنس رو کردیم، زندگی ما خوب رفته سعی. برای چی به روسیه برگردیم؟ این را ببینید. حالا عزت امان، از زبان عزت امان نشنیدیم که از کسی قرضدار باشد و کسی قرضدار باشد و او که حالا این آیت الله نگاه کنید. شوکت جان این را ببینید. آیت الله این را ببینید. حالا کسی به گردنش عزت امان نگرفته است که صدایی و صدایش را نشنیدیم، نواری نشنیدیم که عزت امان
از کسی قرضدار بوده است، قرض گرفته است و قرض او را برگردانیده نتوانسته است و ان شاء الله برمیگرداند. نشنیدیم. اما مهربان ستار وقتی که به تاجیکستان رفت، وقتی که مردم گفتن که قرض رو کی برمیگردانی، گفت که همین 2-3 روز کارم رو بود میکنم، مسئله آف حل میشود، برمیگردم و مسئله قرضی رو حل میکنم. تا به حال حاضر مسئله قرضی رو حل نکرده است و از تاجیکستان نتوانسته است بیرون برآمدن. لیکن کسای شکایتگر هستند، وجود دارند که از بالای و خودش اقرار شده است که مهربان ستارов خودش اقرار شده است که پول مردم را گرفته نداده است، اما فقط به خاطر آن که از دستش حالا به حبس نرفته است. ایزد امان رفت. ایزد امانه که تمام قرضش را پرداخت کرده است، تمام دعواگران را که گفتن از قرض گرفتن پولشان را برگردانده است. مالش گوش کن شوکت، قرضدار بودن جنایت است؟ ندادن جنایت است. بس قرضدار بودن جنایت نیست. قرض ندادن خلاب بودن دیگره، قرضدار شدن مفلس شدن دیگره. فهمیدی برادر عزیز؟ وقتی که انسان مفلس میشه، قرضدار میشه، خلابی نمیکنن، موافق قانونگذاری او را سود انا حکم میبره، هر ماه تقسیمش میکنه، میگه همین خیلی بسپرد، او را زندان نمیکنه چون که او خلابی نکرده است. شما من قضیه مهربان ستارov نمیدونم، خود شما تکرار به تکرار میگه که او از مردم قرضدار بود، مردم وعده داد که ما برمیگردم پولتون میتیم. اگر مردم دعوا کنن مهربان ستارov از سود موظف میکنه که پول مردم برگردونه. فهمیدی؟ اما برادر ایزد امان قلابی کرده است، مردم گرفته است، در بگیم با واسطه در دویر و درآمدن، در دویر یک نفر درآمدن یا که باوری یک شخص درآمدن، از مالکیت او سوء استفاده کردن قلابی میگن. اگر شما بدونید قانون، شما یک سوال دارم برادر عزیز، یک سوال. شما به فعالیت ادوکاتی صرفا میروید؟ لبای شما به فعالیت ادوکاتی صرفا میروید؟ من میرم. بله با شرطنامه هایش چگونه با مجازانش کار میکنه صرفا میروید؟ بله میرم. چه نمیرم؟ مثلا ببینید فرض کردیم شما مزاجی یک نفر ادوکات هستید. فرض کردیم من ادوکات شما هستم. بله؟ من شما بینمان یک شرطنامه شفاهی بود که شما بدونید مثلا در روسیه تمام نهادها فسادکار هستند، در تاجیکستان هم همین طور نهادها فسادکار هستند، پاره میگیرند و خود در تاجیکستان هم همین طور است. و فرض کردیم در تاجیکستان این خیلی است، همه در تاجیکستان خوب است، جانانه است، در روسیه همین طور است. شما میدونید بی پاره کارتون رو حل نمیکنند و خودتون میدونید و میگوید که عزت امان رو میگوید که من همین کارم رو التماس با مبلغ باشد هم حل کن، چون که من آماده همین مسئله درماندگی هستم. این گونه پیشنهاد از طرف ادوکات خیلی زیاد میشه. حالا صبر برادران عزیز، صبر برادران عزیز، خواهش میکنم. و وقتی که شما خودتون پیشنهاد بکنید مبلغ رو بدهید، وقتی که مبلغ رسانیده بشود از جانب یک نفر حقوق شناس، ادوکات یا کسی دیگر که میانه روی میکند، شاید اون مبلغ رو گیرد کار شما رو بود نکند. و این گارانتی رو هم که به شما داده نشده است که یک نفری که در سر منصب نشسته است کار شما رو حل میکند. این یک ریسک کلان است، این یک ریسک است. در دست این ادوکات هیچ چیز نیست، فقط شما زبان رو نمیدونید، قانون رو نمیدونید، قاعده رو نمیدونید، با او نفری که در سر منصب نشسته است نزدیکی ندارید، با او رفته گپ زدن نمیتونید، همین قدر که گپ زدن میتونید. در این موبایل پول شما رو باید کی بدهد؟ همین نفری که شما التماس کردید به میانه درو خواهش میکنم همین کاری منو حل کن، باید این پول شما رو گردونده بدهد. ای بچه میکروفون نکش شوکت، تد سه سوال دارم. من گوش کنین شوکت، خواهش میکنم گوش کن، سوال از دادن گوش کن تو خدا. الو بفرمایید. انا گوش کنین، من فهمیدم شما کدوم قضیه در نظر داره، قضیه که نفری که از رودکی برآمده گفت که
من پول دادم باید برادری مرا آزاد میکرد، همه شما مثال آوردنید. ایزد امان پول اون نفر گرفتگی است، بر یگان جا دادگی نیست. گوش کنید. و اون مردک فریب کرده، قلابی کرده، در باوری اون درآمدگی من درباره ایزد امون گام نزدم. گوش کنید. حاضر درباره هر دومون گام زدم. شما 5 مینوت گپ من گوش کردم. برادر عزیز بیایید همین یک ریال نه واقع بینانه گپ زنیم. چی در کار افسانه گفتم؟ افسانه گفتن چی در کار نگفتم. برای اون که شما یک کس سیاه کنید حتما افسانه گفتنتون شرط است. بیایید بر حیات امروزی مهاجر گپ زنیم که همین خیلی حادثه شدنش ممکن است یا نیست؟ شوکت شما همین سوال دادید. شما گفتنید که ایزد امان انا بری از خطا است یا خطا کردگی نیست. برادر عزیز ایزد امان مونید همین خیلی کار شدنش ممکن است یا نیست؟ شما سوال جواب بده که همین ایزد امان خطا نمیکرد. من به شما سوال دادم برادر عزیز، من به شما سوال دادم که همین خیلی کار شدنش ممکن است یا نیست؟ شدنش ممکن است. چی بله شدنش ممکن است. تمام دیگر یک نفر که مثل ایزد امان هر روز به صدها مهاجری کار افتاده روبرو می شود، آیا همین گونه پیشنهادها شدنش ممکن یا نیست؟ گوش کن اکای شوکت من درباره ایزد امان آیا همین گونه حالتها روی ممکن است که گوش کن بله چند زن از تاجیکستان برورم که قطعی در خصوصیت گپ زنه بگه که ایزد امان مرا فریب کرد، نه که دعوا نداره. برای که کار ایزد امانه میترسه که مقصد که دخالت کنه. همین که تن زنه فریب کرده اینامش پول جمع کرده پول دادگی نیست. ببینید حالا اینجا ببینید خودتون به دست افتادید برادر عزیز، خودتون به دست افتادید. نفهمیدم. حالا ببینید از گپتون خودتون به دست افتادید. شما با این چند زنی با ایزد امان مناسبتی مالی داشته و شما چی ربط دارد که آنها را شما میشناختید و به شما شکایت کردند؟ من پرپیسکوش نشون میدیم همسایه من خیلی از دیگه منطقه نه، از همین میکرورایون 112 هستن. زنی هست 4-5 زن هستن که در آسیا در یک جا کار میکردن. یک نفر توجیک کیده چون کرد اومدن پیش مرکز توجیکو پیش ایزد امان گرفتگی بردگی در یک کوارتیر موندگی شده، از نامشون پول جمع کردگی انا نفر در پیش همون نفر رو زنگ زدگی گفتگی که نمی برادر برای خودت 50,000 صدقه کیسه، اینه برادر 20,000 صدقه کیسه، اینه برادر 8,000 صدقه کیسه. نه که وقتی اومدن همشه در 40,000 بلیز گرفتگی گفتگی که پلو را من رسخود کردم. اگر زیاده از 250-300,000 پول در بازار جمع شده. آیت الله صدقاتون شوم. این گپ دروغ است. این که به این طرز عزت همون کار نمیکرد، به این طرز عزت همون کار میکرد تا اون وقتی که حکومت بازداشت میکرد تا اون وقت باقی نمیموند. شرمنده شمسار میشد دونیم دونا. به این صورتی که شما گفته ایستادید عزت همون کار نمیکرد. او عزت امان طرز کاربر داشت به تمام دیگر بود برادر عزیز. اگر این طوری که شما گفته ایستادید به این طور عزت امان کار میکرد 1 سال دوام نمیکرد، به قلاب متهم شده شرمنده شرمسار شده میرفت. 1 نفر رو فریب میکنی، 2 نفر رو فریب میکنی، 3 نفر دست میافتی میفروی، قلابیت آشکار میشود برادر عزیز. این طوری که شما گفته ایستادید به این طور عزت امان کار میکرد، میدونید چی میشد؟ تا همین روز بازداشت شدنش از جانب تاجیکستان هیچ کس دعوا نمیکرده است، یگان کس دعوا نمیداشته است، خلاب نبود است. عزت امان غمخوار ملت بود، غمخوار مهاجران بود، رفت تاجیکستان بازداشت کرد، بعد بازداشت عزت امان خلاب شد. همین از روی انصاف است. همین کورنوشایی حکومت نیست. اگر حکومت کورنوشا میبود، کورشویان میبود، حکومت میتونست اول چی گفت؟ عزت امان رو چی گفت؟ به قلاب متهم کرد؟ نه، اول چی گفت؟ گپ درباره قلابی عزت امان نبود. تماما این گپ وجود نداشت. اگر این حکومت کورشویان میبود اول دعواگران را جمع میکرد، ثابت میکرد، پرونده جنایی باز میکرد و عزت امان را از حکومت روسیه میپرسید
که این جنایتگری ما است در اینجا چند نفری ما رو قلاب، چند نفری ما رو فریب کرده است، باید او با ما داده شود. رسما میبرد اعلان کرده، اول رستی ببرد، میفهمه که از تاجیکستان پیدا شده است و وزارت کارهای داخلی بازداشت کرده است و میفهمه که ایزد ما قلاب بوده است. این افسانه رو به کی میگوید آیت الله؟ شرم نمیداری؟ هستید اینجا آیت الله؟ عدالت کنید، عدالت نه یک دقیقه بفرمایید. نه عدالت گوش کنید. آوازهای ایزد امان از شما میشناسه؟ چی نه؟ آوازش میشناسین؟ بله. شد شما همین بین مردم ده قسم بخورید که من اگر که ثبتای ایزد امانه که به همون خواهرها را پرتافتگی گفتگی که این عیس میگش که اکا ایزد بزار کردی چند روز دیگه بسیم، میگش که 160,000 جمع شده است، طاقت کنه همون ثبتا را پرتامت باور میکنی؟ با ثبتایی که بعد که تاجیکستان میان ای تاجیکستان با واتساپ دم میزنن اکا ایزد تو مدت 45-40,000 دا بلیت گرفتی، مدت گفتی 160 تا 200,000 جمع شده، انا پولو کجا شد؟ میگه که شما شکرانه کنه که من شما را روی کردم، او پولو را من رسخود کردم. همین ثبتا را شما باور داره یا نه؟ برادر عزیز، این خیلی ثبت ها پورا این برهان ای دلیل ای. این دلیل نمیشود، این برهان نمیشود برادر عزیز. این رفتی کاری یک نفر میشود. حالا نفر گاب زدنی هستن نامشون خونده نتوانسته سودن. نه برادر شوکت جان، من همه آخران سخن نه برادر باز گام میزنه. یک نفر با نام یوسف میخواد. ممکن گپ زنیم. شوکت جان الو سلام میرسونم با بینندگان. اکای ویاتلو ویاتلو تو اوضاع من را شنیده تا ممکنه دست سوال بتونم سوال من را جواب ده رادنوی جان؟ نه من سوال تو را کجا جواب میدم؟ من شوکت برای نه اکای شوکت ابون اکای شوکت خیلی گپ زدی. همین سوال من را جواب ده که تو با کدام خاطر پستایانه میبروی دامی تاجیکستان یک حمایتگر تاجیکستان ای بغرض اکای آیت‌الله دیگه یگان کس دیگه نیست، یگان وطن دوست دیگه نیست بغرض خودت که 24 ساعت میبروی فقط بغرض ایتی یگان آدم میگه نیست. یک دیم سوالم که امی تو ایگجا میدونی امو عکسای اکای عزت که تو دگجا کار میکنی که عکسای اکای عزت تو میبرورده در مبین خلق چی با که عکسای اکای عزت امونه یگان حکومتیان نبرورده پیش بیست تاجیکستان یک در رادیوی داده دیگه تو نبروردو این مینه تو میبرورده بده تو میدونیست بدهی چی با اکای عزت در مسکوه یگان کس نگفتی تو سوال تمام بس من جواب تیم بس. اولا سوال تا که برای چی دایم تو میبروی؟ من وقتی که میبینم که دروغ میگین، مثلا امجد شوکت جان ایزد امان ایزد امان ایزد امان، من همسایه هم در همین بلا مبتلا شدگیان. من گفتم که پراپیسکوی ویرا صورت میگیرم، پراپیسکوی خدمتی تصدیق شد که همون دیستریکت همسایه من یک من ثبتاشه. سوال دیم که ثبتا اگجا اومد منم باور نکردم، چون که منم اینقدر قلابی ایزد امون نمیدونستم. من گفتم شما تهمت میکنه در حقش، برای آوردن ثبتاش نشان دادن همه همسایه. من مطرح بودم که 4 دختر 4 زن تاجیک 4 فرزند همین ملت همین که بلود هم مبتلا شدن، ایزد امان اونها را میبره در کوارتر جمع میکنه، 200,000 160 تا 250,000 جمع میکنه، 40-45,000 را پلیت میگیره در سب کسی که من 160,000 جمع کنم طاقت کنه میشوه. وقتی که رویشو میکنه با ای تاجیکستان ثبت یا آورده خدیگه میزنن میگن اکای ایزد اخی و اصلا پلو نمیتی با یه صدقه بود روی ما را جمع کنگی، میگه من او را رست خود کنگیم شما شکرانه کنگیم هم خشما دستگیری کنیم. این قلابی میشه. این به اکو ای دیگه ایگه بیالیان میت اکو اکو ما فهمیدم یاد میگه به حق نمیرسونه اکای اتلو ما فهمیدم به اکو بهم سوال ای سوال ولی بود نشده گوش کن
چی باکی خیلی اگر این عزت همون 4 نه 10 نفر فنکه باشه چی باکی نوش کینوم داره شبازی که بابای امام علی برو ما دمو بین خلق گفتش که نم قسم خورده او سومی خلق خورد سومی تمامی مثال گرد چرا خورد چی با او رخه با قلبی نزد محکمش نکرد و ایمین هم بچوره که گراجدانی راستی عبد ایرا کرد سببش در چی همی تمام در تاجیکستان شوقت جان هم میدونه که یک در سطح اقتصادی یک شهر داره اگر که مبلغ ضرر دیده را بر بگردانی آزادی شهباز برگردوندگی با فکری من شهباز نمیشناسم از روی فهمیدگی من برگردوندگی مبلغ ضرر دیده اما ایگه جو آورد برگردون ایگه جو آورد خودش رنگ ماری که ایگه جو برگردون این قدر سومی که او سوما رازخواه چید کتش کرد سوما رازخواه چید کایفش کرد رفت صفاش کرد او سوما را ایگه جو کار کرد ورد تو امرا نگردون ایگه جو دونستی من مطرح گفتم که از روی شهباز در تریتوری 12 زندگی میکنه کسی را که میخوای بپرس من هم خیلی فهمیدم من انتظار کردم گفتن که برگردونده من خود شهباز نمیشناسم حالا ببین برادر عزیز وقتی که از حساب مبلغ کشور از حساب بودجه میدزدد خانه میپوشد یا که دزدیده ماشین میخرد ماشینی که خریده شد دیگه به نرخ خودش فروخته نمیشه نه گوش کن حالا بیشتر ماشینی که فروخته شد دیگه به نرخ خودش فروخته نمیشه او پول رو از کجا میگردونه چرا صرف کردگی دزدیدن از صرف کردن فرق داره مثلا تو پول من میتی باوری میکنی من میگیرم صرفش میکنم برات میگردونم نه او دزدیده دیگه است او دزدیدن برادر عزیز کسی رو که خودی رئیس جمهور برام دزدید اگر شوکت این نمیدونه دیگه چیکار کنی در حقیقتا اگر ما آدم بسواد همین خچای بسواد گفته بخداد دیگون همین ترازو دبون بوار که ترازو چپه میشود دیگه پایین همین دروغگویی نمی این دروغ گفته سیوکی من ولی اکراتلو بخداد من وطن دوستم اکراتلو من وطن دوستم رنگشم وطن دوستم نکی کو وطن دوستم که من بسیار دیگه مشکلی ما در چه میبینم نه تمام جاده مهاجران مثال گپ دای مشکلی ما که وطن مثال که ما دیپای ما یای و تر خای میگه که ما تجارت دارم و تجارت داشته باشید چی با مردم میگه تجارت داره گپ نمیزنم این مینت گپ میزنی ماشینی میخزی تو بغرد تو حالا دادر فاتو سعید انمی شاروخ سعید امکش دادر فاتو سعید با فساد دستگیر شد آزاد شد با قلابی جریمه داد آزاد شد چرا باید جریمه داد آزاد میشده است این 9 سال زندان میشده است من میگم من نمیشناسم اون نفر که میگوی تو فقط ایزد اما نمیشناسی از روی گروه 24 از روی حزب نهضت از روی همه گروه های گوش که از همه گروه هایی که امروز خیانت میکنن من در الو اکه شوکت محکم کنه نمیره دیگه یک نفر که مثل من خطا کنه فهمیدی وطن دوستی من دلسوزی من برای ملت من به خدا قسم تمام همون نفرایی که امروز در اروپا هستند اکه آیتلا باید سوال دیگه بعد من بپرسم یوسف سوال جواب ندادی سوال دیگه یوسف آیت الله صبر خواهش میکنم یوسف آیت الله صبر خواهش میکنم سفرزاد حرف خودتون رو بگویید سفرزاد چی گفتنی هستید حالا صبر یوسف آیت الله صبر رحمتی کلون امی قدری زرگر بداند قدری زرگر زرگری آدمی که خودش همو خیلی باطین داره هم خیلی باطینش قطعی آدمای دیگر را تصور میکنه و قدری زرگر فقط زرگر میشناسه. رحمت برای سخن دادنتون. سلام به همه فعالان گروه شما. و علیکم السلام بفرمایید. به همه مردم غریبی که در الو آواز ما مده سه صداتون هست بفرمایید. آواز من نزه خوب رحمت. امی دیروز وای چی شد؟ امی آواز یک سوال داشتم شما دا اکه شوکت
همین در بابت همین بحث همین دو نفر همین کاری که همین اکای عزت امان کرد نسبت مهاجرا این قدر آدما رو ای مرگ چی نجات داد بگیم همین قدر دستگیری کرد آیا همین قهرمانی هست یا نیست؟ قهرمانی است. قهرمانی باشه همین را من یک تکلیف دارم که همین عزت امان بدون همین قانون و قرار قبول کردگیان ما قهرمان ملت اعلانش کنیم همین با دستگیری هم مهاجرات در پیمان ملی همین مسئله را گذاریم مثال چخیل میشه به طریق آوستیه به طریق رپرسی چخیل باشه ما همین را قهرمان ملت اعلان کنیم همین تکلیف از طرف ما این یکم تکلیف دیم تکلیف که عزت امان یکم بفرمایید گوش دیم تکلیف پیشنهاد ما همین که حتما در فوراً یک ستاد یا که شروع میگن یا که نه در بلاروس بود کوردیناسیون سویت میگفتن تشکیل بتین تاسیس بتین اوید به اداره کردن انقلاب در جمهوری تاجیکستان یعنی که برای عوض کردن ساختاری اداره کننده دولت از آن جمله پیوست شویم با تمام قواهای حفظی و ساختارهای دولتی خدمات کدامی که طرفداری همین مثال چیزا هستند بگذار دستگیری کنن خلق حمایت کنن مثال قواهای ساختارهای محافظتی و چیزا مثال همین میگویم که همین روز من با خبر شدم که انقلاب نه بعضی از تصمیم های بالاتر از انقلاب علیه گرفته شده ایستاده است تصمیم های بالاتر انقلاب این است که مخالفین تمام وسیله هایی که از روی قانون اجازت است و جامعه بین المللی این رو قبول دارد از اون وسیله استفاده میکنند. بسیار رحمت تا به امروز مخالفین میگفتند که با طور آسایشته با طور چی دیپلماتی با گفت و شنید با وهاکزاها امروز خلاصه همین روز من حالا من نپرسیدم از کسی که این رو گفتم ممکن است گفتم ممکن نیست حتی از لوگش اظهارات حزب نهضت اسلامی تاجیکستان را درباره به قتل رسیدن یک اعضایش در زندان وحدت اگر بخوانید در شبکه فیسبوک نشر شده است از اونجا کمتر پای میبرید الکی در اونجا گفته شده است آشکار روشن گفته شده است که از تمام وسیله های مشروع استفاده خواهد کرد یعنی این وسیله های مشروع حالا اینجا بیان نمیکنم بالاتر از انقلاب بیستند بسیار نه و این حکومت تاجیکستان تو باورده نمیتوند همه دیگر بسیار رحمت دیگر هم تشکیل شده ایستاده است و جدیتی مبارزه اکنون سر میشه تا به امروز ما باور داشتیم که این حکومت نه بسیار ما هستند که در حکومت کسانی هستند که گوش شنوا دارند و آینده ملت رو میخواهند و پیشروی کشور رو میخواهند در بین این حکومت نفرانی هستند که به انصاف الیتی حکمران رو دعوت میکنند این اویله رو به انصاف دعوت میکنند لیکن در حکومت کسانی که اقلا به انصاف و توفیق صرفا میروند بجز لگن برداری از دستشان دیگر هیچ چیز نآمد اکنون من وقتی که چی این خیل شد یعنی نتیجه گیری این خیل شد الکی از نوگ خبیر فتیر خودی از اظهارات حزب نهضت اسلامی تاجیکستان هم برمیآید که الکی تصمیم ها یک کمی جدی‌تر میشوند بسیار ناس من همه با شجاعتی همه مادری که در همینجا برآمد کرد سر تعظیم فرو میارم رحمت به اون کس که بسیار سخنهای خوب گفتن بیدار کردن همین بسیار دلی اگر جوانمرد باشه اگر کسی در دلش کمتر ذره ناموس داشته باشه در سخنهای همون باید که الکی ناموس بیدار کنه و یک تکلیف دیگه همین داشتم که دیگر در همین برنامه‌های سیاسی یگان شخصیت یگان آدم کوشش نکنین تحقیر کنین ملت ما مرغ شده است ملت ما ایچ شده است ملت ما احتیاطکاره ملت ما در شکنجه هست ملت ما تحت عذاب است ملت ما در تاجیکستان حاضر میترسن اگر چرک از جمع شون میترسن همونجا حاضر شوند که
چی گپای گفته ای دسته امی ظلم و زیالت امی قدر چیزی که بر سر ملت اومده است آفرین ملت که با همین روز همین قدر روز گذرانده است یک تکلیف کنم همه ما همون روز همون برآمد برادر محمد اقبال تکلیف کرد که کارپرتویی کنین ما یک همون برآمد من الکی یک بوی بهار حس کردم در دولت من که الکی همون نهالایی که شما کاریدین همیو سر برداشتن الکی برادرایی که هم جهاز گپ زده استن همه همیو باور دارم که ناموس همیو بدور شدگی علنگه وطن علنگه شعله همو دیار در دل هر یکی همیو بدور شده است بعد همی یک خواهش دیگه بود که همی برای دلگرم کردن یعنی ملت برای همین سربلند کردن یعنی ملت همه آدمایی که در همین چیزا فعالن چیان همین رو یک با هم یک علاقمند کردن در کار که همین آدما با هم سرجم شوند یک کم کم بین خود یک چیز شوند بعد همین گروه مثال چی کشید شورای امو اداره کننده کشید بسیار میتونن که مثال بسیار کارا را اجرا کنند مقصد اقلا در تاجیکستان مثال اینترنت است یا که دیگرش نیست چخیلی که در دوره ریولوسیون اکتبر میشیدن میرفت یک کس ورقه میپرتوف میگذشت میرفت یک کس قبیلش نمیتونست خیلی ورقه رو هم پرتویان یک همون اتجاه همون خونهاش نمی حاضر نمی آدم بنایسه ورقه رو پرتوی در هم قدی کوچه الکی در همونجا ترسی هم مردم بیرون میشوه الکی مردم میتونه آزاد گپ زنن این یک پیشنهاد دیگه هم بود برای همین پیشنهاد را التماس همین برادرها را چکنیم بعد همین یک شعری اقوام بسیار همین شعری نغز بود و میگفت که وطن در رهت جان نثارم وطن گلشنت افتخارم وطن خاک پایت بیبوسم رحمت تشکر به شما برادر عزیز رحمت برادر شما تشکر زیاد برادر ببینید کسی که با یاد وطن است بی وطن نیست بی وطن همان کسی است که بی یاد وطن است در وطن است و بی یاد وطن است مناسب شو بفرمایید سلام علیکم اکای شوکت محمد سلام شما را به هر بیننده شما میرسونم موضوع امروز موضوع بهترین همین با برادر آیت الله گفتنیم که همین برادر آیت الله یک بار خچم فکر کنه و خودش 100% میدونه که همین رژیم امروزه رحمانov روز تا روز مردم تروریست گفته از وطن کرده است از وطن بیرون کرده است این مردم آیا دیوانن یا که کم عقلن که نمیفهمن هزارها تاجیک از وطن بیرون شدگیان دلتون با ملت خودتون نمیسوزه من ملتم تاجیک هر پرچه زمینه که رحمانov میفروشه به خیتای به قرقوزا به خدا قسم مرا شوا خون نمیبره آیا تو آیت الله در دری تاجیکستان تو چه خون داره از قلابی عزت امان گپ میزنی او خاک در سر تو آخی یک براک برای دامو رسی یک مهاجر یاردم که شما ای بغض همه آدم فروشی و ای بغض همه چاپلوسی یگان کار دیگر کردن نمیتونی عزت امان چیزی کده باشه نکده باشه برای ملت کده با خدا قسم اکای شوکت یزنه خودم 5 سال گم شی 5 سال گم بود بعد 5 سال با فهمیده که کشتن پرتفتن در مور نصف لومبود کردن همون خیشاوندانی که مرا نگاه میکنن میدونن که یزنه خودمونه که بردن در روسیه کشتن و کورچه شپش کردن و گرفتن سوزوندنش در مور کدام پس آسا بود که برای بیا و یا بگیرد به تاجیکستان روانش کنه آیا همین عدالت های شهروند تاجیکستان در روسیه گم میشود شهروند تاجیکستان در روسیه کشته میشود شهروند تاجیکستان در مور گم میشود یگان سفارت یگان ملت تاجیک در فکر این ملت نیست مردم به خدا قسم باید ما هوشیار شویم این آیت الله این دهناشون این کلوشن یا هر چی گفتن میگیرن ما باید یک جای شویم برای آزادی عزت اما برای همه آزادی همه ملت تاجیک برای ما ملت تاجیک زندانی در کار نیست با یک بار دیگر میگم اساسی همه پرستوبنیکا در همون وظیفه ها شیشتگیان با خدا قسم میگم در این منبرهایی که دعوی ها میبینی همون پرستوبنیکا همون جنایتکاران یا یک تایی سطح نه 10 تایی سطح ای را بزنی کمه سودیا شما که سودیا شیدگین آخه شما یک بار نگاه کنه به این مردم مظلوم این اکه دیگه همه امام علی دیگه ماندن پیشوا تمام
این پدرلعنت این ملت کشته است. برادر شفقت محمد حزب نهضت اسلام هر کاری میتونه به هر راه میتونه باید مبارزه را باید دوچندان کنه. نه حزب نهضت اسلام، پیمان ملی تاجیکستان و گروه 24 و آزاد اندیشان هر کدام باشه باید ما دوچند کنیم این راه و برادر به مقصد خود برسیم. ببینیم برادر که یک آدما میگه که برای چیش تو گپاش قوه میزنی و خودت نمیترسی که تو روان میکنه. آخه یک بار ببینه که حکومت ما زکان نیست، برای همین زکان نیست، ما را کشته میکنن، ما را دزدیده میکنن، ما را زندانی میکنن. ما چی نکنیم؟ نزنیمشون، ما چی نکشیمشون. این در یگان جا توغری نمیگیره. خود آنش بیا، خود سودی بین الملل بیا. میگیم این را بیاخه همه را بوده زندانی کرده، هر کس کشته است. ملت بعد ناچارگی زدگی به خدا قسم با در 500 آدم مسلمان جاش آوردن. این خدا توبه این رمضان قدیر و این مر رحمان هر کدام میان میکشه با در 500 مسلمان جهان چیش کردیان. اکل شفقت به خدا قسم یک وقت همین باید ما دیگه سامنے نکنیم ایدین درست ای کتاب خداوند ای روز آخرت ای اسلام باید سامنے نکنیم. آخه این خیر روزا را میبینی اون آدمیزا در سامنے نمیزنه که حاجی داملا شدن شکرانه پیشوا کنه، شکرانه این وطن که خاک در سر شما وطندارا که ما به وطن گشتیم. این قدر مهاجره که گریزه شدگی شما یا باید فکر یارا بکنین، فکر افغانستان نکنین، حاضر فکر وطن خودمان نکنین که رحمان میلیارد ها را ای خطای میگیره، ای قرغزا میگیره، زمین ما را دو دسته. سلامت باشین برادر شفقت محمد. برادر عزیز کم ترک عصبانی میشیم برادر به خدا قسم جلوی ما را آب میشه وقتی میبینیم که هر روز یک برادر ما را میکشن. ببینین که در زندان ها آلی با در بیرون بحث شده در زندان ها سر کردن. این هر روزه با دوچنده میشه و این رژیم سختیش. سلامت باشین برادر جان. زنده باشد برادر عزیز. سعدالله بفرمایید. خوب اخطای سوال دارم اکا شفقت جان، اگر اجازت چی باشه سوال میتونم آسانتر مرکب جواب نده میشود؟ معلش میشود. مقصد همین برادر چه خیلی قای کرد شما نهال شنوندید، همین تمام مخالفایی که برنامه کرد نهال شنوند حاصل نهالش گرفته. وقتی که شما یک ورق گرفتین یا روچکه گرفتین برنامه ها کردین و گفتین که تا انمیجا را بیایم خلق به دور میشوه میخیزه خودش خلق به پای خودش وجه انقلاب سر میکنه. هم خیلی بود برادر. مقصد وقتی برنامه کردیم گفته تو همجای برنامه را بیاین تو هم خلق بفهمونیم خلق به دور میشوه خودش میخیزه. بله اینا حاضر دیدستین تو این همجای برنامه را آمدین شما همو وقتی گفتین خلق میخیزه همونجا رسیدین یا یگام جا شما خطاگی کردین؟ اگر خطاگی نکردیم ولی ما به این باور نیستم که برادر مردم تا این حد اومده نه شما راه تا راه حقه. یگام موضوع تون در برنامه‌تون یگام خطاگی ممکن کرده باشین یا شما تا جایی که میگفتن نرسیدین التماس کمتر شهر بودین التماس ما بخمون بفهمید حالا نرسیدین باز التماس وقت ممکن همین برادر مناسب شو برآمد گفت که کس برنامه دیگری پیش در برآمد گفت کس وظیفه خواه کس پرزیدنت خواه بخیزه خچه قربانی کنه گپی او برادر 100% خطا. این برادرها ما او تو را خیزاندن ما او تو بخیزیم هشار شدیم گناه های حکومت گناه های اویله را فهمیدن بخیزیم ما با دست پای خمون انقلاب کنیم ما با دست پای خمون پرزیدنت خمون معین کنیم پرزیدنت خمون مقصد ویبر کنیم. این برادرها یگام جو خطاگی نکردین. این برادرها وظیفه خواه هم نیستن. شما بخیزه شما چند قیمتون هشار شد در دست خمون این برادرها از باید خیلش میگه که یا وقت وظیفه دا بیاین امام علی دا جاهلتر میشن امام علی دا ظلم میکنن. این برادرها برای خودشون اگر همین نیت داشته باشن برای خودشون چاه کندستن ما اوترا هشار کردستن که دیگه خطاگی کردن نمیشوند خطاگی کردن نمیتونن برای که ما اوتو هشار شدیم یا خطاگی کردی جاش خطاگیش همه قپه میگیم برو کی تر رنگ امام علی بود. برادر عزیز سعدالله ببینید اگر مردم هوشیار نشود مردم بیدار نشود این امام علی رفت هیچ فایده نداره. این امام علی رفت یک نفر دیگر اومد همین خیلی دیکتاتور بشود. بعد با اجازت باشه باید چی دیگه همه قضیه عزت امان هم اداره کنه دولت رو و رهبر باید خادم خلق باشد خدمت خلق رو. اگر
اگر این امام علی رحمانوف رفت مردم بیدار نیست، مردم باز خاموش است و به همین خاراکتری امروزش مردم به همین خاراکتری لگندبرداری، خشونتگویی، حمد و ثناخوانی ماند. با یک نفر دیگر به جای امام علی رحمان آمد همین خیلی حمد و ثنا میخواند، خشونتگویی میکند، یک نفر دیگر دیکتاتور به میان میبیاید، شاید از امام علی رحمان بدتر. برای همین پدر رحمت، برای همین پیش از همه باید ملت بیدار شود، ملت حکومت رو اداره میکردگی شود. اداره حکومت چی است؟ باید ملت صرفا میرفتگی شود. وکیل پارلمان باید چیکار کند؟ وکیل مجلس ملی باید چیکار کند؟ پرزیدنت باید چیکار کند؟ اقلا همین عادی‌ترین چیزها رو مردم میفهمیدگی شده نشترکار است. وقتی که مردم به این صرف هم رفت، حق حقوق خودش رو مردم دانست، الکی میداند که پرزیدنت تا کجا حق دارد، پرزیدنت تا همونجا سر از وجه زیادتی گذشته نمیماند. امروز ببینید پرزیدنت همین کمتر مونده است خودش رو خدا نگوید. به همین رفته رسیده ایستادیم. حالا بعضی کس حالا آفتاب و ستاره ماهتاب و کیم بلا که گفته ایستادن. حالا این پرزیدنت ما در همین مهلت 30 سال رهبریش 60 کتاب نوشته است. هر کتاب منمی قدری یک سال به 2 تا کتاب راست میباید. همین خیل ما یگان عالم اکادمیک نداریم. هر یک کتاب منمی قدری اینه کی نوشته است، کی اثبات کرده است، فرصت یافته است برای کتاب خواندن. اقلا کتاب نوشتن نه، برای کتاب خواندن فرصت دارد ندارد. امام علی رحمان هر سال کتاب منمی قدری نوشته است، زیاده از 60 کتاب دارد. انا که شما تصور کنید این کس همه سخن اکادمیک، عالم، پروفسور، دکتر دوزیده است به نام خودش نوشته شده. تو اینقدر به خودش حق داده است. یعنی از این عبرت گرفتن همه عالم ها اثر دوست دیسرنت، همه عالم اثر دوست. چرا رهبر میدوزیده است اینی اونهای اینو اینی دیگرای ندوزیدن؟ همین خیلی حالت اجازت باشه با رحمان رفت دیگرش هم اومد همین کارا میکند اگر مردم بیدار نباشن. اجازت باشه با یک خطاب دیگه خلق کنم. مردم همین اکر عزت امان پیش اکر عزت امان چند کسی که زندان شد، چند کسی که کشت، آدمای کشتگی قربانی شدن، آدمای قربانی شدگیاشا خونش جمع کنی. همه کوله که همون کل موندنی بود، همون کل در بر خون همو رزی، همون کل سرخ میشه و برادرها از خون همیو برادرها. امروز وقتی برادرایی که در تلویزیون ها مرا گوش دارن ای تاجیکستان، به خدا قسم وقتی برآمد ما و تو آمده، وقتی خسته حقمون دفاع کردن خمون آمده که مقصد خزم باید حقمون دفاع کنیم که باز پس از این ما و تو خب کنیم برادر. پس از این 10 عزت تمام بیاد، 10 کرامت الله شریف بیاد، کسهای بیاید و غم و دردی ما و تو را بردن با او کلادم رساندن، کلادم گرفت ترمشون کرد و وظیفهشون همین بود که غم دردی عذاب مظلومی ما و شما را برادرها بردن با خلق به همون کلادم رساندن، کلادم گرفت ترمشون کرد. این معنی آن را داره که کلادم ما را ترمه کرده، ما در همه آزادیمون در زندان برادرها. این آزادیمون نیست، ما زندانی موزی، ما زندانی موزی و خزه برادرها مقصد شانس هازی میتونه زندان کرده است. ما خودمان رو زندان کرده هستیم. یک گپ زدن شویم نه گپ نزدن، یک فکر اومد گفتن در کار نه گفتن در کار، یک چیز پوشیدن در کار نه پوشیدن در کار، یک خدایی کردن در کار نه تریل که شمور میباید ممکنه تنظیم است فلان قسمتان و ها کذا. یعنی خودمون زندان کرده هستیم، زندانی هستیم. بله تشکر برادر. همین ترسمون عذر بیادت که گپشان رو نگفته تمام نکرده بیرون کردید. نفر دیگر سنگین هستن، کی هستن؟ سلام علیکم. سنگلی آوازای ما اومده است؟ صداتون هست برادر، بفرمایید لطفا. همه نفرانی که همشون رو وارد کنید، دیگه کس رو وارد نکنید، همشون گپ بزنن بعد برنامه رو. موضوع درباره همین عزت امان می رود.
بله ما گفتنیم که همه ایزد امونه بردگی محکم کردگی این یک کاری نومردو بله این کاری نومردی هست باید که این کار انجام نمیدادن و یا حاضر همه آیت الله کلبسه برآمد کرد او 200% دروغ میگه 200% دروغ میگه همه قلابا حاضر در همون تاجیکستان بسیارن اگر او را جمع گیر کنی که ترما پر میشود دیگه جو نمیوی او را محکم کنی چی به وایو را نمی قپن نمی برن محکم نمیکنن چی به وایو را محکم نمیکنن همین گفتنیم که پریزیدنت ما در همین 30 سالی که پریزیدنتی کردگی نیمی همین ایزد همونه به خلقش خدمت کردگی نیسته این 100% حق است راست نیمی همین ایزد همونه خدمت کردگی نیسته این آدمایی که او را بردگی زندان کردگی هن که این آدمان نامرد آدمان مرد نیستن هنمون دزدای تاجیکستان همه خودشونن ایو را باید بری زندان کنی ایزد همونه نه زنده باشد برادر عزیز تشکر زیاد برادر امین بفرمایید امین السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر جان سه پیشنهاد دارم هم پیشنهادم بگم بفرمایید من نوشته میگیرم یکم پیشنهاد همون است که مردمی که داکمنت داره مقصد این همین مقصد داکمنت شهروندی روسیه یا مقصد پاتنت داره مقصد همین نرمال نی مقصد برداشته نمیشن هم قرار نویسن که свобода ایزا تمام تو اسیچو اگر ورا بقپن اگر و داکمنت دارن نه داد وای کنن نه یگان جا مقصد گپ چپ کنن یگان چه گپ نزنن پروست هم свобода ایزا تمام بگن مقصد بنویسن هم ورق همو نامشه هم زور از خود چه اگر 500 600 یا 1000 میشود هم مردمی که مسجد میره امروز جمعه هم بعد جمعه هم خیلی کار شود دیمش یک واتساپ مقصد همی مردمی که در تاجیکستان های این همی کدامی که در شما زنگ میزنن همون را یک گروپ تشکیل کنه که مقصد همی در جون همی دخترک های روسیکو با خدا قسم همی زنگ میزنن یعنی ما در دامو کوشم در 200-300 نفر افشنی میکنن با همی واتساپ داشتو هم خیلی ما در دیگه وقتی تاری گپ چپ مقصد آزادی یا مقصد نه چیمون ما اوجه گذشتگی اوجه وقتی ما اوجه بسیار شده در زنکای تاجیکستان در تاجیکستان رو پروی کامره در رادیو آزادی گفته سه پریزیدنت تو این قدر ما دو سه گز دامی نویا داریم دامی نویا چی تو چی با مگه سویت نداده سای انگشتی که در تاجیکستان فروخته میشه کجون درین تاجیکستان همو در جسم انسان ضرر داشته که ای قرغیزستان می اومده و ضرر نداشته به نرخ ارزان در تاجیکستان فروخته میشه تا مردم تاجیکستان نیست کرده شوده که به خدا قسم علامت میکنه که تاجیکستان همین مقصد هم پریزیدنت ما سپیڅل سویت نمیته که مقصد همو نامش چه همو تاجیکستانیا همو انگشت در زمستان بخرن و استفاده برن و نیست بردن تاجیک برده شود دیمش در همی سومای تاجیکستان کسی که شد میزگرانه در بانکاماتو همو شد اگزاروندگی شونه که در همو سومای که میزگرانن همو را بنویسه همه یه روشکه قطعی آزادی با عزت همون یا مقصد هم خیلی در هم بانکامات پرش کنه و یگان کس نمیفهم که کدام نامرده گذارونده چه خیلی گذارونده یگان چی نمیشه با خدا قسم من ای روزش اگر در کار باشم آدمی که اینترنت میخواه با 80 یا 50 یا 60 سومون هم ازگرم بعضش
120 сум در تاجیکستان اینترنت با مقصد نرخ نوا داره کمتر سسترش میخوای 150 سوم. هم آدمایی که گوش میکنن تاجیکستان مادرای پدرایی که مقصد همین طرفدار شما هستن در تنهایی مقصد اما قد صحبت کنن که همین در شما بنویسن آزادی یا مقصد استعفا هم چیزی که میفروش بنویسن یگان چی گرفتن همش هم میزگرانن نومیرو را تمام. باز هست بشید درست. مهراجدین بفرمایید. نفرهای خیل پایان شد نکنید شاید برنجند. اول باید گپشون نگویم بسرتین. مهراجدین هستید؟ مهراجدین یاسین بفرمایید. یاسین هستید؟ بله الو بفرمایید. سلام علیکم آقای رفقت جان. راستش وقتی به فکرم دیگر گپی زیادی زدن نیست. اکنون وقتی اون رسیده است که باید عمل کردن در کار. دیگر احتیاج ما به گپی بیهوده نداریم. البته که امروز به همگان معلوم است بلیط هم قدر قیمت نیست. اگر کسی که خواهش انقلاب کردن دارید مرحمت آماده شو. رو با تاجیکستان آمادگی تبین. چی احتیاج به شفقت محمد داری و به دیگر آماده است مرحمت که هیچ کسی نگاه نکن. چی دیگر احتیاج به کسی دیگر ما نداریم. با یکون کس ما دیگر احتیاج نداریم که ما باید یکون کس ما را رهبری کنه. مرحمت خیلی این حوض کسی که میخواد انقلاب رو آماده باش در تاجیکستان تا همون روزی که شروع میشه. درست. باقی در امان مهراجدین هستید؟ علی بفرمایید. علی هستید؟ علی سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اوضاع ما خوبه است؟ صدای ما خوبه است؟ صداتون هست بفرمایید برادر. برادر عزیز همه دنم عکس شما خود تبلیغ بسیار عزیز. صدایتون خوب نمیاد برادر عزیز. الو گپ زنید. میگم این یگان موضوع مونده که جمعه نو درآمدم. تمام گپ زنید. دیگر کس بود است. گپ زنید. میگم یگان موضوع مونده که جمعه رو سیگار نفهمیدم. موضوع من عزت امون است. خیلی برادرمون اگر هر تلاشی که کردیم چنین خواهد ما که تلاش کردیم ما در همین میتینگ مسکو را کردگی هم ما رفتیم اشتراک هم کردیم همش دو نکی ای دست محمد قومت الله مهربان در که باشه نباشه الله مهربان نگهبانش باشه انشاءالله روزی آزاد شدن تمام مؤمن مسلمانایی که بگناه شدگان در تاجیکستان نزدیک آمده است انشاءالله. من هم برادرایی که میترسه لایک نمیمونه و پادپیسات نمیکنه و پادلیت نمیکنه برادرای این مبارزه یگام تیم کار نمیکنن برای سوم یگام انسان جانش در خطر نمیمونه در اینجا. این برای نوا را تنگ کردن مردم بینه و مردم ایشاش را بخیدین توقع در می ظلم سرمونه خم میکنه نکله نمیستیم زندگی میکنیم. این ایروی ناموس هم نیست نه با قانون دنیوی نه با قانون اسلامی یگام خطوری نمیگیره. از برای خدا هر حرکت ایدست میگه برادرها مادرها پدرها کنه برای همین سیستم را نابود کردن اگه به خوبی نمیبروه نمیره. من نمیگم که بکشه برای قانونی حرکت کنه برویان دفشوان روان بیزار شده من خوگا. بله تشکر زیاد به شما. سوابود یکای عزت امان بفرمایید. هستید؟ رحیم بفرمایید. رحیم هستید؟ رحیم بفرمایید. الو معلم بفرمایید. معلم هستید؟
آخری گپ ما نموندیم به خدای ناعدالتی هست. حالا شما رفتید اعتراض ما بیان کردم به کارمندان تکنیکی که کار نادرست کردید. برای چی؟ ما چی کار نادرست کردم؟ یه درست بفرمایید برادر. اینا سراسیمه شدگی. گپ زنید آخری گپتون برادر. هم پس آخران سخن مونن نکردیم، هم گفتنی بدون که همی نشد، همی شما آخران سخن مونن کردیم که هم مقصد این هم قودم این گپ زده سه مقصد یا لایک مونده 1000 2000 آدم یا مقصد 2 میلیون آدمی که هم در روسیه نمو بدرن تماشا کنن مقصد لایک مونن 2 میلیون ترمه کردن نمیتونن یا 2 میلیون آدم اگر بدره مقصد هم خیلی لایک مونه یا پاپیسه سکنه و 2 میلیون آدم در نمیتونه جو کده. ای برادر بس هست همی مردم تاجیک هم ترس وهم. ما بسیاری آدم را میدانستم در جای کار میکنم شما را تماشا میکنن و دیگرش را تماشا میکنن همی مقصد پروست تک تماشا میکنن که نه لایک میمونه نه پاپیسه سکگه نه یگان چی دیگه. ای برادر بس هست هم ترس وهم بس هست. همی آدم باید کم ترنگ ناموس داشته باشه، هم ناموسیم مردی دمی خیلی نمیگن که یک خلات این دزدن رفتن ایش دزدن رفتن اوش دزدن رفتن. اگر مقصد برای همی رای حق اگر یک بار برای چکا میکنه اونا شما برای هم قدر همی دنیای نوعدالتی در زندگی کردن در پیش خداوند رفتی هم خداوند هم میبینه که تو درای حق عدالت رفته بعضی گناهات هم ممکن ببخشه بعدی نیست که مقصد همی با ترس و هم رنگ تروس واری رنگ زنکاری باید زندگی نکنی. همین مبارزه خچانه جانشونه در شاید بعدی هم برنامه رفته سه یک حرامی نجاس میوه همین یک تیر میزنه در پشت سرش میره برای در خچ درای مرگ مونده همینجا برآمده گپ زسته ما تو باشه پشت اکران در بالای مقصد همین پرده گپ زستیم با همون لایک موندگی مونم هم لایک هم مونده نمیترسیم به خاطری که همین برنامه بگیریم یک لایک شپک کنیم با خدا قسم ببردک ای مردک تو مردمی که جای باشی نباشه چی ای خوجان باشه چی ای بدخشان باشه چی ای جای باشی نباشه همین لحظی مرا بفهمی اگر تو مردک باشی در همین روی حق باشی تو بخوای که همین پریزیدنت همین مقصد همین نجاسی که همین در روی نوعدالتی مردم کشته سه همین مردمی که حزب نهضت اسلام دابد اون همین مردک که بین بردن چی کاری ناحق داشت که هم مردک شاید آن آدم کش باشه یا مقصد قاتل هم باشه چیز باشه نباشه همون تو چی حق داری در دنیای دموکراتی در دنیا میبری همون تو خدا زده این همین جناب یا خرسنگه یا لعنتی را میگون که بس است ما مردم تاجیکستان ما بیزاریم تو برای همین مقصد نوعدالتی ما همین نوعدالتی تو بیزار شد زنکا در مردمی در تاجیکستان برآمدی گپ زده سن که تو برده فروخته سن همین سویتای ما را ما مردمی تاجیک تو بیزاریم. اکای شوکت جان شما سلامت باشین خداوند در پناه اسمتش نگاه داره همیشه در همین را استوار باشین خداوند نگهبانتان باشه. السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تشکر. التماس قبول کنید گپ زنید. آخرین نفری که امروز بتوانیم قبول کنیم. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر من میخواستم قطعی همین آیت الله یا سوال داشتم مقصد همین سوال اگر باشد قبول میکنم. ما عروس تو بگاه داشتن نمیتونیم ده برادر خودش فهمو برادر اخیل باشه من پروست گفتنیم برادر همین با عزت امون آزادی میخواستم. زنده باشه. تشکر زیاد برادر عزیز. تماشابینان عزیز گرامی ببینید حالا نفرانی که اینجا خواهشی سخن کردن دارن کسانی که من میبینم 5 نفر نوبت پویده شدن
در واتساپ زنگ هایی که آمد به هیچ گفتار راست نمیبیاید، زنگی که آمد به هیچ گفتار راست نمیبیاید. لیکن متاسفانه ما امکانیت همه به همه سخن دادن رو نداریم. و پیش از همه من تشکر میکنم به اون نفرانی که با صبر، با متانت انتظار میشوند، زنگ میزنند، انتظار میشوند که سخنرانی کنند. حالا ببینید ما یک نفر کارشناس داشتیم، حقوق شناس را به برنامه دعوت کرده بودیم. متاسفانه کارمندان تکنیکی ما اهمیت ندادند. 40 دقیقه نگاه کرده ایستاده است. وقتی که من تلفن موبیلی هم در دست خودم نیست، فراموش کردم و وقتی که اینجا میبینم بیچاره نوشته است که 40 دقیقه در پایان نگاه کرده ایستاده، مثلا کارمندان تکنیکتون بالا نکردن که شما مرا ببینید. به نهایت باز یک نفر دیگر به من اینجا نوشتن که طول قریب 1 ساعت نگاه کرده ایستادند و به آن کس نوبت نامد و نهایت ضرر تلفنشان تمام شد و تلفنشان مرد است. تلفنشان رو به ضریعت مونده به من نوشتن که دیگر نمیتوانم در برنامه شرکت کنم. ببینید برادران عزیز، حال چنین است. هر یک کس درد دلش رو گفتن میخواد. هر یک نفر درد دارد و این درد چی است؟ این درد آن است که در کشور ما ناعدالتی حکمران است و نفرانی هستند که نان این ظالمان را خورده، با وجود آن که علم دارند، معرفت دارند، به این ظالمان چیزی نمیگویند. سرشان خم است در همان جا، در تگ بینیش نان همین ظالمان را خورده. حرامتان باد، لگم برداری کرده گشته. و ببینید که یک نفر را این حکومت ظالم به 9 سال زندان محکوم کرده است. این نفری بود که در دفاع فرزندان ما بود، در دفاع حقوق برادران و خواهران ما بود، در دفاع حقوق درماندگان ما بود و همیشه کوشش میکرد که یک نفر تاجیک سرخم نباشد، زبان کوتاه نباشد، به هیچ کس گرفتار نباشد و همیشه کوشش میکرد که در کجای باشد از تاجیک پشتیبانی کند. حالا این را بردن پشت پنجره زندانش کردن و چند نفری که به همین کار عزت امان، مثل همین کار عزت امان مشغول هستند، حالا در ترس و هراس زندگی کرده ایستادند و دائمی در حالت آماده باش به گریختن هستند و چند نفرشون رو میشناسم. این برای چی است؟ برای آن است که چند بار وجدانش قناعت نکرده است، طاقت نکرده است به این که یک نفر هم دیهش، هم دیارش، هم وطنش را در حالت شکنجه بیند، در حالت فشار بیند، در حالت بیند که او را کسی تحقیر کرده ایستاده است. جرمش همین قدر است. این نفران نباید تعقیب شوند، بلکه این نفران باید قهرمان دانسته شوند، به اینها افتخارنامه ها داده شود. خود سفارت تاجیکستان با اینها تماس بگیرد و تشکرنامه ها بفرستد، اما چنین نیست. این نفرانی هستند که یک حکومت از عهده همین کارها نبرآمده است، اینها برآمده ایستادند. باید تشکر کرد. به جای این میبرند اینها را زندان میکنند. از همین جا دانسته میشود این حکومت چگونه حکومت است. برای همین باید یکایک ما به خود بیاییم، به خود بیاییم و این تصمیم را گرفتگی باشیم که ما باید وطنمون را بسازیم. ما نسازیم وطنمون را، هیچ کس برای ما وطن ساخته نمیدهد. حالا کسانی که خاموش هستید، دم نمیزنید، گپ نمیزنید، خاموشی را پیشه کرده اید، این را بدانید که تنجی امانی آسایشتگی شود به وطن برمیگردید. حالا چند نفرتون به ترکیه گریختگی هستید، چند نفرتون به امریکا گریختگی هستید، چند نفرتون به اروپا در همان جا به لباتون مهر زدگی پنهان شده گشتگید. همین را بدونید که تا شما به گپ ندارید، هیچ کس به شما وطن ساخته نمیتید.
شما تیارخوری را باید ننگ بدانید. دیگران به شما تیار کرده میدن، بعد میرید قبر میرید، قبر. به ناموس ها گرفته آمدگی هستید. الکی در تاجیکستان پرونده تون تیار است، مینیمم 5 سال 10 سال میگیرید. اگر در تاجیکستان باشید به اومدید در اینجا پنهان شده گشتید. شرمنده ها، به ناموس ها. شما پدر مادر دارید ما نداریم، خواهر دارید برادر دارید ما نداریم، خانه جا کتش دارید دیگران ندارن. ها گپ زنید کتشتون نکشیده میگیرد، گپ زنید بیزنسی برادرتون به خلل میرسد. ها به همین موقع هم رسیده سوده است، ضرر رسیده سوده است، سلامتی رو از دست دادیم. لیکن شما چی فکر دارید؟ همه چی تیار میشد بعد میرید مرده میبرید، همین به همین افعال مرده میروید بریم جو بخوری زاری. مرده تان رو سگ بو نمیکند. ملای موحدی بلای بدتری مرده میبرید اینجا. مرده در ملای موحدی قرآندان سنتدانی از روی قرآن سنت کار کردن رو حرکت نکنی، بر ضد ظلم مبارزه نبری، تلاش عدالت رو نداشته باشی، ملا شده مسلمان شده چی میشوی؟ میگرده اینجا 20 سال تحصیل کردگی، 15 سال تحصیل کردگی، همین یک عالم کتاب کرده به بار، یورک دل نیست ترسو بزدل بر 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 بلرزد. بعضیش چی کرده است؟ بی‌ضررترین موضوع های میگیرد. موضوع پدر و مادر، احترام این احترام وای، تمام توشه ادا شدگی با امر معرف هم تمام شدگی. آخر یک موضوع گرفتگی ادا شد تمام. خیر این طرف هم بیا کم دار. آخر تجربه گرفتی پدر و مادر درست، پدر و مادر حرمتی پدر و مادر گفتی ادا شد. اكو چیکار میکنی؟ تمام میگه تو رسالتت به آخر رسید می کم در جدیترش هم گپ زنده. آخر شرمنده ها. ببینید قضیه که به سر برادران آمد، همینا طالب علم بودن بردن پشت پنجره زندان کردن. حالا به این خاموشی تو برادرت را برد است پشت پنجره زندان کرده است، تو که از غم دیگران بیخبری. نشاید نهند نامد آدمی چی بود اگر خطا نکنم؟ آدم گفته گشتی تو خودته. برادران را پشت پنجره زندان صدایت نمیبراید از ترسه. همین تو هم آدمی؟ صدقه آدمگری شوم تو بر این ها. حالا ایزدمون رو یک سمونیم. برادر انما المؤمنون اخوه. کجا شد این گپا؟ بیاید دوستان به خود بیاییم. همین خیلی میگردیم یا سرخم و زبون کوتاه و خاره و ذلت، یا اینکه یک سربلندی رو پیشه میکنیم. یا اینکه اقلا بر ضد ظالم حرف گفتنی من رو آخر بگوییم. آخر اون چی که 15 سال 20 سال آموخته اید به مردم داده شود یا نه، یا به قبر گرفته میبرید. خواهش میکنم یک بار به خود آمدن در کار. دیگه وقتش رسیدگیست به فکرم. سلامت و سربلند و پیروز باشید تماشابینان عزیز. از جانب ما یگان گستاخی شده باشد از یکایی که شما معذرت میخوام، اما باید یکدیگر را درک کنیم دوستان که دل جگر در میگیرد. دل جگر در میگیرد. انشالله که این امید را دارم که برادران و دوستان ما، هموطنان، هم ملتان ما، انشالله جسارتشان
بیدار می شود، شجاعتشان بیدار می شود و حتما بر ضد ظلم، بر ضد ناعدالتی مبارزه خواهند برد و این ملت عزیز ما به یک سربلندی خواهد رسید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه